agayabooth.com. انتقاد برادر قاضی منصوری از کارشکنی در بازگشت او به ایران. برادر غلامرضا منصوری گفت او قصد بازگشت به ایران را داشت، اما کارشکنی مانع از هماهنگی برای بازگشتش شد. اما درباره جزئیات کارشکنی ادعایی توضیحی نداد. برادر قاضی منصوری به ایلنا گفت که او پس از مراجعه به سفارت ایران در بخارست 2 روز منتظر هماهنگی جهت بازگشت به ایران بود، اما متاسفانه با کارشکنی‌های صورت گرفته هماهنگی جهت بازگشت به کشور صورت نگرفت. غلامرضا منصوری یک قاضی ایرانی دخیل در پرونده‌های سیاسی بود که پس از طرح نامش در پرونده فساد مالی در قوه قضاییه ایران مشخص شد از ایران خارج شده است. آقای منصوری گفته بود که برای رسیدگی به اتهاماتش به ایران باز می‌گردد. در عین حال چند سازمان بین‌المللی خواهان محاکمه او برای نقض حقوق بشر شدند. اما پس از چند روز جنازه او در هتل محل اقامتش در رومانی پیدا شد. برادر قاضی منصوری انتقاد کرد که او پس از معرفی خود به سفارت ایران در بخارست در اختیار سفارت بود، اما تحویل پلیس رومانی داده شد. او گفت تفویض سرپرستی نگهداری قاضی منصوری از سفارت ایران به پلیس رومانی اقدامی تأمل برانگیز بود. ایران خواستار بازگرداندن آقای منصوری از طریق پلیس بین‌الملل بود، اما دادگاهی در رومانی حکم داد که او باید تا 1 ماه در خاک رومانی بماند و هر هفته خود را به پلیس معرفی کند. برادر قاضی منصوری گفت که او مصمم به بازگشت به ایران بود. تاکنون هیچ مقام رسمی اعم از اجرایی و قضایی با خانواده منصوری هیچ تماسی نگرفتند. بلا تکلیفی پرونده مرگ مشکوک قاضی منصوری. وکیل قاضی منصوری 1 سال پس از مرگ مشکوک او در رومانی گفت که دخترخوانده او به عنوان تنها ولی دم تمایلی به پیگیری پرونده مرگ او ندارد. غلامرضا منصوری از قضاتی بود که از طرف گروه‌های حقوق بشری متهم به نقض حقوق شهروندان ایرانی و خصوصاً روزنامه‌نگاران شده بود. مقام‌های قضایی ایران علت مرگ او را خودکشی اعلام کردند، ولی خانواده آقای منصوری این موضوع را رد کرد. به گزارش خبرگزاری تصنیم در روز دوشنبه 31 خرداد سال 1400 محمود علیزاده طباطبایی وکیل خانواده قاضی منصوری خبر داد که پرونده این مرگ با بنبست مواجه شده است. او گفت پس از آنکه دخترخوانده آقای منصوری برای رسیدگی به پرونده مرگ او وکالت نداد، برادر و خواهران قاضی منصوری درخواست نفی نسب را ارائه کردند و منتظر تصمیم دادگاه هستند. او گفت که قاضی منصوری به دلیل اینکه بچه دار نمیشد سالها پیش دختری را در سنین بسیار پایین به فرزندی قبول کرده بود. نام این دختر خانم در شناسنامه او نیز هست و از نظر قانونی او در حال حاضر تنها وارث منصوری به شمار می رود. اما اعضای خانواده و همکاران قاضی منصوری می دانند که این دختر از نظر شرعی، خونی و قانونی ولی دم محسوب نمی شود. آزمایش DNA نیز می تواند این واقعیت را ثابت کند. وکیل خانواده منصوری گفت که پس از تصمیم گیری دادگاه درباره نفی نسب این پرونده قابل پیگیری خواهد بود. آقای علیزاده طباطبایی در گفتگو با رسانه‌ها گفته بود که در شرایط فعلی بیشترین درگیری به حوزه ارث و اموال آقای منصوری در این پرونده اختصاص دارد. چندین بار در پرونده مرگ قاضی منصوری از حضور یک زن نام برده شد، اما درباره هویت هیچ یک از این زنان تاکنون اطلاعاتی منتشر نشده است. آقای طباطبایی از جمله ابهامات پرونده مرگ قاضی منصوری را جسد او عنوان کرد که در زمان تحویل به خانواده کاملا از بین رفته بود. مورد بعدی فیلم‌هایی بود که از لحظه مرگ قاضی منصوری ثبت شده بود، اما دولت رومانی اعلام کرد که دوربین‌ها خراب بودند. در رابطه با این خودکشی مشکوک در مورد نقش سفیر وقت ایران در رومانی سوالات مهمی مطرح شد که حداقل توسط یک مرجع رسمی در رابطه با نقش او در پرونده مرگ قاضی منصوری توضیحی ارائه نشد. همین امر بر ابهامات پرونده افزود. در حالی که از همان ابتدا با عدم همکاری دادستانی رومانی
برای تحقیق در این پرونده مواجه بودند، مراجع قضایی ایران هم نتوانست آنگونه که لازم بود به روشنگری و ابهام‌زدایی در این پرونده بپردازند. هرچند گفته شد فیلم هتل در روز حادثه به ایران ارسال شد، اما هرگز چنین فیلمی به اولیای دم و وکلای پرونده نشان داده نشد. برادر غلامرضا منصوری در گفتگو با ایلنا در خصوص اظهارات دادستان تهران مبنی بر ارسال فیلم حادثه فوت قاضی منصوری به ایران گفته بود: طبق پیگیری‌های ما تاکنون فیلمی که نشانگر خودکشی قاضی منصوری در هتل دوک رومانی باشد وجود ندارد و هیچ فیلمی به ایران ارسال نشده است. ناگفته‌های بسیاری در پرونده قاضی منصوری وجود داشت که با او در گور دفن شد. مرگ او پرونده اتهامات و البته رابطه‌ای را که شاید نامشان در پرونده اصلی نبود و با اعترافاتش افشا می‌شد به راحتی بسته شد. عدم رسیدگی به پرونده مرگ مشکوک او راه نجاتی برای همکاران و همراهان او در پرونده تخلفاتش شد. اما بعد از 20 ماه مجدداً برادر حجت الاسلام قاضی غلامرضا منصوری که بعد از تشکیل دادگاه اکبر طبری نام او نیز بر سر زبانها افتاد، بار دیگر روایت مرگ برادرش را بازگو کرد و از ابهامات آن و عدم رسیدگی دقیق به پرونده گفت. ابهاماتی که او از آنها یاد کرد سبب تقویت احتمال قتل قاضی منصوری شد و گزینه خودکشی یا مرگ بر اثر یک سانحه را غیرقابل باور کرد. او توضیح داد: قاضی منصوری که تلاش‌های بی‌وقفه جهت برگشت به کشور داشت و در نهایت وقتی متوجه شد سفیر حضور او را در محل سفارت تحمل نمی‌کند، برای او جای تعجب بود که علی‌رغم هجمه‌های رسانه‌ای که تحت عنوان فرار از کشور علیه او شده بود، چرا حضورش در محل سفارت جمهوری اسلامی ایران در رومانی بعد از 2 روز اقامت در آنجا جهت برگشت به ایران اعلام نمی‌شد. وقتی که اصرار قاضی منصوری جهت برگشت به ایران و اعلام حضور او در محل سفارتخانه بیشتر شد، ساعت 3:30 بامداد جمعه 23 خرداد 99 یکی از کارمندان سفارت جمهوری اسلامی ایران در همان محل سفارت به اتاقی که او در آنجا اقامت داشت رفت و او را از خواب بیدار کرد تا جهت درمان سردردی که آن زمان داشت او را به درمانگاه ببرد. قاضی منصوری آماده شد و همراه راننده با خودروی سفارت از محل سفارت به مرکز درمانی رفت. برادر قاضی منصوری گفت: کارمند سفارت که خودش راننده ماشین شب مذکور بود، جلوی چند پلیس محلی شهر بوخارست در محل در ورودی درمانگاه که به انتظار قاضی منصوری بودند ترمز کرد. به محض اینکه قاضی منصوری پیاده شد، با اشاره راننده ماشین سفارت، پلیس محلی به سراغ قاضی منصوری رفت و پرسید: شما منصوری هستید؟ قاضی جواب داد: بله. پلیس محلی بوخارست گفت: به ما گفتند شما از ایران تحت تعقیب هستید و بازداشت می‌شوید. قاضی منصوری گفت: شما مشاهده می‌کنید که من با کارمند و ماشین سفارت جمهوری اسلامی ایران به اینجا آمده‌ام و جهت برگشت به ایران 2 روز است در محل سفارت کشورم اقامت دارم. در کمال تعجب شنید که پلیس بوخارست اعلام کرد خود سفارت شما از ما درخواست کرده است که شما را دستگیر کنیم و الا نه ما شما را میشناسیم و نه از غیب خبر داریم که اتهامی متوجه شماست. آنها بعد از تحویل گرفتن قاضی منصوری از کارمند سفارت، پلیس محلی بوخارست او را به دادستانی آن شهر بردند. او افزود: دادستان بوخارست همان اول به قاضی منصوری گفت: شما می‌خواهید پناهنده شوید؟ قاضی منصوری جواب داد: نه، من مجرم نیستم و می‌خواهم به کشورم برگردم. به همین خاطر 2 روز است که با هماهنگی سفیر کشورم در محل سفارت اقامت دارم. من قبل از بازنشستگی در کشورم قاضی بودم و کسانی که در ایران می‌خواهند قاضی شوند باید شرایط خاصی داشته باشند. دادستان رومانی گفت: باید از کشورتان در خصوص اتهامتان استعلام کنیم تا اگر واقعا تحت تعقیب هستید رسما به ما نامه بدهند. قاضی منصوری گفت: اگر از کشورم در خصوص من دستوری نیامده چه کسی تقاضای بازداشت من را داده است؟ دادستان بوخارست نامه‌ای به او نشان داد که حاکی از آن بود که با هماهنگی سفارت توسط کسی که همراه او بود نوشته و تحویل دادگاه رومانی شده بود. قاضی منصوری گفته بود: کاش موارد درست و راست نوشته میشد در حالی که همه دروغ است. قاضی منصوری در حضور دادستان بوخارست با دفتر سفیر ایران تماس گرفت و به محض اینکه سفیر پشت تلفن متوجه شد که آن طرف خط قاضی منصوری است، گوشی را قطع کرد. دادستان مذکور
تا زمان پاسخ استعلام مکاتباتش از ایران از قاضی منصوری خواست تحت نظر پلیس بخارست آزاد باشد و از رومانی خارج نشود. قاضی منصوری که تا زمان بازنشستگی به عنوان یکی از قضات برجسته و مشهور بود و غالباً پرونده‌های مهم با دستور ویژه رؤسای وقت قوه قضاییه، اما از مقامات سیاسی و امنیتی، سیاستمداران و افراد با نفوذ را رسیدگی می‌کرد، حالا متوجه شده بود که چرا در مسیر آمدن از آلمان به ایران با اینکه حال مناسبی نداشت، بعد از رسیدن به مجارستان در بهمن ماه سال 1398 به بهانه بستری شدن کوتاه مدت تا زمان مساعد شدن حالش او را به رومانی کشانده بودند. نقش دکتر سمیعی و بیمارستان هانوفر در پرونده قتل مشکوک قاضی منصوری. به گزارش انصاف نیوز، همزمان با آغاز محاکمه اکبر طبری و بررسی پرونده او با 22 متهم، مشخص شد این پرونده یکی از بزرگترین و پیچیده‌ترین پرونده‌های فساد مالی بود. غلامرضا منصوری یکی از متهمان آن پرونده که پنهانی از کشور خارج شده و در کلینیک پروفسور سمیعی در هانوفر با نام مستعار بستری شده بود. بعد از علنی شدن این موضوع و تجمع ایرانیان مخالف دولت جمهوری اسلامی در مقابل بیمارستان، مجید سمیعی، رئیس بیمارستان عصبی هانوفر آلمان، در پاسخ به خبرنگار تلویزیون ایران اینترنشنال خبرها درباره بستری شدن قاضی غلامرضا منصوری متهم پرونده مفاسد اقتصادی قوه قضاییه در این بیمارستان را تکذیب کرد. او گفت این بیمار هرگز در بیمارستان ما بستری نبوده است. سمیعی بستری شدن حجت الاسلام منصوری در کلینیک بین المللی اعصاب هانوفر را یک شایعه پراکنی زشت خواند. در حالی که شماری از مخالفان حکومت جمهوری اسلامی زیر عنوان کمپین دستگیری و محاکمه غلامرضا منصوری اطلاعیه‌ای را در فضای مجازی منتشر کردند و از همگان خواستند برای اعتراض به بستری شدن این مقام قضایی در کلینیک بین المللی اعصاب هانوفر در یک میتینگ اعتراضی مقابل این مرکز شرکت کنند. این تجمع اعتراضی ابتدا برای روز یکشنبه 20 خرداد سازماندهی شده بود که به خاطر عدم موافقت پلیس با برگزاری آن به روز بعد، یعنی بعد از ظهر سه‌شنبه موکول شد. در بیانیه کمپین، غلامرضا منصوری سرپرست دادسرای ناحیه 3 تهران معرفی شده بود. او قاضی حکومتی است که یکی از وظایف مهم قضات در آن مملکت سرکوب مردم، بستن دهانها و کشتن مخالفین و ترور و آدمکشی است. او یک مهره مهم در دستگیری روزنامه‌نگاران و بستن روزنامه‌ها و سرکوب معترضین و منتقدین در ایران بوده است. ریاست کلینیک بین المللی اعصاب در هانوفر را پروفسور مجید سمیعی، جراح معروف ایرانی، بر عهده دارد. قبل از آن هم این مرکز به دلیل بستری شدن محمود هاشمی شاهرودی، رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام و رئیس پیشین قوه قضاییه در آن خبرساز شده بود. پروفسور سمیعی در گفتگو با روزنامه محلی هانوفرشه ضمن تکذیب حضور منصوری در کلینیک اعصاب هانوفر و برنامه‌ای برای بستری شدن او، خبرهای منتشر شده در این مورد را شایعات زشتی خواند که به گفته او علیه سازندگان و پخش کنندگان آن اقدام حقوقی خواهد شد. به نوشته هانوفرشه، اداره مرکزی پلیس و اداره پلیس جنایی ایالات نیدرساکسن نیز اعلام کردند که هیچ گونه اطلاعی مبنی بر حضور منصوری در هانوفر یافت نکردند. مسئولان کلینیک اعصاب در هانوفر در دوره بستری بودن شاهرودی در این بیمارستان نیز تا زمان انتشار عکسی از او و پروفسور سمیعی در کنار هم از تایید خبر اقامت رئیس پیشین دستگاه قضایی جمهوری اسلامی در این کلینیک خودداری می‌کردند. با این حال سند و اطلاع دقیقی در مورد حضور احتمالی غلامرضا منصوری در هانوفر منتشر نشد. ظاهراً بر همین اساس شماری از فعالان سیاسی ایرانی در این شهر که در حرکت‌های اعتراضی به حضور شاهرودی شرکت داشتند، در تظاهرات عصر سه‌شنبه شرکت نکردند. اصغر اسلامی، مسئول کارگاه ایرانیان در شهر هانوفر، به دویچه وله گفت با تمام تلاش‌هایی که انجام شد درباره حضور منصوری در کلینیک اعصاب پروفسور سمیعی اطلاعات دقیق و موثقی به دست نیامد. کارگاه ایرانیان یکی از تشکل‌هایی است که در روزهای بستری بودن شاهرودی در هانوفر شکایتی علیه او تنظیم و به دادستان آلمان ارائه داده خواستار پیگرد قضایی او و جلوگیری از بازگشتش به ایران شد.
مسئول این انجمن فرهنگی و سیاسی گفت آنها نتوانستند اطلاعات قابل اعتمادی در مورد حضور منصوری در هانوفر به دست بیاورند تا بتوانند بر مبنای آن موضوع را رسانه‌ای کنند و یا به دادستانی ارجاع دهند. اصغر اسلامی گفت در میان فعالان کارگاه ایرانیان و تشکل‌هایی که با این نهاد همکاری می‌کنند این شبهه نیز وجود داشت که وابستگان به برخی گروه‌های سیاسی مبارزه علیه نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی را به مقابله با شخص سمیعی تقلیل می‌دهند و میدانداری به عنوان اپوزیسیون رژیم برای آنها اهمیت بیشتری دارد. به رغم وجود تردیدها و عدم اطمینان از حضور منصوری در کلینیک اعصاب هانوفر، نشریه بیلد به نقل از اسوین کریستیان کیندلر، نماینده حزب سبزها در پارلمان فدرال، گزارش داد که او خواستار پاسخگویی دولت آلمان به این پرسش شد که چگونه یک قاضی دیگر ایرانی توانست ویزای ورود به این کشور را دریافت کند. پرسش عضو فراکسیون حزب سبزها از دولت آلمان روز دوشنبه 11 ژوئن مطرح شد، ولی پاسخی برای این سوال منتشر نشد. دکتر مجید سمیعی، حکیم باشی دربار ولی فقیه. پروفسور مجید سمیعی در سالهای اخیر نامی آشنا برای افکار عمومی ایرانیان شده است. سفر گاه و بیگاه او به ایران و حضورش در مراسم رسمی کنار رئیس جمهور و مقام‌های عالی رتبه نظام با پوشش کت و شلوار و کراوات که مقام‌های عبوس جمهوری اسلامی نسبتی به آن ندارند، بیشتر جلب توجه کرده است. مجید سمیعی یا آنطور که در ایران معروف شده است، پروفسور سمیعی دهه‌هاست که رسما از ایران مهاجرت کرده است، اما برای معالجه مقام‌های جمهوری اسلامی ایران به این کشور رفت و آمد دارد. اولین تماس او با مقام‌های نظام زمانی بود که علی خامنه‌ای در تیر ماه 1360 هدف یک سوء قصد ناکام قرار گرفت و دست راست او برای همیشه فلج شد. اکبر هاشمی رفسنجانی در خاطرات 6 شهریور 1360 خود نوشته است: جلسه خصوصی با آقایان خامنه‌ای، محمد علی باهنر نخست وزیر و محمد علی رجایی رئیس جمهوری داشتیم. آقای خامنه‌ای اطلاع دادند که پروفسور سمیعی که از آلمان برای معالجه دست ایشان آمده بود گفت دست ایشان ممکن است به حالت اول بر نگردد و حرکت کامل پیدا نکند و همین عمل ناقص هم 2-3 ماه دیگر انجام می شود. متأثر شدیم. قرار شد هفته ای یک جلسه مشورتی با حضور ایشان داشته باشیم. اما پروفسور سمیعی در معاینه بعدی خامنه‌ای که 5 ماه بعد از آن بود نظر دیگری داد. عصر با آقای خامنه‌ای تلفنی صحبت کردم. خبر دادند که دکتر معالج و پروفسور سمیعی آمدند و از پیشرفت وضع دست ایشان راضی بودند. دست ایشان در جریان سوء قصد چند ماه پیش آسیب دیده و فلج شده. اینک رو به بهبودی است. گویا عمل احتیاج ندارد. مجید سمیعی در تمام 4 دهه عمر جمهوری اسلامی در خدمت مقام‌های ایران بوده است. به غیر از نظارت بر روند درمانی خامنه‌ای در سال 1360 در زمان ریاست جمهوری هاشمی رفسنجانی او را هم معاینه می‌کرد. هاشمی رفسنجانی روز 19 اردیبهشت 69 در خاطرات خود نوشته است: دکتر سمیعی جراح مغز و اعصاب آمد که نتیجه خوب بود و گفت چیز مهمی نیست. احتیاج به مراقبت دارد. از خدماتش در آلمان به ایرانی‌ها و حضور مکرر در ایران برای تعلیم گفت. مجید سمیعی در این سالها نیز میزبان مقام‌های جمهوری اسلامی از جمله مظنونان و متهمان به جنایت بود. محمود هاشمی شاهرودی که 10 سال رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی بود، دی ماه 1396 در مرکز درمانی تحت مدیریت مجید سمیعی بستری شد. اما زمانی که افکار عمومی از حضور او در آلمان مطلع و برخی از ایرانیان دست به کار تلاش برای تعقیب قضایی او به دلیل تایید صدها حکم اعدام در ایران شدند، هاشمی شاهرودی سراسیم آلمان را با کمک و تدارکاتی که سفارت جمهوری اسلامی در اختیارش گذاشت به مقصد ایران ترک کرد. او آن زمان رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام بود و مدتی بعد هم بر اثر بیماری درگذشت. حسین علی نیری عضو هیئت مرگ که همراه ابراهیم رئیسی در محاکمه‌های چند دقیقه‌ای هزاران زندانی و صدور حکم اعدام آنها در تابستان 67 نقش داشت، بر اساس گزارش‌ها از افرادی بود که در مرکز درمانی با مدیریت پروفسور سمیعی تحت درمان بود. نیری در حال حاضر معاون دیوان عالی کشور و رئیس دادگاه عالی انتظامی قضات است. یعنی اگر از یک قاضی در جمهوری اسلامی شکایت شود، به نهادی ارجاع می شود که ریاست آن با نیری است.
یعنی در صورتی رأی با وجود اعتراض قطعی می شود که در دیوان عالی کشور تایید شود. نیری که اینک چنین کارنامه‌ای دارد 35 سال پیش که اخبار نقض حقوق بشر و جنایت علیه زندانیان در ایران مثل امروز منتشر نمی‌شد، با حکم روح الله خمینی مسئول رسیدگی به امور زندانیان سیاسی بود که دوره محکومیت خود را سپری می‌کردند و برخی از آنها باید چندی بعد آزاد می‌شدند. اعدام هزاران زندانی با حکم هیئت مرگ که نیری هم عضو اصلی آن بود، به گفته حسین علی منتظری قائم مقام وقت رهبری، بزرگترین جنایت جمهوری اسلامی بود. حکومت ایران در سالهای اخیر سعی کرده است گورهای دست جمعی اعدام شدگان را هم از بین ببرد و اسناد مربوط به این جنایت را به طور کامل محو کند. اما اینک موضوع به اطلاع بخش‌های مختلف و زیرربط سازمان ملل رسیده است و مدارک این جنایت تا حد قابل ملاحظه‌ای دسته‌بندی و مستندسازی شده اند. تاکنون به غیر از حمید نوری، دادیار حاضر در زندان رجایی شهر کرج که در این اعدام‌ها نقش داشت، توسط دادگاهی در سوئد به زندان ابد محکوم و نهایتاً با جمهوری اسلامی مبادله شد. هیچ فردی از کسانی که در جنایات تابستان 67 دست داشتند محاکمه نشدند. ابراهیم رئیسی که رئیس جمهور ایران شد، در روز اعلام پیروزی خود تایید کرد که در این اعدام‌ها نقش داشت و بابت آن باید مورد تحسین قرار گیرد. حسین علی نیری که بر اساس گزارش‌ها در مرکز با مدیریت مجید سمیعی تحت درمان قرار داشت، پس از ابراهیم رئیسی مهمترین متهم پرونده جنایت دهه 60 بود که از ایران به یک کشور اروپایی سفر کرد بدون اینکه تحت تعقیب قضایی و عدالت کیفری قرار گیرد. ظاهراً بدون هیچ مانعی دوباره به ایران بازگشت. مجید سمیعی در واکنش به حضور نیری در مرکز درمانی او گفت: به عنوان یک پزشک وظیفه دارد تمامی بیماران را درمان کند که در درستی آن تردیدی نیست. بر اساس قسمنامه‌ای که اطباء در زمان فارغ التحصیلی به جا می‌آورند، نباید تبعیضی بین بیماران خود قائل شوند و بر اساس اصول حاکم بر انسانیت موظف هستند جنایتکارترین جنایتکاران را هم تحت درمان قرار دهند. در صورتی که پزشکی خلاف این رفتار کند، نه تنها قسم حرفه‌ای خود را نقض کرده، بلکه بسته به قوانین محل طبابت خود ممکن است به دلیل قصور یا اعمال تبعیض در برابر مراجعان خود با تعقیب قضایی روبرو شود. اما این وضعیت در مورد جنایتکارانی که نیازمندی‌های پزشکی دارند چگونه است؟ در جریان سفر درمانی آگوستو پینوشه، دیکتاتور شیلی به لندن در سال 1377، پلیس بریتانیا بر اساس درخواست یک مرجع قضایی اسپانیا دست به بازداشت او در بیمارستان زد. پینوشه در بیمارستان آماده عمل جراحی بود و با اتهام بازداشت خودسرانه، شکنجه مردم شیلی و قتل و کشتار آنها با درخواست بازداشت از سوی یک قاضی در اسپانیا روبرو شد. در نهایت نه تنها ارائه خدمات پزشکی به پینوشه متوقف نشد که بریتانیا از بازداشت او به دلیل ملاحظات پزشکی خودداری کرد، اما هویت و حضورش در لندن کتمان نماند. آنچه نیاز به تأمل دارد این است که آیا باید برای مظنونان یا متهمان به جنایت در سطوح رسمی دولت‌ها خدمات مشترکی از پزشکی و همزمان فرار از عدالت ارائه کرد یا نه؟ به بیان دیگر، اگر ارائه خدمات پزشکی منوط به این باشند که به نحوی هویت فرد از دولت‌های صادرکننده ویزا مخفی نگه داشته شود یا با توصیه‌نامه‌های پزشکی برای آنها ویزا گرفته شود، این مجموعه اقدامات ارتباطی با ماهیت وظایف پزشکی دارند یا نه؟ ممکن است ترجیح یک پزشک ارائه خدمات انحصاری به رهبران جنایتکار باشد که اطبای دیگر تمایلی به این کار نداشته باشند یا از سوی مقام‌های حکومتی برای خدمات پزشکی مورد اطمینان نباشند. در مورد اخیر به نظر می‌رسد که در قضایای بیش از 40 سال اخیر دکتر سمیعی پزشک متخصص مورد تایید و اطمینان مقام‌های حکومت بوده و هست، به دلیل ارتباطاتی که در داخل ایران دارد ترجیح می‌دهد با تداوم خدمات به آنها این منافع را حفاظت کند و آن را به خطر نیندازد. اما افراد باید در صورت لزوم ثابت کنند که برای ارائه چنین خدماتی قوانین و مقررات اتحادیه اروپا و کشور محل طبابت خود را نقض نکرده و برای ارائه خدمات پزشکی در خارج از ایران به مقام‌های جمهوری اسلامی، مقام‌ها و مأموران دولت اروپایی را به گمراهی نیندازند. پروفسور سمیعی از سالهای اول انقلاب بسیار هدفمند
خود را به مقامات جمهوری اسلامی نزدیک ساخت و با همکاری و زدوبند با باندهای مافیایی سپاه آنها را به سرمایه‌گذاری در ساخت بیمارستان و مراکز درمانی تشویق نمود. ایرانیانی که در اروپا زندگی می‌کنند واقف هستند که در این کشورها سیستم مالیاتی بگونه است که کسی نمی‌تواند یک شبه میلیونر شود. ساخت بیمارستان بزرگی چون بیمارستان هانوفر کاری نیست که دکتر سمیعی به تنهایی آن را انجام داده باشد. پروفسور سمیعی به وسیله لابی با برخی رسانه‌ها و همچنین به دنبال ارتباطات خاص با برخی از افراد در آلمان و ایران و با سوار شدن بر موج تبلیغات رسانه‌ای مردم را اغوا می‌کند. بیمارانی که از ایران برای درمان به آلمان فرستاده می‌شوند، هزینه‌های درمانی را در ایران پرداخت می‌کنند و خدمات پزشکی را در آلمان دریافت می‌کنند و سیستم مالیاتی آلمان را به این وسیله دور می‌زنند. سمیعی با ایجاد انجمن‌های ساختگی عده‌ای را به عنوان مسئول اجرایی و دستاندرکار در چنین مراکزی معرفی می‌کند. پس از آن همین افراد او را به این القاب و عناوین مفتخر می‌کنند و به او جایزه می‌دهند. دکتر محمد مهدی قیامت، معاون آموزشی و پژوهشی رئیس سازمان نظام پزشکی تهران، با بیان اینکه جوایز اعطا شده به پروفسور سمیعی ارزش علمی ندارند، گفت: متخصصین و مسئولان جامعه پزشکی به خوبی می‌دانند که پروفسور سمیعی در حال حاضر اجازه کار در کشور آلمان را ندارد، ضمن اینکه پزشکان آنجا نیز شناخت چندانی درباره وی ندارند. یک هفته پس از انتخاب پروفسور مجید سمیعی به عنوان برترین جراح مغز جهان نگذشته بود که نخستین ابهام در این موضوع پدیدار گشت. اولین و تنها مرجع منتشر کننده خبر اعطای این جایزه به پروفسور سمیعی یک سایت ایرانی بود که خبر این انتخاب را با بیشترین سرعت ممکن از زمان وقوع روی خروجی خود آورد. سپس در دیگر رسانه‌ها بازنشر یافت. البته جز این مرجع خبر اعطای جایزه برترین جراح مغز جهان را ولو با تأخیر طولانی هیچ منبع خبری دیگری منتشر نکرد. حتی از بازنشر آن در خبرگزاری معتبر در زمینه پزشکی در جهان ردی نمیتوان یافت. بدین ترتیب میتوان حدس زد چرا این رخ داد هیچ بازخوردی در سطح کلان به همراه نداشت. مثلا حتی به صدور یک پیام تبریک از طرف نهادهای بین‌المللی و افراد سرشناس در عرصه جراحی منجر نشد. حالان که می‌دانیم بارها و بارها تقدیر از این جراح سرشناس توسط مقامات مختلف در کشورمان به بهانه‌های گوناگون در دستور کار قرار گرفته است. پس از این جهت نمی‌توان مدعی بیخبری مسئولان از افتخارآفرینی‌های این دانشمند ایرانی‌الاصل شد. اما اشکال بزرگتر هنگامی آشکار می‌شود که می‌بینیم این جایزه را مؤسسه‌ای با نام آکادمی جهانی جراحی اعصاب به پروفسور سمیعی اعطا کرده که نهادی خصوصی، ناشناخته و البته تقریباً تازه کار است که از سوی هیچ نهاد علمی تایید نشده است. بیشتر به جمعی دوستانه و دور همی شباهت دارد تا یک نهاد معتبر علمی که رویکردهای دقیقی برای پاسداشت جایگاه علم و عالمان دارد و تلاش می‌کند در پیشبرد اهداف پزشکی گام بردارد. بهروز برومند، معروف به پدر علم نفرولوژی ایران نیز در این باره گفت: به عقیده من جوایز علمی را معمولاً بر اساس اکتشاف‌های بسیار خاص و منحصر به فرد به اشخاص اعطا می‌کنند. حالانکه نمی‌دانیم پروفسور سمیعی بابت کدام اکتشاف یا اختراع علمی پزشکی به این عنوان نائل آمدند. تا آنجا که می‌دانیم ایشان در آلمان و اروپا چند سالی است که بازنشسته شده‌اند و حق جراحی ندارند. وی گفت: متاسفانه برخی افراد و چهره‌ها پول می‌دهند تا جایزه دریافت نمایند. روز 18 دسامبر 2017 فاز اول یک بیمارستان بسیار پیشرفته 1000 تخت‌خوابی در شهر شنچن کشور چین به نام مرکز پزشکی سمیعی افتتاح شد. این بیمارستان بنابر تصمیم دولت چین در نظر دارد پیرو خط مشی پروفسور مجید سمیعی اداره شود. این مرکز علاوه بر بخش‌های مختلف پزشکی، بخش مجهز 200 تخت‌خوابی به علوم اعصاب اختصاص داده است. تمام اساتید این بیمارستان از طرف پروفسور سمیعی انتخاب خواهند شد تا رهبری بخش‌های تخصصی مرکز را بر عهده بگیرند. شرح صنعتی 20 میلیون نفری شنچن تصمیم دارد با افتتاح این مرکز بتواند در ارائه خدمات پزشکی در سطح بین‌الملل رتبه بالایی داشته باشد. همانطور که در تمام رشته‌های فنی و اقتصادی یکی از پیشروترین شهرهای چین به شمار می‌رود، نقشه این بیمارستان به صورت یک دست است که کف آن مرکز ثقل بیمارستان و هر کدام از انگشتان بخش‌های مختلف این مرکز می‌باشند.
در فاز اول افتتاح، بیمارستان از طریق کلینیک سرپایی به بیماران خدمات ارائه می‌کند و در آینده نزدیک این بیمارستان به بهره برداری کامل خواهد رسید. معمای زن دوم در مرگ قاضی منصوری. ابهام و حاشیه دو مؤلفه جدی ماه‌های آخر زندگی و روزهای پس از مرگ قاضی غلامرضا منصوری بود. از زمانی که نام او در اولین جلسه دادگاه رسیدگی به پرونده اکبر طبری به عنوان متهم متواری مطرح شد تا روزهای بعد از آن که منصوری وعده بازگشت به کشور را داد و ناگهان خبر درگذشتش تیتر اول رسانه‌ها شد. البته بعد از آن هم چگونگی فوت این قاضی جنجالی، بازگشت جسدش به کشور و شناسایی و خاکسپاری او همه پر از ابهام و حاشیه بود. قاضی منصوری از همان ابتدا اتهام متواری شدن را از اساس رد کرد و مدعی شد که با بازگشت به کشور و حضور در دادگاه از خود دفاع خواهد کرد. او خود را تسلیم سفارت ایران در رومانی کرده بود، اما چندی بعد خبری مبنی بر دستگیری او توسط اینترپل پخش شد. بعد از آن دادستانی رومانی غلامرضا منصوری را آزاد کرد و مدتی بعد هم خبر آمد که جسد آقای قاضی را جلوی هتل دوک در بوخارست پایتخت رومانی پیدا کردند. حالا دیگر ماجرا از دوگانه متواری شدن یا سفر به کشورهای دیگر برای درمان و بازگشتش به کشور یا فرار به دوگانه قتل یا خودکشی تغییر کرده بود. همان ساعات اولیه چند مقام داخلی خودکشی را علت پایان عمر منصوری عنوان کردند، اما همزمان خانواده غلامرضا منصوری تاکید داشتند که امکان خودکشی 0% است، زیرا آقای قاضی مصمم بود که به کشور برگردد. مدتی که گذشت، فرضیه خودکشی کمرنگ شد و احتمال قتل منصوری قوت بیشتری گرفت. به خصوص زمانی که گزارش کالبد شکافی رومانی حاکی از آن بود که مرگ منصوری با خشونت و شتاب زدگی رقم خورده و دفتر دادستانی هم اعلام کرد که روی جسدش اثر جراحات ناشی از ضربه دیده شد که این جراحات می توانست با یک جسم سخت وارد شده باشد. حالا دیگر همه منتظر آن بودند که با بازگرداندن جسد منصوری به کشور و انجام آزمایش DNA از تعلق این جسد به قاضی اطمینان حاصل کنند. دستگاه قضایی هم با استفاده از گزارش دادستانی رومانی پرونده مرگ قاضی منصوری را پیگیری می‌کرد. جسد منصوری 33 روز پس از مرگ او در بیخبری اعضای خانواده‌اش به کشور بازگشت. همان روز رئیس پزشکی قانونی با اعلام خبر بازگشت جسد منصوری به کشور اطلاع داد که به محض تحویل جسد اقدامات لازم علمی و آزمایشگاهی شروع شد. به گفته عباس مسجدی به دستور مقام قضایی تیمی متشکل از متخصصان پزشکی قانونی بر بالین جسد در مرکز تشخیصی آزمایشگاهی پزشکی قانونی استان تهران حاضر شدند و اقدامات اولیه در راستای شناسایی جسد و بررسی‌های تخصصی برای تعیین علت فوت انجام شد. همان روز دادستانی تهران در اطلاعیه‌ای اعلام کرد که در گزارش پزشکی قانونی آمده که با معاینه دقیق جسد و تصویربرداری و اقدامات پزشکی و تشخیصی صورت گرفته مشخص شد بر اساس ظواهر جسد متعلق به غلامرضا منصوری است. همچنین بررسی‌ها حاکی از آن بود که او از مکان بلندی سقوط کرده است، چرا که شکستگی در سر و صورت با تصویربرداری رویت شد. این تمام اطلاعاتی است که دادستانی تهران و پزشکی قانونی درباره جسد قاضی منصوری اعلام کردند. تنها چیزی که از آن مطمئنیم این است که با اطلاعات پزشکی قانونی برای دادستانی تهران محرز شد که جسد متعلق به غلامرضا منصوری است. 2 هفته پس از انتقال جسد به کشور، در حالی که خانواده منصوری مدعی بودند چهره قابل تشخیص نبود و آنها نتوانستند هویت قاضی منصوری را از ظاهر جسد احراز کنند، جسد غلامرضا منصوری در مشهد خاکسپاری شد. پس از آن دستگاه قضایی با گشودن پرونده‌ای علت مرگ غلامرضا منصوری را مورد بررسی قرار داد. برادر قاضی منصوری در مصاحبه‌های متعدد خود بارها تاکید کرد ممکن نیست مرگ برادرش ناشی از خودکشی باشد، اما تمام آنچه از رسیدگی قضایی در این پرونده دیده میشد سکوت درباره مرگ قاضی پرحاشیه‌ای بود که از قضا به عنوان متهم یکی از مهمترین و پرحاشیه‌ترین پرونده‌های کشور بود که در یک کشور خارجی جان خود را به طرز مشکوکی از دست داده بود.
با وجود گذشت چند سال از مرگ غلامرضا منصوری هنوز این پرونده راه به جایی نبرده است. محمد علیزاده طباطبایی که مدتی بعد از خاکسپاری غلامرضا منصوری از سوی خانواده او به عنوان وکیل پیگیری پرونده مرگ او تعیین شد، گفتگویی انجام داد که بار دیگر ابهام‌ها درباره مرگ منصوری را به صدر اخبار برد. او از همراهی زنی با قاضی منصوری در سفر خارجی‌اش خبر داد. علاوه بر آن، او تأکید رومانی به خودکشی منصوری را دارای ابهام دانست. مصاحبه‌ای که بار دیگر افکار عمومی را متوجه پرونده مرگ غلامرضا منصوری کرد. مصاحبه برادر غلامرضا منصوری که پس از مرگ او به عنوان سخنگوی خانواده پیگیر این پرونده بود هم صرفاً به ابهام‌های این پرونده دامن زد و حتی موارد مبهم تازه‌ای هم به آن اضافه کرد. برادر منصوری که از بیان نام کوچک خود به رسانه‌ها خودداری کرد، تنها با معرفی خود با تعبیر برادر قاضی منصوری اکتفا نمود، بار دیگر تاکید کرد که امکان خودکشی 0% است. او همزمان مرگ برادرش را قتل توصیف کرد و مدعی شد تماس‌های 2-3 روز آخر زندگی آقای قاضی به صورتی بود که به نظر می‌رسید او اختیار خود را ندارد، طوری عمل می‌کرد که انگار گروگان است، مانند کسانی که محدودیت گفتار و رفتار دارند و آزاد نیستند حرف می‌زد. برادر قاضی منصوری علت چنین تصوری را در گفتگویی با ایلنا چنین توضیح داد: چون در مکالمات و سوالاتی که این جانب یا بستگان داشتیم، در بعضی موارد در پاسخ انگشت اشارهشان را به معنی اینکه محدودیت دارند و ادامه ندهید مقابل دهانشان می‌گذاشتند و بسیار محدود صحبت می‌کردند و در حین صحبت صورتشان را مقابل دوربین موبایلشان می‌آوردند که اطرافشان دیده نشود، در حالی که پیش از آن هر وقت تماس داشت راحت صحبت می‌کرد و اطرافش را نشان می‌داد. او در نیمه‌های شب در چند تکه کاغذ پاره کوچک وصیت‌نامه خود را نوشته و برای چند نفر از بستگان از طریق واتساپ فرستاده بود. برادر غلامرضا منصوری در صحبت‌هایی که سابقه نداشت تاکید کرد که 2 روز آخر زندگی برادرش که وضعیت ارتباطی قاضی احتمالاً به خاطر افرادی که او را تهدید می‌کردند اضطراری بود. سید محمود علیزاده طباطبایی درباره نحوه ورودش به پرونده مرگ قاضی منصوری به روزنامه اعتماد گفت که برادر، خواهرها و همسر قاضی منصوری به سراغ او رفتند و به او گفتند که آقای شهریاری سرپرست دادسرای جنایی تاکید کرده که باید وکیل بگیرند. به گفته که این وکیل دادگستری که حالا مدتی است وکالت خانواده منصوری را پذیرفته است، ابتدا گفته شد که پرونده‌ای در این زمینه وجود ندارد، اما در ادامه با تاکید بر ابهامات در مورد مرگ غلامرضا منصوری و لزوم رسیدگی به آن، پرونده‌ای تشکیل و به شعبه 8 بازپرسی ارجاع داده شد. پس از آن گزارشی از دادستانی رومانی آمد. در گزارش دادستانی رومانی اعلام شده بود که قاضی منصوری خودکشی کرده، ولی دلایل و مدارکی ارائه نشده بود. علیزاده طباطبایی گفت: بر اساس گزارش دادستانی، منصوری قبل از این اتفاق با شخصی در ارتباط بوده و با حالت خیلی هیجانی با او صحبت و بحث می‌کرد. ما نمی‌دانیم او کیست. با بررسی فایل‌های صوتی ما می‌توانیم بفهمیم که این شخص چه کسی بود. چرا که قطعاً قاضی منصوری با یک ایرانی صحبت می‌کرد، چون ایشان که زبان انگلیسی، فرانسوی و آلمانی نمی‌دانست. بنابر توضیحات ارائه شده از سوی علیزاده طباطبایی، طبق آنچه خانواده منصوری ادعا کردند، در فایل‌های صوتی ارسال شده از سوی قاضی به اعضای خانواده منصوری مشخص شد غلامرضا منصوری خود را قاضی معرفی کرده که 30 سال در قوه قضاییه خدمت کرده، 10 سال آخر خدمت را معاون دادستان تهران، سرپرست دادسرای ارشاد و سرپرست دادسرای شمیرانات بود که مهمترین و حساس‌ترین دادسرای تهران بود. این وکیل دادگستری از قاضی منصوری به عنوان یک قاضی مورد اعتماد دستگاه‌های امنیتی یاد کرده که با آنها همراهی می‌کرد. او در فایل‌های صوتی ارسالی به اعضای خانواده گفته بود که آقای تبری 6 ماه پیش از خروج منصوری از کشور بازداشت شد. اگر اتهامی متوجه او بود، نباید اجازه می‌دادند منصوری از کشور خارج شود. منصوری تاکید داشت که دستگاه قضایی کاملاً اطلاع داشت که او کجاست و برای چه منظوری از کشور خارج شده بود. بر اساس گفته‌های وکیل خانواده منصوری، این قاضی متوفی پس از اطلاع از اتهامش در پرونده تبری فوراً با سفارت ایران در آلمان تماس گرفت و خواست به ایران بازگردد. اما از آلمان به او گفتند که با توجه به شرایط کرونا امکان بازگشت وجود ندارد. علیزاده طباطبایی گفت که منصوری به توصیه برخی به رومانی رفت تا از مسیر زمینی به ایران برگردد و بعد به سفارت رفت
و تا آخرین لحظه در سفارت بود تا اینکه برای درمان از سفارت خارج شد و پلیس او را دستگیر کرد. او در تماس با خانواده گفت که پلیس او را به دادستانی برد و دادستانی به او اعلام کرد که پلیس بین‌الملل برای او وضعیت قرمز اعلام کرده و 1 ماه مهلت داده که رومانی را ترک یا پناهنده شود. ظاهراً قاضی منصوری پناهندگی را نپذیرفت و تاکید کرد که می‌خواهد بدون 1 روز اتلاف وقت به ایران بازگردد. به همین دلیل او به سفارت برگشت، اما او را به ساختمان سفارت راه ندادند. علیزاده طباطبایی گفت او و خانواده منصوری درباره وضعیت قاضی متوفی از این لحظه به بعد خبر ندارند. نه او و نه خانواده منصوری هیچ کدام نمی‌دانند که قاضی منصوری اساساً در هتل دوک ساکن بود یا نه. این وکیل دادگستری درباره زنی که پیش از این درباره او توضیح داده بود در گزارش بعدی او را فرناز نامید. چنین توضیح داد: خانواده منصوری ناراحتند که در رسانه‌ها درباره این زن طوری حرف زده شده که انگار او با آقای منصوری ارتباط غیر متعارف داشت. چنین چیزی نبود. این زن از مدت‌ها قبل از اینکه آقای منصوری از کشور خارج شود برای ادامه تحصیل به فرانسه رفته بود، ولی با قاضی منصوری در ارتباط بود و او را از آلمان تا رومانی همراهی کرد. طباطبایی گفت این زن اطلاعات بسیار ارزشمندی دارد که می‌تواند به پرونده کمک کند، اما کسی او را حتی به عنوان مطلع هم برای ارائه توضیحات نخواست. از هیچ کس درباره این پرونده سوال و جواب نشده است. به گفته که وکیل خانواده منصوری، زمانی که جسد منصوری به ایران فرستاده شد، کاملا منهدم شده و بر اساس گفته‌های خانواده، از سر قاضی منصوری فقط اسکلت باقی مانده بود. به همین دلیل هم آنها نتوانستند جسد را شناسایی کنند و ظاهراً از طریق DNA هویت جسد تعیین شد. خانواده میگویند که مسئولان 1 لحظه کفن را کنار زدند و ما فرصت این را که کاملا بررسی کنیم نداشتیم. علیزاده طباطبایی تاکید کرد که ابهامات بسیاری در پرونده وجود دارد و امیدوار است با دقتی که بازپرس به کار میبرد این قضیه روشن شود، چرا که به گفته او خانواده منصوری تاکید دارند که آقای قاضی دست به خودکشی نزده و جنایتی اتفاق افتاده است، اما تا پایان تحقیقات چیزی مشخص نخواهد شد. چنانچه این وکیل دادگستری گفت با وجود تشکیل پرونده رسیدگی‌ها معمولاً روندی طولانی دارد، با این همه او امیدوار است که این تحقیق با بی‌طرفی کامل انجام شود و سرنخ‌هایی کشف شود. چه کسانی از مرگ قاضی منصوری سود می‌بردند؟ مرگ قاضی غلامرضا منصوری، متهم ردیف 9 پرونده فساد باند ارتشاء در قوه قضاییه که به پرونده اکبر طبری معروف شد، او را به چهره اول این پرونده تبدیل کرد. فارغ از ابعاد اقتصادی یا امنیتی این مرگ، اولین پرسش پس از مرگ منصوری این بود که چه کسانی از مردن او بیشترین سود را می‌بردند. در دومین جلسه دادگاه، وقتی رسول قهرمانی در مقام نماینده دادستان گفت آقای منصوری 1 ماه پس از بازداشت اکبر طبری و با ترفندی خاص از کشور خارج شد، مشخص بود که خروج او از کشور با هماهنگی بود. به نظر می رسید گروهی که او را از کشور خارج کرده بودند یا از خروج او سود می بردند، در گام‌های بعدی با وادار کردن منصوری به اعلام آمادگی برای بازگشت به ایران و همچنین دادن اطلاعات گمراه کننده درباره کشور محل اقامت منصوری سعی کردند زمان بخرند تا بتوانند مسیر را به نفع خود هدایت کنند. ولی مرگ آقای قاضی منصوری مشخص می‌کند که آنها موفق نشدند. بنابراین بهترین اقدام برای خرید زمان حذف این متهم بود. بعد از پیدا شدن جسد غلامرضا منصوری در هتلی در رومانی، روزنامه‌ها به نقل از سخنگوی پلیس بخارست گزارش دادند که جسد آقای منصوری در لابی ورودی هتل دوک بخارست پیدا شد. چند منبع مطلع به روزنامه‌ها گفتند که قاضی منصوری از پنجره محل اقامت خود به پایین پرت شد و جان خود را از دست داد. بر اساس این گزارش، پلیس محلی ساعت 2:30 بعد از ظهر با تماس تلفنی از قسمت پذیرش هتل محل اقامت آقای منصوری مطلع شد پیکر بیجان فردی که ساکن یکی از طبقات فوقانی هتل بود را در این هتل یافت. گرچه در گزارش پلیس به نام این فرد اشاره نشده، اما درباره هویت او گفته شده که او 1 ایرانی 52 ساله و تحت مراقبت قضایی بود. اما منابع مطلع به بخش رومانی رادیو اروپای آزاد گفتند که این فرد غلامرضا منصوری بود که 1 هفته قبل در بخارست بازداشت شده بود. چند روایت از مرگ غلامرضا منصوری در بخارست.
آدلینا رادولوسکو، خبرنگاری رادیو اروپای آزاد در بوخارست گفت: ما 3 اعلان از سوی پلیس داشتیم. اول گفتند که کسی در هتل از ارتفاع پرت شده. البته اشاره ای نشده بود که از پنجره یا مثلا پلکان افتاده یا اینکه این اتفاق در بیرون یا درون هتل افتاده است. بعداً در یک اعلان رسمی پلیس اعلام کرد که این اتفاق برای یک ایرانی 52 ساله رخ داده که توسط برخی مقام‌های کشورهای دیگر تحت تعقیب بود. ولی به طور غیر رسمی منابعی از پلیس به ما گفتند که این فرد از پنجره سقوط کرده است. آنها گفتند که در حال تحقیق در مورد احتمال خودکشی یا قتل هستند. پس از آن عکس‌های عکاس یک خبرگزاری بسیار معتبر منتشر شد که نشان می‌داد افراد پلیس جسد را به بیرون از هتل می‌بردند. من دوباره از پلیس سوال کردم که جسد دقیقاً کجا پیدا شد، داخل هتل یا بیرون از آن. سخنگوی پلیس بوخارست از طریق SMS گفت او در مقابل ورودی لابی در داخل هتل پیدا شده است. هتل دوک هتلی بسیار کوچک است. وقتی وارد می‌شوید پذیرش و لابی بسیار کوچکی دارد و در سمت راست یک راهپله بسیار باریک دارد. منابع مختلف از طبقه 6 هتل صحبت می‌کردند. مسئولان هتل نیز از صحبت درباره این رخداد امتناع کردند. در دادگاه تبری اولین شخصی که در دادخواست نامش بعد از نام آقای منصوری آمد حسن نجفی بود. حسن نجفی متهم ردیف دوم پرونده که در خارج از کشور به سر می‌برد متهم شد 500,000 یورو به منصوری رشوه داده بود. بنابر گزارش رسانه‌های ایران، حسن نجفی عضو هیئت مدیره چند شرکت صنعتی و پتروشیمی بود که نام او در یک پروژه ویلاسازی در لواسان به نام کلاک جنجال ساز شد. خبرگزاری میزان قوه قضاییه ایران در اسفند 1399 از تخریب 6 پلاک متعلق به نجفی با رأی قطعی دیوان عالی کشور خبر داد. از طرف دیگر شبکه تلویزیونی اینترنتی آوان تیوی که مستندهای میدانی در مورد فساد تهیه می‌کند، حسن نجفی را از بستگان علی اکبر ناطق نوری، رئیس سابق بازرسی دفتر رهبر جمهوری اسلامی معرفی کرده است. به گفته همین رسانه، پروژه لواسان که ارزش آن 6,000 میلیارد تومان برآورد شد، به دستور وحید حقانیان، معاون امور ویژه دفتر رهبر جمهوری اسلامی برای مدتی متوقف شد، ولی با دخالت و دستور صادق لاریجانی رئیس وقت قوه قضاییه ادامه یافت. حسن نجفی از طریق وکیل خود اطلاع داد که از ایران فرار نکرده است. فردریک دوبایت وکیل آقای نجفی در فرانسه گفت که اقامت موکل وی در خارج از ایران قانونی است. او هیچگاه برای این پرونده به دادگاه احضار نشده است. فردریک دوبایت گفت که موکل وی مقیم موناکو است و همه اتهامات مطرح شده علیه خود را رد می‌کند. او گفت که در ایران، فرانسه یا موناکو سابقه کیفری نداشته و هیچگاه تحت تعقیب نبوده است. آقای دوبایت سندی را در اختیار خبرنگاران قرار داد که نشان می‌داد برای آقای نجفی در اواخر اسفند 1400 گواهی عدم سوء پیشینه صادر شده و در این سند که به امضای سرپرست اداره سجل کیفری دادسرای عمومی و انقلاب تهران است، قید شده که آقای نجفی محکومیت کیفری ندارد. در سومین جلسه دادگاه باند ارتشا، یکی از متهمان پرونده فساد اقتصادی گفت که نخستین بار قاضی منصوری را در دفتر اکبر طبری دیده بود. به گفته مقام‌های قضایی، قاضی منصوری با دستور اکبر طبری پرونده لواسان را به نفع حسن نجفی متهم ردیف دوم پرونده پیگیری می‌کرد. نوع ارتباطات منصوری و طبری نشان می‌داد که او تنها حلقه واسط متهمان ردیف اول و دوم این پرونده نبوده، بلکه یک قاضی مهم در پیشبرد پرونده‌های طبری محسوب می‌شد. در نهایت مرگ منصوری بسیاری از این پرونده‌ها را دفن کرد. در جلسات دادگاه سخنی از نقش صادق لاریجانی در این پرونده به میان نیامد، اما با مطرح شدن نام منصوری گزارش‌های متعددی درباره رابطه لاریجانی و منصوری منتشر شد. مشهورترین پرونده مطرح شده در این زمینه پرونده رشوه‌خواهی فاضل لاریجانی برادر صادق لاریجانی بود که سال 1389 مطرح شد. بر اساس گزارش رسانه‌های داخل ایران، بعد از افشای این موضوع، صادق لاریجانی قاضی منصوری را مسئول رسیدگی به پرونده کرد تا فاضل لاریجانی را تبرئه کند. انتصاب منصوری به عنوان مسئول این پرونده حساس برای خانواده لاریجانی نشان دهنده میزان اعتماد بالای صادق لاریجانی به قاضی منصوری بود. علاوه بر این، وبسایت انصاف نیوز در گزارشی که روز 28 خرداد منتشر شد، نوشت
علیرغم اینکه قاضی منصوری سال 1384 به جرم فساد اقتصادی و زمینخواری 2 سال از مسئولیت معلق شده بود، در دوره صادق لاریجانی مسئولیت‌های متعددی گرفت و در نهایت به عنوان قاضی دیوان عالی کشور منصوب شد. مرگ آقای منصوری انبوه سوالات در این زمینه را نیز به حاشیه برد. پس از انتشار نام و تصویر غلامرضا منصوری، گروهی از روزنامه‌نگاران ساکن ایران اعلام کردند که او نقش اصلی را در بازداشت غیرقانونی 20 نفر از روزنامه‌نگاران داشت. این پرونده‌ها نشان می‌دهد که قاضی منصوری نه تنها در حوزه اقتصادی یک مهره قابل اتکا بود، بلکه در حوزه امنیتی در داخل و خارج از کشور نیز یک مهره آماده برای اجرای دستورات بود. بر اساس همین پرونده‌ها بود که فدراسیون بین‌المللی روزنامه‌نگاران و سازمان گزارشگران بدون مرز از دولت رومانی خواستار عدم استرداد او به ایران و پیگرد قضایی او در رومانی شده بودند که با مرگ منصوری این پیگرد قضایی ممکن نشد و دستگاه امنیتی جمهوری اسلامی از یک رسوایی گسترده رهایی یافت. احتمال زنده بودن قاضی منصوری. مرگ منصوری چنان حاشیه‌ساز شد که حتی تیتر مطبوعات درباره برگزاری جلسات دادگاه اکبر طبری به مرگ غلامرضا منصوری متهم ردیف نهم این پرونده اختصاص یافت و معمای منصوری تبدیل به گره کور پرونده 22 نفره اکبر طبری شد. اگرچه وکیل مدافع اکبر طبری و نماینده دادستان معتقد بودند که نبود غلامرضا منصوری خللی در روند دادگاه ایجاد نمی‌کند، اما کسانی که احتمال به قتل رسیدن آقای قاضی را جدی‌تر می‌دانستند، از منصوری به عنوان جعبه سیاه این پرونده یاد می‌کردند و معتقد بودند که شخص یا اشخاصی از کشته شدن منصوری منتفع می‌شدند. پس به همین دلیل تصمیم به حذف فیزیکی او گرفتند و او را خارج از کشور سربه‌نیست کردند. البته از نظر خیلی‌ها قتل غلامرضا منصوری فرضیه‌ای اثبات نشده است و طبیعتاً برای کشف این معما که او به قتل رسیده یا خودکشی کرده باید منتظر گزارش بررسی‌های پلیس رومانی، ایران و اینترپل ماند. اما بر فرض که قتل منصوری ثابت شود، باز نه تنها معما حل نخواهد شد، بلکه این پرونده ابعاد گسترده‌تری پیدا خواهد کرد. و پاسخ به این پرسش که چه کسی یا گروهی منصوری را به قتل رساندند، تنها اولین معما از سلسله معماهای پیچیده این پرونده قضایی جنایی است. پرسش‌های زیادی وجود دارند که هر کدام می‌تواند بر پیچیدگی‌های این پرونده بیفزاید. همانطور که نعمت احمدی حقوقدان گفت، در نبود آقای منصوری خیلی ها سود می‌برند ولی هیچ کس متضرر نمی‌شود. این حقوقدان معتقد است که در گذشت قاضی منصوری حتماً بر روند پرونده طبری تأثیر داشته. احمدی با اشاره به حضور قاضی منصوری در پست‌های حساس مانند قاضی اجرای احکام لواسان، دادسرای کارکنان دولت و دادسرای ویژه مربوط به اراضی دولتی، گفت او همیشه سر خم می نشسته بود و بر همین اساس میتوان پذیرفت که نیروهای امنیتی به راحتی به او اجازه خروج از کشور داده باشند. اگرچه نعمت احمدی فرضیه خودکشی منصوری را با توجه به اینکه ماندنش در اروپا مساوی با مالیدن پی زندان به تن و قرار گرفتن رو در روی نظام بود، بسیار دور از ذهن نمی‌داند، اما وکیل مدافع قاضی متوفی از همان ساعات ابتدایی انتشار خبر مرگ او احتمال خودکشی را رد کرد. امیرحسین نجف‌پور ثانی بارها تاکید کرد که موکلش آدمی نبود که قصد خودکشی داشته باشد. او همچنین گفت که اتهامات موکلش اثبات نشده و او همیشه معتقد بود که اسناد و مدارک کافی برای دفاع از خود دارد. او باور داشت که اتهام دریافت رشوه بر او وارد نیست، بنابراین تنها 2 فرضیه میماند. منصوری به دلیل پرونده داخلی که به اعتقاد نعمت احمدی احتمالاً تنها به پرونده طبری ختم نمیشد و ممکن بود تبعات بیشتری داشته باشد و همچنین بیماری صعب العلاجش دست به خودکشی زد. دیگر اینکه غلامرضا منصوری از سوی گروهی به قتل رسید. اما با برگزاری 5مین جلسه دادگاه پرونده اکبر طبری و همدستانش، یک فرضیه دیگر پا به میدان گذاشت. منصوری نمرده است. فرضیه‌ای که اولین جرقه آن از سوی ریاست دادگاه رسیدگی به پرونده اکبر طبری مطرح شد. قاضی بابایی در نخستین جلسه این دادگاه پس از مرگ منصوری اعلام کرد که صحت و سقم فوت غلامرضا منصوری تا این لحظه برای دادگاه احراز نشده است. اگرچه نجف‌پور ثانی وکیل مدافع منصوری در توضیح آنچه قاضی مطرح کرده بود
با تایید صحت گفته قاضی بابایی تأکید کرد که عدم احراز مرگ قاضی منصوری به این معنی نیست که به شک و تردید دامن بزند. قاضی بابایی به عنوان مقام قضایی زمانی میتواند پرونده آقای منصوری را مختومه کند و قرار موقوفی تعقیب بزند که محرز شود که ایشان فوت کرده است. با توجه به اینکه تاکنون از سوی رومانی نه جنازه‌ای تحویل داده شده و نه جزئیات بیان شده، بنابراین قاضی با این شرایط پرونده را مختومه نمی‌کند. اما توضیحات وکیل نتوانست افکار عمومی را اقناع کند و پرسش‌هایی از جمله اینکه اگر کسی از طبقه ششم پرت شود، اگر با صورت به زمین خورده باشد، چقدر میتوان چهره او را تشخیص داد؟ یا چرا هیچ تصویری از جسد غلامرضا منصوری منتشر نشد؟ با توجه به آنکه گفته شد او از طبقه دوم سقوط کرد، چطور بلافاصله جان باخت؟ اینها پرسش‌هایی بود که شایعه زنده ماندن و فرار منصوری را به طور جدی از سوی کاربران فضای مجازی مطرح و تقویت می‌کرد. در این میان پرسشی توأم با شوخی که با اشاره به عکس منتشر شده از جسد پیچیده در پارچه منصوری پرسیدند دست و پای جنازه کجا هستند؟ با توجه به اینکه در پی انتشار آخرین تصاویر این قاضی پیش از درگذشت او، برخی معتقد بودند که هیکل درشت اندام منصوری با تصاویری که به عنوان جسد او منتشر شد همخوانی ندارند. نکته دیگر اینکه غیر از تصویر جسد فرضی درون ملافه در دستان ماموران رومانی که از هتل خارج می‌شدند، تصویر دیگری از جسد منصوری منتشر نشد و چنان که اشاره شد، همان چند تصویر جنازه نیز چندان شباهتی به هیکل درشت منصوری نداشت. از همینجا بود که پرسش‌هایی از جمله اینکه چگونه ماموران به سادگی مشغول حمل جنازه دست کم 80 کیلویی منصوری بودند، چرا ابعاد جسد در پارچه پیچیده شده آنقدر کوچک بود، چرا هیچ نشانی از وجود دست و پای جسد در تصاویر جسدی که در پارچه پیچیده شده نیست، پرسش‌های دیگر که احتمال تئوری زنده بودن منصوری و فرار او را تقویت می‌کرد. نظر کاوه موسوی در مورد قتل قاضی منصوری. کاوه موسوی گفت آثار باقی مانده بر جسد منصوری ثابت می‌کند قاضی منصوری بدون شک به قتل رسیده است. در خون او الکل وجود داشته. من شرمم می‌آید بگویم در کجاها پول خرج کرده و از کارت‌های بانکی خود در چه مکان‌هایی استفاده نموده است. آقای کاوه موسوی همکار آقای مصداقی در پرونده حمید نوری در مورد قاضی جنایتکار غلامرضا منصوری در توییتر خود نوشت: هزار تشکر از منبعی که امروز سوابق و خدمات غلامرضا منصوری را از بایگانی قوه قضاییه به دست ما رساند. تاکنون با اتکا به شاهدان و قربانیان او با اطلاعات موثق کار را پیش بردیم. مزدوران رژیم بدانند وقتی محرمانه ترین اسناد درز می کند دقیقاً همین نقطه زمان رها کردن و بازگشت به ملت است. آیا این گفتار کاوه موسوی بهترین دلیل برای اینکه خود رژیم اطلاعات را بیرون می دهد نیست؟ آقای مصداقی در تلویزیون ایران اینترنشنال گفت آقای منصوری از زمانی که در خارج از کشور بودند تلفن با شماره فرانسه داشت. من شماره تلفن او را در فرانسه دارم چون او را دنبال می کردم. ایشان در حالی که در هانوفر آلمان به سر می بردند به تلفنی با شماره فرانسه جواب می دادند می خواستند وانمود کنند که در پاریس یا فرانسه هستند. ایشان با این اقدامات تلاش می کردند رد خودشان را گم کنند. تناقض آقای مصداقی در اینجاست که او برای جلب توجه رسانه‌های خارج از کشور خود را دارای اطلاعات موافق موثقی که تنها در اختیار اوست جلوه می‌دهد. از سوی دیگر از پرسش هموطنان در مورد منبع ارائه شده این اطلاعات که به قول آقای کاوه موسوی از درون قوه قضاییه رژیم درز می‌کند میرنجد و به فحش و فضیحت و ناسزا روی می‌آورد. بنابراین صحت گفته‌های ایرج مصداقی زیر یک علامت سوال بزرگ قرار می‌گیرد. ترور سعید کریمیان، سرمایه‌دار ایرانی، مدیر گروه جم تیوی. در سال 1385 سعید کریمیان به همراه غلامرضا فراهانی و همچنین برادرش هادی کریمیان و تاجری به نام محمد متعب شلاهی شبکه‌ای به نام جم تیوی را در لندن افتتاح کردند. سعید کریمیان در شامگاه 9 اردیبهشت 1396 ساعت 20:15 به وقت محلی هنگام خروج از محل کار
در خودروی شخصی خود در محله ساریگر استانبول مورد حمله مسلحانه قرار گرفت و به قتل رسید. در زمان ترور شریک کویتی وی نیز که در خودرو بود کشته شد. به گفته منابع محلی 3 گلوله به شکم محمد متعب شلاحی برخورد کرده بود، بنابراین او در بیمارستان جان باخته بود. این در حالی بود که 27 گلوله به سعید کریمیان اصابت کرده او در محل حمله کشته شد. محمد متعب شلاحی همراه کریمیان یک تاجر و سرمایه‌دار مشهور در کویت بود. به گفته رسانه‌های کویت او به عنوان فردی خیر شناخته می‌شد. او یکی از رهبران کلیدی قبیله مطیر کویت بود. سابقه سیاسی محمد متعب شلاحی حمایت از بعضی نامزدها در انتخابات کویت و نامزدی ناموفقش در انتخابات پارلمانی سال 2008 این کشور بود. او در همان سال در کویت یک شبکه تلویزیونی کوچک به نام العرب را تأسیس کرد. خبرگزاری رسمی و نیمه دولتی آناتولی ترکیه درباره ترور سعید کریمیان نوشت: خودروی حامل 2 تبعه ایرانی عصر شنبه هدف حمله مسلحانه افراد نقابدار قرار گرفت. تروریست‌ها که سوار بر یک خودرو بودند به سوی قربانیان آتش گشودند. در نتیجه این حمله سرنشینان خودرو کشته شدند. ساعتی بعد نیز مهاجمان خودروی خود را در منطقه کمربوغاز استانبول آتش زده و گریختند. در جریان این حادثه یک خودروی جیپ در ساعت 20:15 به خودروی کریمیان نزدیک شد و مسیر حرکت خودروی گران قیمت کریمیان را بسته و باعث توقف خودرو شد. سپس 2 نفر از سرنشینان خودروی جیپ به شماره پلاک HD 999934 که نقاب بر چهره داشتند خودروی مورد نظر را هدف قرار دادند. کریمیان پس از این حادثه به بیمارستانی در منطقه ماسلاک استانبول منتقل شد، اما در نهایت بر اثر شدت جراحات وارده جان سپرد. ضاربان پس از این حادثه خودروی جیپی را که برای این قتل مورد استفاده قرار داده بودند در محله کمربوگاز به آتش کشیده و متواری شدند. شکرگنج شهردار منطقه ساریر به رسانه‌ها گفت که بر اساس تحقیقات اولیه انگیزه مهاجمان مسائل مالی بود. برخی شواهد نیز نشان می‌دهد برای انجام چنین عملیاتی برنامه‌ریزی منظمی توسط افراد محلی صورت گرفته که با نحوه عملکرد پلیس استانبول در چنین وقایعی به خوبی آشنایی داشتند و توانستند بر همین اساس به سرعت از محل حادثه بگریزند. پس از این ماجرا پلیس استانبول محدوده وقوع حادثه و همچنین محدوده به آتش کشیدن خودروی ضاربان را بست و عملیاتی برای شناسایی و پیگرد عوامل این اقدام جنایی توسط پلیس آغاز شد. پس از وقوع این حادثه برخی نزدیکان کریمیان نیز در محل حضور یافتند که پلیس ترکیه از آنها درباره احتمالات و انگیزه ضاربان تحقیق به عمل آورد. گفته‌ها حاکی از آن است که سعید کریمیان شبکه جم را با حمایت مالی غیر مداوم راه‌اندازی کرده بود. او عمده منابع مالی که برای راه‌اندازی این شبکه در اختیارش قرار گرفته بود را در ترکیه سرمایه‌گذاری کرد. اما نه تنها این منابع از دست رفت، بلکه او با طلبکاران خطرناکی نیز روبرو شد. برخی از بازیگران هم که در آن مدت از شبکه جم جدا شده بودند، از بحران مالی این شبکه خبر دادند. یکی از احتمال‌های قابل طرح منتهی شدن درگیری‌های اقتصادی به تسویه حساب مسلحانه با کریمی بود. سناریویی که در صورت قطعیت به شایعه کشته شدن شریک کویتی او نیز قوت بیشتری میداد. مدیر 45 ساله شبکه جم در شامگاه 9 اردیبهشت سال 96 در استانبول مورد سوء قصد قرار گرفت و کشته شد، در حالی که او به تازگی با حکم غیابی شعبه 28 بیدادگاه رژیم به 6 ماه حبس محکوم شده بود. بستگان سعید کریمیان، مدیر شبکه تلویزیون فارسی جم، گفتند که افرادی از ایران در ماه‌های قبل از ترور او را تهدید می‌کردند. به گزارش خبرگزاری رویترز، خانواده مدیر شبکه جم گفتند که او بارها از جانب رژیم ایران تهدید به مرگ شده بود. به همین علت
قصد داشت از ترکیه به انگلستان نقل مکان کند. شایان توجه است که رسانه‌های اطلاعات و سپاه آخوندها از مدت‌ها پیش با پخش اخبار و زندگی‌نامه دروغین در مورد سعید کریمیان برای ترور و انتصاب آن به مجاهدین زمینه‌سازی می‌کردند. پس از ترور نیز خبرگزاری‌های سپاه پاسداران و نیروی تروریستی قدس و سایت‌های اطلاعات آخوندها بلادرنگ و به صورت کاملاً برنامه‌ریزی شده به بازپخش همین جعلیات مبادرت ورزیدند. سپاه پاسداران و اطلاعات آخوندها با دروغ‌های زنجیره‌ای و جعل عکس و فیلم ادعا کردند سعید کریمیان با مجاهدین همکاری تلویزیونی داشته. او از کودکی در قرارگاه اشرف بزرگ شده و پدرش از شهیدان عملیات فروغ جاویدان است که همه اعضای خانواده‌اش را مخفیانه به اشرف برده بود. در حالی که هیچ یک از این مطالب صحت نداشت و کذب محض بود. در واقع همه این شایعات در 29 نوامبر 2012 توسط سعید کریمیان تکذیب شد. قتل مدیر جم بازتاب گسترده‌ای در رسانه‌ها و فضای مجازی داشت، اما شبکه جم بعد از گذشت چند ساعت هنوز به قتل سعید کریمیان واکنش نشان نداد و در حال پخش برنامه‌های عادی خود بود. مجموعه شبکه‌های تلویزیونی جم در سال 2006 با هدف پخش برنامه‌های سرگرمی راه‌اندازی شد. پخش سریال‌های تلویزیونی یکی از بخش‌های پربیننده جم تیوی بود، اما این گروه رسانه‌ای در سال‌های اخیر وارد عرصه تولید فیلم و سریال هم شد و چند مجموعه تلویزیونی با حضور بازیگران نام آشنای ایرانی هم تهیه و پخش کرد. سعید کریمیان سال 1348 در شهر مرزی قائن به دنیا آمد. تحصیلاتش را تا دیپلم در همان شهر گذراند تا اینکه جنگ ایران و عراق شروع شد. در سال 75 با حمایت‌ها و پشتیبانی عموی خود به سوئیس منتقل شد و در آنجا پناهنده شد و در رشته معماری دانشگاه بازل این کشور در مقطع کارشناسی به تحصیل خود ادامه داد. سعید کریمیان حدود 2 سال در دانشگاه بازل مشغول به تحصیل بود، اما از آنجایی که با ازدواج مجدد مادرش مخالف بود، با بیمهری عموی خود مواجه گردید و از طرفی نتوانست هزینه‌های سنگین زندگی و شهریه دانشگاه را تأمین کند. سرانجام مجبور به ترک تحصیل شد و در سال 77 سراغ برادرش هادی کریمیان در لس آنجلس رفت. هادی کریمیان که در رادیو صدای ایران اولین رادیوی 24 ساعته فارسی زبان که به منظور مبارزه با نظام جمهوری اسلامی در آمریکا تأسیس شده بود فعالیت داشت، به برادرش سعید پیشنهاد کار داد. سابقه سیاسی خانواده کریمیان برای مسئولین رادیو صدای ایران ایدئال بود و به همین دلیل مطالب و مقالات سعید کریمیان مورد توجه گردانندگان این رادیو قرار گرفت. بعد از 1 سال و 9 ماه فعالیت در رادیو صدای ایران و بهبود وضعیت اقتصادی با رویا رضایی ازدواج کرد. فعالیت در رادیو صدای ایران تا زمانی که تلویزیون‌های لس آنجلسی گسترش پیدا نکرده بودند برای هادی و سعید کریمیان شغلی مناسب بود. ولی رفته رفته با تأسیس و گسترش قارچگونه تلویزیون‌های لس آنجلسی پارسی زبان، بازار رادیوهای پارسی زبان، خصوصاً رادیو صدای ایران، تحت تأثیر قرار گرفت. در سال 1384 سعید کریمیان که یک بیزینسمن به حساب می آمد، در یکی از سفرهایش با غلامرضا فراهانی آشنا شد. فراهانی چند ماهی با سعید کریمیان همکاری کرد و در این مدت با وی بیشتر آشنا شد. غلامرضا فراهانی که از سابقه سیاسی و رسانه‌ای سعید کریمیان باخبر شد، با بودجه هنگفتی که از طریق اختلاس در ایران به بانک‌های دبی انتقال داده بود و البته با سرمایه‌گذاری‌های سعید و هادی کریمیان در سال 1385 در لندن شبکه‌ای به نام جم تیوی را تأسیس کردند. این شبکه در ابتدای تأسیس یعنی در سال 1385 فقط به موسیقی می پرداخت. اما از سال 1388 شبکه توسعه پیدا کرد. به 2 قسمت جم موزیک و جم کلاسیک تغییر شکل یافت. شبکه جم موزیک به موزیک ویدیوهای خارجی می پرداخت و شبکه جم کلاسیک سریال‌ها و فیلم‌های مختلف که بیشتر آنها از کشور ترکیه بود پخش می کرد. مدیریت شبکه‌های جم موزیک و جم کلاسیک را سعید کریمیان به عهده داشت.
اما با توسعه پیدا کردن این شبکه، مدیریت شبکه‌های تازه تأسیس به افراد دیگری که همگی از خانواده کریمیان بودند داده شد. شبکه‌های گروه جم با برنامه‌های سرگرم کننده فارسی از شهر لندن در انگلستان پخش می‌شد. همه برنامه‌های تلویزیون جم با دوبله فارسی پخش می‌شدند. جم دفاتری در شهرهای دبی، لندن، استانبول، آنتالیا، کوالالامپور، لس آنجلس، اربیل عراق و غیره داشت. این مجموعه دارای ده‌ها شبکه تحت عناوین جم کارتون، جم کردی، جم USA، جم اسپورت و غیره برای مخاطبین مختلف است. از آبان ماه 1394 تعدادی از بازیگران و کارگردان‌های معروف ایرانی با مهاجرت از ایران به شبکه ماهواره‌ای جم تیوی پیوستند و در سریال‌های تولیدی این شبکه حضور به هم رساندند. رابعه اسکویی، مانی کسراییان و شکام چمنما از چهره‌های معروف سینمایی ایران بودند که به این شبکه پیوستند و خبرساز شدند. منابع مالی شبکه جم تیوی هیچگاه مشخص نشد. برخی شرکت‌های عربی را حامیان اصلی این شبکه تلویزیونی می‌دانستند و از این رو زمانی که سعید کریمیان کشته شد، بسیاری از رسانه‌ها اختلافات مالی را عامل قتل وی دانستند. شهردار منطقه ساریگر استانبول در آن زمان گفت: تحقیقات اولیه پلیس نشان می‌دهد که قتل سعید کریمیان می‌تواند با یک اختلاف مالی مرتبط باشد که او نیز در آن دخیل بوده است. دستگیری قاتلان سعید کریمیان. حدود 1 سال بعد از قتل سعید کریمیان، در روز 28 اردیبهشت 1396 روزنامه ملیت در ترکیه از دستگیری طراح نقشه قتل کریمیان خبر داد. این روزنامه نوشت که عاملان قتل مدیر جم تیوی را پلیس صربستان بازداشت کرده است. آنها ایرانی الاصل بودند و می‌خواستند با گذرنامه جعلی از مونتنگرو به اروپا بروند. به گزارش پلیس استانبول، این 2 نفر که در مرحله انتقال از صربستان به ترکیه بودند، از عوامل وابسته به حکومت جمهوری اسلامی بودند، اما آنها اتهامات وارد شده به خود را رد کردند. در بخش دیگری از گزارش روزنامه ملیت آمده بود، پلیس استانبول در تحقیقات خود به این نتیجه رسیده بود که کریمیان 3 ماه قبل از ترور از سوی رژیم جمهوری اسلامی مورد تهدید قرار گرفته بود. به همین دلیل قصد داشت با ترک استانبول و رفتن به لندن جلوی تهدیدها را بگیرد. یکی از افراد نزدیک به خانواده کریمیان به رادیو بین المللی فرانسه گفته بود این افراد به پلیس ترکیه تحویل داده شدند. 3 سال بعد از قتل آقای کریمیان در ترکیه و پس از افشا شدن فرار قاضی غلامرضا منصوری با 500,000 یورو رشوه از کشور، همکاران شبکه تلویزیونی جم تیوی در شبکه‌های اجتماعی اعلام کردند قاضی غلامرضا منصوری سالها پیش اعضای خانواده سعید کریمیان را به گروگان گرفته بود تا او را وادار به تعطیلی این شبکه تلویزیونی کند. در این پست نوشته شده بود غلامرضا منصوری کسی بود که برای فشار به رسانه‌ای مانند جم در سال 1391 همه خانواده سعید کریمیان را گروگان گرفت و مدتها در امنیتی ترین زندان‌های کشور و در بدترین شرایط ممکن زندانی کرد. این قاضی با بازداشت برادران و خواهر سعید کریمیان قصد داشت تا او را وادار به تعطیلی این شبکه کند. اما حتی بعد از تعطیلی موقت 10 روزه جم، او حاضر به آزاد کردن آنان نشد. غلامرضا منصوری علاوه بر تحت فشار قرار دادن خانواده سعید کریمیان، خانواده کارکنان این رسانه را هم زیر فشار گذاشته بود که ادامه این فشارها نهایتاً به ترور سعید کریمیان در سال 1396 منتهی شد. در این بیانیه اعلام شد که سوء استفاده غلامرضا منصوری از قدرت تنها به خانواده کریمیان و خانواده پرسنل جم ختم نشد، بلکه آزار و اذیت او به خانواده کارکنان دیگر رسانه‌های آزاد هم کشیده شد. غلامرضا منصوری به این بیانیه واکنشی نشان نداد. شبکه تلویزیونی جم به خصوص بعد از پیوستن گروهی از هنرپیشه‌ها و کارگردان‌های ساکن ایران به این شبکه خبرساز شد. این شبکه چند سال پیش از مرگ آقای کریمیان سریال‌هایی به زبان فارسی تهیه می‌کرد
که هنرپیشه‌های زن ایرانی بدون حجاب در آنها بازی می‌کردند. در اون مایه این سریال‌ها با آنچه در صدا و سیمای ایران پخش می‌شد تفاوت داشت. همزمان تبلیغات برخی فیلم‌های سینمایی اکران شده در ایران نیز در این شبکه پخش می‌شد که واکنش‌های جدی از جمله توقف اکران این فیلم‌ها در ایران را در پی داشت. مشکل گیتی یکی از همین فیلم‌ها بود که به دستور قوه قضاییه و وزارت ارشاد ایران توقیف شد. دلیل دستور توقیف پخش تیزر این فیلم در شبکه تلویزیونی معاند جم عنوان شد. تهیه کننده های برخی فیلم های سینمایی هم هرچند فیلمشان توقیف نشد اما به دلایل مشابهی به دادسرای فرهنگ و رسانه احضار شدند. در سال 1395 روابط عمومی سازمان سینمایی در مورد پخش تیزرهای فیلم های سینمایی از شبکه تلویزیونی جم یک بیانیه صادر کرد. در بخشی از این بیانیه آمده بود: پس از گفتگو و توافق‌های انجام شده با قوه محترم قضاییه و با توجه به تذکرات متعدد و اعلام مسئولان عالی رتبه قضایی، همکاری با شبکه‌های معاند معاونت در جرم تلقی می‌شود. تعدادی از روزنامه‌های ترکیه مدعی شدند قاتل سعید کریمیان مدیر شبکه جم که دستگیر شد، ناجی شریفی زیندشتی ایرانی‌الاصل از قاچاقچیان مواد مخدر است. اسلحه‌ای که سعید کریمیان توسط آن به قتل رسید در خانه زیندشتی پیدا شد، اما جزئیات زیادتری از این اتفاق منتشر نشد. همانطور که پیشتر توضیح داده شد، روز 28 اردیبهشت 96 روزنامه ملیت ترکیه گزارش داد که قاتلان سعید کریمیان در حالی که با گذرنامه جعلی قصد فرار داشتند، توسط پلیس در صربستان دستگیر شدند. فرود فولادوند. فتح‌الله منوچهری با نام مستعار فرود فولادوند یکی از مخالفان جمهوری اسلامی بود. فرود فولادوند در 5 آذر 1320 در روستای شاهوله از توابع استان لرستان چشم به جهان گشود. پدر وی از خانهای لرستان یعنی خانهای بربور و جاچلق بود. از طرف دیگر فرود نوه بهادرسلطنه از خانهای بزرگ و سرشناس ازنا بود. او در دوران کودکی و دوران پیش از دبستان با زبان عربی و صرف و نحو آن آشنا شد. دوران دبستان وی در شهر علیگودرز طی شد، جایی که مجبور بود فاصله علیگودرز تا شاهوله را با اسب طی کند. قسمتی از تحصیلات دبیرستانی او در عراق سپری شد. سپس به همراه خانواده به سوی تهران عزیمت کرد و در تهران در دبیرستان سوکیاس به صورت جدی به فراگیری زبان انگلیسی پرداخت. این فراگیری تا جایی ادامه داشت که در سن نوجوانی به صورت حرفه‌ای به کار ترجمه پرداخت. به خاطر استعداد و علاقه‌ای که فرود فولادوند به کار رسانه و فرهنگ داشت، در سن 17 سالگی وارد رادیو نیروی هوایی شد. او خیلی زود تبدیل به یکی از مدیران جوان رادیو نیروی هوایی شد. از کارهای زیبا و معروف وی در این دوره نمایشنامه کاراگاه جانی دانر بود. او در همین دوره فعالیت‌های هنری و حرفه‌ای خود را به عرصه دوبلاژ فیلم‌های خارجی کشاند و با وجود رقابت‌های شدید هنرمندان تبدیل به یکی از ورزیده‌ترین و جوان‌ترین دوبلورهای عرصه سینمای ایران شد. استعداد وی در این رشته به حدی بود که در یک فیلم دوبله 30 کاراکتر مختلف را یکجا بر عهده می‌گرفت. دیگر فعالیت‌های هنری فولادوند به نوشتن چندین نمایشنامه و فیلمنامه، کارگردانی چندین فیلم، نوشتن چندین کتاب میتوان اشاره کرد. معروفترین آثار سینمایی فرود فولادوند فیلم‌های بلند خانوما که اولین فیلم موزیکال سینمایی ایران بود، فیلم شهر شراب که فیلم درام در مورد زندگی یک کودک نامشروع بود و فیلم وقتی آسمان میشکافد، فیلم شیر سینا با تیتر اصلی قلب من مقدس، فیلم دو شب در اضطراب، فیلم اسیر شیطان و فیلم مرد جهان سومی هستند. البته غیر آثار ذکر شده، مسئولیت اجرای گفتار بر روی فیلم تاجگذاری شاه نیز در آن زمان به او سپرده شد. یکی از آخرین ساخته‌های فرود فولادوند درست 1 سال قبل از انقلاب 57 همراه یک گروه از فیلمبرداران ایرانی در مصر آغاز شد. وی در زمستان 57 به ایران بازگشت
و فیلم خود را ناتمام گذاشت تا از اوضاع دقیق ایران آگاه شود. وی انقلاب را فتنه خمینی و اتحاد نامقدس ارتجاع سرخ و سیاه می‌دانست. او ریشه انقلاب 57 را در اسلام می‌دانست و پیکار با آن را ضروری می‌شمرد. او عقیده داشت برای مبارزه با انقلاب نخستین و مهمترین گام بیان واقعیات تاریخی و نمایان کردن چهره زشت اسلام است که در این زمینه فعالیت خود را با تهیه کاست‌های بازگشایی تازی‌نامه شروع کرد. او این کار را با همکاری خواهر کوچکش دردان فولادوند و به کمک شهریار شفیق جانشین فرمانده نیروی دریایی ایران پسر اشرف پهلوی انجام می‌داد. در مدت زمان کوتاهی این کاست‌ها بین درجه‌داران نیروی دریایی پخش شد، اما به نتیجه رسیدن این فعالیت‌ها کمی دیر بود، زیرا ناآرامی‌ها و راهپیمایی‌ها و اعتصابات سراسری در سراسر کشور به سرعت گسترش پیدا کرده بود. فولادوند در این فکر بود که به کمک شهریار شفیق در بندرعباس نیروهای مسلح را جهت مبارزه با انقلاب سازمان دهد، اما با فرار شهریار شفیق این برنامه نیمه تمام ماند. وی که دیگر مطمئن بود در داخل کشور نمیتواند کاری از پیش ببرد به مصر رفت. او بعد از سفر به قاهره مشغول به پایان رساندن فیلم شیر سینا شد. بعدها این فیلم چند جایزه بین المللی را دریافت کرد. فرود فولادوند به مدت 14 سال در قاهره مشغول فعالیت‌های سیاسی و هنری خود و طرح‌ریزی برای یک مبارزه منسجم بود. در نهایت پس از 14 سال به سوی ترکیه حرکت کرد. در ترکیه یک گروه از ایرانیان پادشاهی خواه را دور خود جمع کرد و همراه 11 نفر دیگر گروه گیووارگان را تأسیس کردند. گروه گیووارگان به عبارتی نخستین سنگبنای انجمن پادشاهی ایران بود که بعدها با همین نام در عرصه سیاسی ایران ظاهر شد. هدف این گروه 11 نفره بازگرداندن رضا پهلوی فرزند نخست محمد رضا شاه به میهن بود. گروه گیووارگان در ابتدای کار از رضا پهلوی درخواست کردند که همراه این انجمن پرچم یک مبارزه راستین و کوبنده را در چارچوبی از پیش مشخص شده در دست بگیرد. اما گذر زمان انجمن را آگاه ساخت که رضا پهلوی علاقه‌ای به مبارزه براندازنده ندارد. فولادوند پس از انقلاب علیه نظام جمهوری اسلامی ایران به فعالیت پرداخت. بعدها شبکه‌های تلویزیونی ما تیوی و یور تیوی را راه اندازی کرد که در این شبکه‌ها برنامه‌هایی با مضامین نقد تند از دین اسلام و براندازی جمهوری اسلامی منتشر می‌کرد. در اواسط دهه 80 شمسی فرود فولادوند از چهره‌هایی بود که با نقد تند اسلام در تلویزیون‌های ماهواره‌ای به شهرت رسید. فتح‌الله منوچهری یا فرود فولادوند به همراه 2 نفر دیگر در ترکیه ناپدید شد. بعدها کیانوش منوچهری فرزند او ربایش و بازداشت او را به دست نیروهای امنیتی ایران تایید کرد. در همان زمان عفو بین الملل بازداشت فولادوند را تایید کرد و نوشت احتمالاً او در بازداشتگاه وزارت اطلاعات نگهداری می شود. داریوش همایون از آخرین وزیران دولت در نظام سلطنتی ایران در آن زمان گفته بود ظاهراً این فرد به تصور اینکه طرفدارانی در داخل کشور دارد به ترکیه رفت تا احتمالاً از مسیر ترکیه وارد ایران شود. ولی گفته می شود که مأموران جمهوری اسلامی او را در ترکیه رو بودند و شنیده ها حاکی از آن است که او الان زنده و در زندانی در داخل ایران است. پس از آنکه رئیس انجمن پادشاهی ایران در ترکیه ناپدید شد، خبرهای مختلفی درباره سرنوشت او منتشر شد. کیانوش منوچهری پسر فتح‌الله منوچهری به BBC فارسی گفته بود که بعد از ناپدید شدن پدرش با او تماس‌هایی گرفته و خواسته شد درباره سرنوشت پدرش سکوت کند. بعد از ناپدید شدن فتح‌الله منوچهری، گروه‌هایی که خود را شاخه انجمن پادشاهی ایران معرفی می‌کردند، اعلام ظهور کردند. در جلسات دادگاه‌هایی که برای محاکمه متهمان وقایع بعد از انتخابات ریاست جمهوری ایران در تابستان سال 88 برگزار شد، بارها نام انجمن پادشاهی ایران را به عنوان گروهی که قصد عملیات خرابکارانه داشتند تکرار کردند. آرش رحمانی‌پور و محمد رضا علیزمانی در ارتباط با این گروه بازداشت و اعدام شدند. به گفته داریوش همایون، فعالیت شبکه تلویزیونی یور تیوی مخالفان بسیاری داشت. برنامه‌های ماهواره‌ای او توسط شرکت‌های اروپایی قطع شد.
او پس از مهاجرت به لس آنجلس شبکه تلویزیونی را از نو با نام ماتیوی سازماندهی کرد. علاوه بر آن، او با تأسیس گروه تندر به سرکردگی جمشید شارمهد و یک شبکه رادیویی با همین نام می‌کوشید تا با جوانان داخل ایران ارتباط و علیه حکومت فعالیت کنند. گروه تندر از سوی رسانه‌های حکومتی و مقامات جمهوری اسلامی ایران به فعالیت تروریستی و چندین عملیات مسلحانه از جمله بمبگذاری در سال 1387 شیراز متهم شدند. فولادوند سال 1384 در آستانه انتخابات ریاست جمهوری ایران از سوی بخش ضد ترور اسکاتلند یارد انگلیس بازداشت شد که خبر آن در صدر رسانه‌های بریتانیایی جا گرفت، اما پس از 48 ساعت آزاد شد. آخرین برنامه تلویزیونی فولادوند در سال 1385 پخش شد. بر اساس گزارش سازمان عفو بین الملل، فولادوند به همراه دو همراه خویش به نامهای الکساندر ولیزاده با نام مستعار کوروش لور با تابعیت دوگانه ایرانی آمریکایی و همچنین ناظم اشمیت با نام مستعار سیمرغ با تابعیت ایرانی آلمانی از تاریخ 17 ژانویه 2007 در استان حکاری ترکیه و در نزدیکی مرز ایران ناپدید شدند. بر اساس این گزارش، این سه نفر توسط ماموران امنیتی جمهوری اسلامی طی یک عملیات فریب روبوده شده و در ایران زندانی هستند. بعد از مدتی خودروی حامل این اشخاص با شیشه‌های شکسته و بدون شماره پیدا شد. گزارش‌های ضد و نقیضی از روبوده شدن فرود فولادوند و همراهانش در کردستان عراق حکایت دارند. در تاریخ 18 آبان 1400 اکبر خوشگوشک مأمور سابق وزارت اطلاعات در مصاحبه‌ای با سایت خبری رویداد 24 مدعی شد که سازمان اطلاعات و امنیت ترکیه فرود فولادوند را به حکومت ایران تحویل داد و در ازای آن ایران یک نفر را که ترک‌ها می‌خواستند به ترکیه تحویل داد. تاکنون اطلاع موثقی از سرنوشت فولادوند به دست نیامده است. اتهام احتمالی او با توجه به قوانین مجازات اسلامی، محاربه و فساد فی الارض بود که با در نظر گرفتن این موارد با پیامد شکنجه و اعدام روبرو می‌شد. کتاب از مدینه تا تیسفون نوشته فرود فولادوند می باشد که او در مقدمه کتابش نوشته است: در این کتاب ریشه های رویدادهای گذشته میهنمان از نسخه ها و نگاشته های نویسندگانی که نامشان آورده می شود بررسی و گردآوری شده است. الواقدی، البلازری، جورجی زیدان، ابن خلدون، یاقوت ابن عبدالحکیم، طبری، ابن اسیر، عبدالله الثبیتی، ابن قتیبه، مسعودی، محمود شلبی، دکتر احمد شلبی. در این کتاب علل شکست ارتش توانمند ایران از نیروهای تازیان مورد بررسی قرار گرفته است که چگونه قومی برهنه از پیراهن تمدن، خونخواره و بربری آمدند و میهن ما را چپاول کردند و زن و فرزند و مال و منال ما را به غارت بردند. آنگاه نشستند و بر سر سفره خیراتی که از آب و خاک ما چپاول کرده بودند با یکدیگر جنگیدند. گاهی این گروه سر افراد و یارانشان را طبق سنت تازیان بریدند و گاهی آن گروه سر این گروه و وابستگانش را به پیروی از همان سنت دیرینه خود بریدند. در این گیرودار از مردم ایران که فرهنگ و خرد و مال و ناموس و هستی خود را باخته بودند، موجود عجیب الخلقه ای پدید آمد که برای به دست آوردن لقمه این نان صدقه میبایست امروز نوکری این گروه را بکند و برای مرگ و میر آنها به سر و سینه بکوبد. انجمن پادشاهی ایران. انجمن پادشاهی ایران یا گروه تندر، گروهی متشکل از فعالان سیاسی پادشاهی خواه و مخالف نظام جمهوری اسلامی بود که از سالهای نخست دهه 1380 خورشیدی توسط فرود فولادوند تشکیل شد. پس از روبوده شدن فرود فولادوند، جمشید شارمهد رهبری این مجموعه را بر عهده گرفت. او نیز در سال 1399 از دبی روبوده و به ایران منتقل شد. جمهوری اسلامی ایران این گروه را به انجام اقداماتی مانند بمبگذاری سال 1387 شیراز، بمبگذاری مشهد، خرابکاری در کنسولگری روسیه در رشت و طراحی بمبگذاری در آرامگاه خمینی متهم کرد. پس از اعتراضات سال 1388 چند تن از افراد مرتبط با این گروه مانند زهرا بهرامی و آرش رحمانی پور
به دلیل نقش داشتن در اعتراضات محاکمه و اعدام شدند. در سال 1399 رسانه‌های ایران از دستگیری جمشید شارمهد رهبر این انجمن خبر داد که به اعدام محکوم شد. اعضای اصلی این گروه شامل فرود فولادوند، جمشید شارمهد، الکساندر ولیزاده، ناظم اشمید، روزبهان. سازمان عفو بین الملل در بیانیه خود که برای علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی، محمود هاشمی شاهرودی رئیس قوه قضاییه و غلام حسین اژه‌ای وزیر اطلاعات فرستاد، از مقام‌های جمهوری اسلامی خواست در صورت دستگیری این 3 نفر شرایط بازداشت و موقعیت آنها را روشن سازند، از شکنجه و آزار آنان خودداری کنند، حقوق این 3 نفر را برای دسترسی به وکیل، پزشک و همچنین دادرسی عادلانه رعایت کنند. کیانوش منوچهری، یکی از فرزندان فرود فولادوند که در لندن زندگی می‌کند، در گفتگو با رادیو فردا مدعی شد که پدرش در یکی از زندان‌های ایران به سر می‌برد. وی درباره آخرین وضعیت پدر خود توضیحاتی را ارائه کرد. رادیو فردا: آخرین باری که پدرتان را دیدید چه زمانی بود؟ کیانوش منوچهری: آخرین بار حدود 3 ماه پیش از ناپدید شدن پدرم، یعنی در اکتبر 2006 او را دیدم و این زمانی بود که پدرم همراه عده‌ای عازم مرزهای ایران بود. آنها مشغول عملیاتی به نام تندر بودند که در شبکه تلویزیون شما درباره آن زیاد صحبت شد، ولی روشن نبود که به کدام کشور می‌روند. آنها از چندین کشور عبور کردند و نوارهای ویدیویی موجود نشان می‌دهد که پدرم با یک کاروان و چند اتومبیل سواری به سوی ایران حرکت کردند. در حقیقت در 17 ژانویه 2007 روبوده شدند. رادیو فردا: طی این مدتی که پدر شما لندن را به سوی مرزهای ایران ترک کرد، آیا با ایشان در تماس بودید؟ در همان ماه‌های اول که ایشان روبوده شد، ما بسیار بیقرار بودیم. در شبکه‌های تلویزیونی در این باره صحبت کردیم. بعد از آن چند تلفن تهدیدآمیز داشتیم. می‌گفتند ما باید مانند کسانی که این تلویزیون را در آمریکا کنترل می‌کنند قبول داشته باشیم که پدر در جای امنی است و هیچ اتفاقی هم برای او نیفتاده است. در یکی از همین تماس‌ها که مکالمه تلفنی به تندی کشیده شد، تلفن کننده گفت: آیا می‌خواهی صدای کسی را که می‌خواهی بشنوی؟ در آن موقع گوشی را به پدرم دادند و او فقط 2-3 کلمه به سرعت گفت: منم بابا، منم بابا، و گوشی را از او گرفتند. من هم که عصبی و دگرگون شده بودم گفتم که از جان ما چه می‌خواهید و آنها گفتند خفه شو و راجع به این قضیه صحبت نکن. رادیو فردا: گفته می شود که 2 نفر دیگر همراه پدرتان بودند. اطلاع دارید آنها چه کسانی بودند و چه اتفاقی برای آنها افتاد؟ بله. خانواده های الکساندر ولیزاده و ناظم اشمید نیز سرگرم پیگیری از راه‌های قانونی هستند و تلفن‌های همراه آن 2 نفر نیز از ساعت 4:30 بعد از ظهر همان روز، یعنی 17 ژانویه 2007 از کار افتاده است. در سال 2007 سخنگوی انجمن پادشاهی ایران اعلام کرد فولادوند و 2 همراهش مفقود شدند. ما هیچ نشانه‌ای از بازداشت یا کشته شدن آنها در دست نداریم. 4 ژوئن 2008 گروه ضد مجازات اعدام این نگرانی را مطرح کرد که فولادوند یا توسط دولت ایران اعدام شده یا به زودی اعدام خواهد شد. سفیر بریتانیا در ایران با مقامات تهران در این باره صحبت کرد، اما تا 18 ژوئن 2008 هیچ اطلاعاتی دریافت نکرد. جمشید شارمهد که جانشین فرود فولادوند بود، در تاریخ 11 مرداد 1399 در دبی توسط عوامل جمهوری اسلامی ایران روبوده شد و پس از انتقال به عمان و یک مدرسه دینی به ایران انتقال داده شد. سایت تندر نیز از دسترس خارج شد، اما فعالیت این گروه کماکان ادامه دارد و رهبر و سخنگوی فعلی آن روزبهان از یاران قدیمی فرود فولادوند و جمشید شارمهد می باشد. در دادگاه‌هایی که برای محاکمه متهمان حوادث پس از انتخابات 88 برگزار شد، در کنار چهره‌های سیاسی و مقام‌های دولتی سابق، جوان‌هایی نیز بودند که کیفرخواست دادستانی آنها را مرتبط با سلطنت طلبان و مجاهدین خلق معرفی می‌کرد. برگزار کنندگان دادگاه‌ها با قرار دادن این افراد در میان بازداشت شدگان حوادث پس از انتخابات در صدد القای این امر به افکار عمومی بودند که سلطنت طلبان و مجاهدین خلق در اعتراضها و آنچه که حکومت آن را اغتشاشات می‌نامید دست داشتند و فعالان سیاسی اصلاح طلب نیز خواسته یا ناخواسته با آنها همگام بودند. اما انتشار برخی اطلاعات و جزئیات تازه درباره افراد متهم به ارتباط با سلطنت طلبان و مجاهدین خلق
نشان میداد که حقایق درباره این افراد کاملا متفاوت از آن چیزی بود که مقام‌های امنیتی و قضایی ادعا کردند. رسانه‌های ایرانی از 4 نفر با نام‌های حامد روحی نژاد، محمد رضا علی زمانی، آرش رحمانی پور و ناصر عبدالحسینی اسم بردند که 3 نفر نخست آنها به دلیل ارتباط با انجمن پادشاهی ایران و نفر 4م به خاطر ارتباط با سازمان مجاهدین خلق متهم شدند. همه این 4 نفر به عنوان بازداشت شدگان حوادث پس از انتخابات در دادگاه حاضر شدند و اظهارات آنها به صورت دستچین شده از تلویزیون دولتی ایران پخش شد. محمد رضا علی زمانی از جمله کسانی بود که در دومین دادگاه بازداشت شدگان حوادث پس از انتخابات حاضر شد. وی متهم به عضویت در انجمن پادشاهی ایران بود که در کیفرخواست او عنوان عامل اغتشاشات پس از انتخابات ذکر شد. یکی از افرادی که به تازگی از زندان آزاد شده و مدتی با او در زندان بود، در یادداشتی که در سایت نوروز وابسته به جبهه مشارکت ایران اسلامی منتشر شد، جزئیات دقیق‌تر اما کاملا متفاوت درباره وی نوشت. بنابر گزارش وبسایت نوروز، محمد رضا علی زمانی نه پس از انتخابات 22 خرداد بلکه در فروردین 88 به همراه چندین جوان دیگر بازداشت شده بود. او در زندان خبری از حوادث پس از انتخابات نداشت. او درباره اتهام‌های خود گفته است هیچ اقدامی انجام نداده و تنها چیزی که مقام‌های امنیتی از او دارند حرف‌ها و داستان پردازی‌هایی بود که در جمع دوستانش با هم داشتند. پس از دستگیری و زندانی شدن وی به وی خبر دادند که دادگاهش قرار است آخر هفته برگزار شود. بازجوی پرونده به او قول داد که اگر در این دادگاه همکاری کند در صدور حکم کمکش می‌کنند. علی زمانی پس از مدتی دودلی به امید ایجاد روزنه‌ای در پرونده‌اش تصمیم گرفت همکاری کند بی آنکه بداند موضوع چیست و برایش چه خوابی دیدند. از فردای اعلام آمادگی علی زمانی برای همکاری، تمرین‌های فشرده وی آغاز شد. از صبح تا ظهر و از ظهر تا شب. هر روز با حضور در اتاقی که در اختیار او و افرادی که قرار بود در دادگاه صحبت کنند، تمرین می‌کردند که چه حرفایی را در دادگاه بزنند. آخرین تمرین او در مجتمع امام خمینی برگزار شد، همان جایی که قرار بود دومین جلسه محاکمه فعالان سیاسی برگزار شود. بر اساس گزارش منتشر شده در وبسایت نوروز، بسیاری از مقام‌های قضایی و امنیتی از قبیل دادستان وقت کل کشور، قاضی سعید مرتضوی، یکی از معاونین وزارت اطلاعات و غیره حاضر بودند تا آخرین تمرین آنها را ببینند. علی زمانی روز شنبه 17 مرداد سال 1388 با حضور در پشت تریبون دادگاه در مجتمع امام خمینی آنچه را که مدت‌ها برای آن تمرین کرده بود بازگو کرد. او گفت: برنامه‌های مختلفی برای نفوذ در ستادهای انتخاباتی کاندیدای مختلف به منظور جهت‌دهی این ستادها داشتیم که قرار بود ما برای انجمن پادشاهی ایران و سرویس‌های اطلاعاتی آمریکا انجام بدهیم. خبرگزاری فارس 17 مرداد 1388. علی زمانی گفت: از جمله اقدامات دیگری که برای مدیریت آن بنده به ایران سفر کرده بودم، تشویش اذهان عمومی و کاهش حضور مردم پای صندوق‌های رأی بود که در این بین می‌توانم به مهمترین اقدامات اشاره کنم که ایجاد شک و شبهه برای ابطال انتخابات و رأیگیری مجدد است. خبرگزاری فارس 17 مرداد 1388. با توجه به اینکه علی زمانی و دوستانش 3 ماه پیش از انتخابات 22 خرداد بازداشت و در زندان به سر می‌بردند، پرسش افکار عمومی از مقام‌های امنیتی و قضایی ایران این بود که او و دوستانش چگونه می‌توانستند در احزاب و ستادهای کاندیداها نفوذ کرده و شک و شبهه برای ابطال انتخابات و رأیگیری مجدد ایجاد کنند. علی زمانی چند روزی پس از حضور در دادگاه و همکاری با مقام‌های قضایی و امنیتی از صدور حکم اعدام برای خود باخبر شد. دیگر افراد متهم به عضویت در انجمن پادشاهی ایران نیز سرنوشت تقریباً مشابهی داشتند. به عنوان مثال، حامد روحی نژاد نیز پیش از انتخابات 22 خرداد و در 14 اردیبهشت 88 بازداشت شده بود. گفته میشد شمار افرادی که در ارتباط با انجمن پادشاهی بازداشت شدند 11 نفر بودند. فعالان حقوق بشر اعلام کردند هیچ کدام از آنها اساساً عضویتی در این انجمن نداشتند و زیر شکنجه‌های جسمی و روحی و نیز با وعده آزادی وادار به اعتراف علیه خود شدند. ناصر عبدالحسینی یک زندانی محکوم به اعدام دیگر بود. او متهم شد به عضویت سازمان مجاهدین خلق درآمده بود. او جوان 22 ساله‌ای بود که به گفته خانواده‌اش هیچ سابقه و فعالیت سیاسی نداشت. به گزارش وبسایت خبری فعالان حقوق بشر، مجتبی عبدالحسینی، یکی از برادران ناصر عبدالحسینی گفت:
به برادر من گفته بودند که بیا و در اعتراف‌های تلویزیونی شرکت کن تا حکمت را کمتر کنیم. به او گفته بودند اگر قرار است حکم حبس داشته باشی با این اعتراف‌های تلویزیونی خیلی زودتر از آن افرادی که اعتراف نمی‌کنند آزاد خواهی شد. به این طریق برادر مرا به تلویزیون کشیدند، اما جریان برعکس شد و برای او حکم اعدام صادر کردند. به اعتقاد برادر ناصر، بازجویان و مقام‌های امنیتی و قضایی از ناصر سوء استفاده کردند، سوء استفاده‌ای که منجر به بازی کردن با زندگی وی شد. در فیلمی که تلویزیون دولتی از اعترافات ناصر عبدالحسینی پخش کرد، بخشی از شنود تلفنی نیز شنیده می شود که گویا زنی به نام زهره به ناصر تلفن کرده و به وی دستورالعمل‌های خرابکاری میداد. اما برادر ناصر گفت صدایی که با هویت زهره پخش شد و آن را در تماس تلفنی با برادر من عنوان کردند واقعیت ندارد. این یک صدای ضبط شده بود و برادر من هیچ گونه ارتباطی با آن شخص نداشت. چنین چیزی به هیچ وجه صحت ندارد. در صدای پخش شده از تلویزیون جمهوری اسلامی گویا خانم زهره از برادر من می‌خواهد که آتش سوزی به راه بیاندازد و از کوکتل مولوتوف استفاده کند. این در حالی بود که برادر من حتی نمی‌تواند کوکتل مولوتوف را تلفظ کند و در دادگاه هم اشتباه آن را تلفظ کرد. حالا برادر من چگونه چنین کارهایی می‌تواند بکند؟ نادر عبدالحسینی برادر دیگر ناصر نیز گفت زمانی که برادرم را بازداشت کردند هیچ گونه سندی در رابطه با جرمی که میگفتند مرتکب شده به ما نشان ندادند و هیچ مدرکی نداشتند. از منزل ما هیچ مدرکی پیدا نکردند. برادر من حتی دیپلم هم ندارد، نه کامپیوتر دارد و نه حتی یک آدرس ایمیل. پس چطور میتوانست به قول اینها اطلاعات را به خارج از کشور بفرستد؟ برادر من یک بچه جنوب شهری است که نه پدر و مادر و نه هیچ یک از افراد فامیلش سیاسی نیستند. نادر عبدالحسینی افزود برادر من بیگناه است، او کاری نکرده است، او را با وعده هایی که برای آزادی وی دادند وادار به اعتراف کردند و برادر ساده من نیز باور کرد و این کار را انجام داد. برادر من بیگناه است. به گزارش خبرنگار مهر، متن کیفرخواست ناصر عبدالحسینی به این شرح بود: آقای ناصر عبدالحسینی با نام مستعار بهروز فرزند غلامرضا متولد 56 با سواد شیعه ساکن تهران بازداشت موقت متهم است به 1. محاربه از طریق عضویت و همکاری و تلاش و فعالیت مؤثر در راستای پیشبرد اهداف گروهک تروریستی منافقین. 2. تبانی و اجتماع با هدف اقدام علیه امنیت داخلی از طریق شرکت در اغتشاشات به دعوت گروهک تروریستی منافقین. 3. خروج غیرقانونی از کشور. 4. تشویش اذهان عمومی به قصد اخلال در نظم و امنیت کشور بدین شرح که نام برده در سال 86 از طریق متهم رضا خادمی به گروهک منافقین جذب و پس از ارتباطگیری تلفنی و ایمیل گروهک مذکور به طور غیرقانونی از کشور خارج و به مقر آنها یعنی قرارگاه اشرف می‌پیوندد و پس از دیدن دوره‌های آموزشی در فروردین ماه سال 1387 به کشور باز می‌گردد. مشارون الیه در مدت حضور در ایران علاوه بر شناسایی و معرفی افراد جهت عضویت در گروهک تروریستی منافقین از قبیل مهدی نوری در تجمعات اعلامی و فراخوان‌های گروهک مزبور در سطح کشور نیز حاضر و فعالیت‌های تبلیغی از قبیل نصب عکس سرکردگان گروهک در سطح شهر تهران را انجام و اقدام به جمع‌آوری اخبار و اطلاعات در خصوص اوضاع سیاسی و اجتماعی کشور و ارسال به گروهک تروریستی مزبور کرد. مشارون الیه صراحتاً اقرار کرد که با راهنمود گروهک فوق‌الذکر و با هدایت احدی از اعضای گروهک به نام خانم زهره مأموریت یافت در اغتشاشات و تجمعات غیرقانونی حاضر و نسبت به تخریب و احراق اموال عمومی و دولتی، اخذ عکس از صحنه‌های درگیری و ارسال برای گروهک منافقین اقدام نماید. روزنامه‌نگارانی که پرونده 4 متهم محکوم به اعدام را با دقت دنبال می‌کردند گفتند سرنوشت ناصر عبدالحسینی نیز مشابه علی زمانی و 2 متهم دیگر بود. آنها گرفتار سناریویی شدند که ماموران امنیتی و اطلاعاتی برای آنها تنظیم کرده بودند. جمشید شارمهد جمشید شارمهد متولد 3 فروردین سال 1334 در تهران تحصیلات پیش دانشگاهی خود را به تناوب در کشورهای ایران و آلمان به پایان رساند.
در سال 1983 میلادی در اواخر دوران جنگ ایران و عراق در اوج سرکوبی‌های مخالفین در سالهای دهه 60 به همراه همسر و فرزند یکساله خود به آلمان مهاجرت کرد. او در سال 1989 تحصیلات دانشگاهی خود را در رشته مهندسی الکترونیک و رشته تخصصی اینفورمیشن تکنولوژی به پایان رساند. پس از آن همکاری خود را با شرکت‌های چند ملیتی و مهم اروپایی مانند زیمنس، بوش، فولکس واگن در زمینه اجرای پروژه‌های خودکارسازی آغاز نمود. او در سال 1997 شرکت مهندسی شارمت را در آلمان تأسیس کرد که این شرکت عمدتاً در زمینه طراحی و اجرای پروژه‌های نرم افزاری برای صنایع الکترونیک و خودروسازی فعال بود. وی نویسنده نرم افزار یونیپد بود که نخستین واژه پرداز قابل استفاده چند زبانه است که در آغاز 1021 در سطح جهانی هزاران طراح اینترنتی را یاری رساند تا بتوانند سایت‌های چند زبانه را اجرا کنند. در سال 2002 شرکت شارمت کامپیوتینگ INC را در آمریکا جهت فروش محصولات و پشتیبانی مشتریان آمریکایی خود تأسیس کرد و در سال 2003 جهت مدیریت آن به آمریکا لس آنجلس مهاجرت کرد. همکنون همسر و 2 فرزندش در این شهر زندگی می‌کنند. جمشید شارمت با اقامت در لس آنجلس به عنوان بزرگترین شهر ایرانیان در مهاجرت با انبوهی از فعالان سیاسی ایرانی که با رژیم اسلامی در ایران مبارزه می‌کردند آشنا شد. در میان مهاجرین ایرانی که برای آزادی میهنشان از چنگال رژیم تروریست اسلامی مبارزه می‌کردند، توجه جمشید شارمت به گروه انجمن پادشاهی ایران بیشتر از همه جلب شد. از این رو همکاری خود را با تلویزیون ماهواره‌ای این گروه و مدیر آن دکتر فرود فولادوند آغاز کرد. از طریق این رسانه برای نخستین بار مباحثی مانند بررسی تاریخ اسلام در ایران و خاورمیانه، ضرورت وجود یک دولت سکولار، تساوی حقوق زنان و مردان، رعایت حقوق اقوام و مذاهب گوناگون و آزادی بیان در جامعه ایرانی را مطرح کرد. وی از اعضای انجمن پادشاهی ایران بود که مدیریت رادیو تندر را پس از ناپدید شدن فرود فولادوند بر عهده داشت. جمشید شارمت در سال 2004 میلادی با استفاده از تجربیات حرفه‌ای خود در اینترنت، تارنمای تندر.org را به عنوان ارگان سیاسی تبلیغاتی این گروه راه اندازی کرد. شارمت در سال 2007 میلادی به همراه دوستان خود در لس آنجلس رادیو تندر را راه اندازی کرد که از طریق ماهواره برای آسیا و اروپا برنامه‌های آموزشی خود را پخش می‌کرد. در سال 2008 میلادی پس از پخش خبر انفجار پایگاه بسیج در شهر شیراز از سوی این رسانه، رژیم اسلامی در دادگاه نمایشی که حدود 8 ماه پس از آن بدون حضور مطبوعات آزاد و وکلای مدافع انجام شد، این انفجار را به کارکنان رسانه تندر نسبت دادند. در این دادگاه که 2 دانشجو از شیراز و 1 صنعتکار از شمال ایران محاکمه شدند، نام جمشید شارمت مدیر این رسانه به کرات برده شد. 3 تن به اتهام وابستگی به انجمن پادشاهی محاکمه شدند. پس از 1 هفته بدون اینکه امکان دفاع از خود را داشته باشند، اعدام شدند. از آن پس تعدادی از مبارزان به جرم هواداری از رادیو تندر و انجمن پادشاهی ایران مورد پیگرد و آزار قرار گرفتند. در سطح دیپلماتیک، جمهوری اسلامی تندر را عامل آمریکا و غرب معرفی کرد که به وسیله آن می‌خواهند جمهوری اسلامی را زیر فشار قرار دهند. پس از آغاز اعتراضات عمومی ایرانیان نسبت به نتایج انتخابات ریاست جمهوری در سال 2009 میلادی و تشدید فعالیت‌های آموزشی و تبلیغاتی رادیو تندر، حملات تبلیغی رژیم اسلامی علیه کارکنان این رادیو از جمله جمشید شارمت و ایمان آفار نیز افزایش یافت. فیلم‌های تبلیغاتی متفاوتی علیه آنها در تلویزیون دولتی ایران و همچنین تلویزیون پرس تیوی، ارگان انگلیسی زبان حکومت و همچنین در اینترنت در سطح وسیع پخش شد تا بهانه‌ای برای سرکوب معترضین و چسباندن آنها به آمریکا و اسرائیل و انجمن پادشاهی باشد. در دادگاه نمایشی که در تاریخ 8 آگوست 2009 میلادی برای سرکوب مبارزات اعتراضی به نتایج انتخابات برگزار شد، 11 نفر از کسانی که در این دادگاه محاکمه شدند از طرفداران سازمان تندر معرفی شدند.
در تاریخ 12 ژانویه 2010 استاد فیزیک دانشگاه تهران مسعود علی محمدی یکی از هواداران جنبش اعتراضی در مقابل خانه‌اش ترور شد. 2 هفته بعد مقامات تهران مدعی شدند که به اندازه کافی مدارک در اختیار دارند که ثابت می‌کند دست‌اندرکاران رادیو تندر مسئول ترور این استاد دانشگاه بودند و برای نخستین بار از طریق سفارت سوئیس در تهران خواستار استرداد مدیران رادیو تندر به ایران شدند که این درخواست از سوی مقامات امریکا به عنوان یک درخواست بی‌شرمانه رد شد. شارمهد تابستان سال 1399 در دبی توسط ماموران حکومت ایران روبوده شد. بر اساس برنامه‌های ضبط شده که از اعترافات اجباری از جمشید شارمهد توسط صدا و سیما و تصنیم منتشر شد، وی به اتهاماتی که پس از دستگیری در امارات متحده عربی و انتقال به عمان به او نسبت دادند به اعدام محکوم شد. وی از سوی نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی به نقش داشتن در اقدامات، انفجار حسینیه سیدالشهدا شیراز، انفجار در سد سیوند محکوم شد. هرچند پیشتر در رابطه با بمبگذاری سال 1387 در حسینیه شیراز 4 نفر به نامهای علی موسوی، روزبه یحیی‌زاده، علی اصغر پشتر و محسن اسلامیان محکوم و اعدام شده بودند. تحلیلگران مفقود شدن فرود فولادوند و اتهامات وارد شده به وی را مرتبط با این بمبگذاری خواندند. شارمهد در ایران در دادگاه انقلاب به ریاست قاضی صلواتی به اتهام افساد فی‌الارض از طریق طراحی و هدایت اقدامات تروریستی محاکمه و به اعدام محکوم شد. روابط عمومی دادگستری کل استان تهران در رابطه با حکم اعدام جمشید شارمهد اعلام کرد: پس از اتمام رسیدگی به پرونده و انجام تحقیقات، دادگاه انقلاب تهران جمشید شارمهد سرکرده گروه تروریستی تندر را به اتهام افساد فی‌الارض از طریق طراحی و هدایت اقدامات تروریستی به اعدام محکوم کرد. در این اطلاعیه آمده است گروهک تروریستی تندر در اواسط سال 1382 توسط تعدادی از عناصر سلطنت طلب به سرکردگی فتح‌الله منوچهری یعنی فرود فولادوند با رویکرد تئوریزه کردن تروریست ضد دینی در انگلستان تأسیس شده است. این گروهک تروریستی با بهره‌گیری از رسانه‌های دیداری، شنیداری و مجازی مطالب توهین‌آمیزی علیه دین مبین اسلام انجام داده‌اند. پس از انتخاب شارمهد در سال 1385 به عنوان سرکرده گروه، از رویکرد نرم به رویکرد سخت و تروریستی تغییر مسیر دادند و به اقدامات تروریستی در اماکن مذهبی، اقتصادی و حساس پرداختند، به طوری که اقدامات جنایتکارانه این گروهک موجب ناامنی جامعه و به خاک و خون کشیده شدن مردم شد. بر اساس مستندات پرونده، جمشید شارمهد قصد انجام 23 اقدام تروریستی را داشت که موفق به انجام 5 مورد از آنها شده است. اتهامات آقای جمشید شارمهد که بر اساس کیفرخواست صادره در جلسات دادگاه قرائت شد بر این اساس بود: افساد فی‌الارض از طریق هدایت و رهبری گروه تروریستی تندر، طراحی و هدایت اقدامات تروریستی، بمبگذاری در حسینیه شیراز مورخی 24 فروردین سال 1387 که موجب به شهادت رسیدن 14 نفر و مجروح شدن بیش از 300 نفر شد. بمبگذاری در دهانه تونل سد سیوند در شیراز، برنامه‌ریزی و طراحی جهت ترور مسئولین. برنامه‌ریزی و ساخت بمب جهت انفجار در کتابخانه و حوزه علمیه آیت الله گلپایگانی رحمت الله در قم که منجر به آتش‌سوزی در هتل جهان تهران شد. انفجار در کفشداری حرم مطهر حضرت امام خمینی رحمت الله و به هلاکت رسیدن تروریست بیژن عباسی در 30 خرداد 1388. انفجار دکل صدا و سیمای شیراز، انفجار بمب صوتی در پالایشگاه آبدانان ایلان، تحریق پالایشگاه شاهرود. افشای اطلاعات طبقه بندی شده مختصات موشکی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. ارتباط و همکاری با افسران اطلاعاتی دولت متخاصم آمریکا و رژیم صهیونیستی، تأمین مالی اقدامات تروریستی در ایران به مبلغ بیش از $30,000. برنامه‌ریزی و طراحی انفجار لوله‌های انتقال نفت بندر گناوه. برنامه‌ریزی به قصد ترور یکی از مقامات محلی شهرستان مریوان. برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در سرکنسولگری روسیه در رشت.
برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در مصلی رشت حین برگزاری نماز جمعه. طراحی و برنامه‌ریزی به قصد ترور استاندار وقت گیلان. طراحی و برنامه‌ریزی به قصد مسموم کردن آب شرب شهر مقدس قم. برنامه‌ریزی به قصد انفجار در حرم مطهر حضرت معصومه. برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در حوزه علمیه امامزاده شاه فیض شیراز. برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در مسجد دانشگاه شیراز. برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در سرویس‌های حمل و نقل پرسنل سپاه و بسیج. برنامه‌ریزی به قصد ترور امام جمعه وقت شیراز. برنامه‌ریزی به قصد سرقت مسلحانه از بانک‌ها و صرافی‌ها. برنامه‌ریزی به قصد انفجار در نمایشگاه بین‌المللی کتاب تهران. برنامه‌ریزی به قصد انفجار در حوزه علمیه حضرت عبدالعظیم حسنی در شهر ری. برنامه‌ریزی به قصد عملیات تروریستی در مجلس شورای اسلامی. برنامه‌ریزی جهت انفجار در وزارت امور خارجه و طراحی 30 اقدام دیگر که با اشراف اطلاعاتی سربازان گمنام امام زمان خنثی شد. پس از دستگیری متهم و صدور کیفرخواست، رسیدگی به این پرونده در 7 جلسه با حضور متهم، وکیل وی و خانواده شهدای ترور به ریاست قاضی صلواتی برگزار شد. متهم در مراحل مختلف رسیدگی به پرونده مسئولیت تمام اقدامات تروریستی گروهک تروریستی تندر را بر عهده گرفت و بر تاثیرگذاری خود بر مجریان و عوامل اقدامات تروریستی که به شهادت و زخمی شدن ده‌ها تن از شهروندان ایران منجر شده بود اذعان داشت. پس از بررسی کامل پرونده، مستندات و قرائن موجود و اخذ دفاعیات متهم و وکیل وی، بر اساس رأی دادگاه، اقدامات جمشید شارمهد به طور گسترده موجب اخلال شدید در نظم عمومی و از مصادیق افساد فی الارض بود. به ذکرکاری متهم محرز و مسلم تشخیص و به اعدام محکوم شد. این حکم قابل فرجام‌خواهی در دیوان عالیه کشور است. مسعود ستایشی سخنگوی قوه قضاییه گفت: جمشید شارمهد با رسیدگی عادلانه دستگاه قضایی در دادگاه صالحه به اعدام محکوم شد. بمبگذاری شیراز در سال 1387. در روز شنبه 24 فروردین 1387 ساعت 21:15 انفجاری در حسینیه شهدا وابسته به کانون رهبویان وصال در شهر شیراز، مرکز استان فارس رخ داد که 14 نفر در آن کشته شدند. احتمال بمبگذاری در اظهار نظرهای اولیه منتفی اعلام شد و در ساعات بعدی نیز فرمانده انتظامی استان فارس اعلام کرد این انفجار خرابکاری نبود. احتمالاً علت این حادثه به دلیل سهل‌انگاری بود، زیرا چندی پیش در همین محل یک نمایشگاه در وصف جنگ ایران و عراق برپا شده بود و احتمال می‌رفت مهمات باقی مانده در محل عامل این انفجار باشد. فرمانده نیروی انتظامی استان فارس گفت: بر اساس کارشناسی‌های اولیه، انفجار شنبه شب در مرکز فرهنگی مذهبی رهبویان وصال شیراز عمدی و خرابکاری نبود. سردار علی مؤیدی در گفتگو با خبرنگار فارس افزود: ساعت 21:15 شنبه شب یک انفجار در مرکز فرهنگی مذهبی رهبویان وصال حسینیه سیدالشهدای شیراز رخ داد که بلافاصله نیروهای امدادی در محل حضور یافتند. وی در ارتباط با این حادثه گفت: احتمالاً علت این حادثه یک سهل‌انگاری ساده بود. او افزود: احتمال می‌رود مهمات باقی مانده در محل عامل این انفجار باشد. وی هر گونه خرابکاری و اقدام ضد امنیتی در این حادثه را منتفی دانست. به گزارش فارس، مقامات استان فارس از جمله آیت الله محی الدین حائری شیرازی، نماینده ولی فقیه و امام جمعه شیراز، استاندار فارس، فرماندار شیراز، مدیر کل اطلاعات، فرمانده سپاه منطقه فارس و فرمانده نیروی انتظامی استان از محل حادثه بازدید کردند. در نهایت گزارش دادند در این حادثه 14 تن شهید و 215 مجروح داشتیم. اطلاعیه دبیرخانه شورای امنیت ایران درباره حادثه انفجار شیراز. دبیرخانه شورای امنیت زیر مجموعه وزارت کشور درباره حادثه انفجار کانون رهبویان شیراز بیانیه‌ای صادر کرد و علت این حادثه را انفجار ناشی از وجود برخی اقلام جنگی در نمایشگاه یادمان شهدا در محل حسینیه سیدالشهدا دانست. به گزارش شهاب نیوز، دبیرخانه شورای امنیت کشور در این اطلاعیه ضمن رد اخبار و گزارش‌های مبنی بر انفجار،
یک بمب دستساز در کانون رهپویان وصال از رسانه‌ها، خبرنگاران و کارشناسان خواست از هر گونه گمانه‌زنی و یا اظهار نظر غیر کارشناسی در این رابطه خودداری نمایند. متن کامل اطلاعیه شورای امنیت کشور که برای رسانه‌ها ارسال شد به شرح زیر است. با ابراز تأسف و تأثر عمیق از بروز حادثه دلخراش مورخ 24/1/87 در محل حسینیه سیدالشهدا شیراز، بدین وسیله به مردم شریف کشورمان، خصوصاً مردم استان فارس و خانواده‌های جانباختگان حادثه تسلیت عرض نموده و از خداوند منان برای آن مرحومان رحمت واسعه و برای بازماندگان صبر جمیل و اجر جزیل و برای مجروحان حادثه شفای عاجل مسئلت داریم. با توجه به ارائه اخبار و گزارش‌های پراکنده و بعضاً ناهماهنگ از سوی جراید، روزنامه‌های مرکز و محلی، نشریات، سایت‌های خبری داخلی و خارجی و غیره، پیرامون علت یا دلیل بروز این حادثه به استحضار مردم شریف کشور می‌رسانیم. بر اساس مطالعات و بررسی‌های میدانی دقیق صورت پذیرفته از سوی نمایندگان و کارشناسان ارشد اعزامی شورای امنیت کشور به شیراز، مشخص گردید علت اصلی حادثه دلخراش مورخ 24/1/1387 انفجار ناشی از وجود برخی از مهمات جنگی موجود در غرفه یادمان شهدا در حسینیه سیدالشهدا بود و انفجار هر گونه بمب یا انتقال مواد انفجاری از بیرون توسط عوامل و عناصر معاند، اعم از داخلی و خارجی در این حادثه منتفی است. در عین حال پیرامون جزئیات مربوط به نحوه و چگونگی انفجار، اقلام جنگی نمایشگاه یادمان شهدا بررسی‌های کارشناسی فنی همچنان ادامه دارد و نتایج نهایی در آینده نزدیک اعلام خواهد شد. لذا با نگرش به مراتب فوق از تمامی ارباب جراید، صاحبان قلم، کارشناسان، خبرنگاران و تهیه کنندگان خبر و گزارش انتظار می رود از هر گونه گمانه‌زنی و یا اظهار نظر غیر کارشناسی در این رابطه خودداری نمایند. گفتنی است شورای امنیت کشور با شورای عالی امنیت ملی که بالاترین مرجع تصمیمات مربوط به امنیت ایران است، تفاوت دارد و شورای امنیت کشور با ریاست وزیر کشور تشکیل جلسه می دهد. در 18 اردیبهشت پور محمدی وزیر کشور در دیدار با خانواده قربانیان رویداد گفت: برای عرض تسلیت آمده بودم، اما در اواسط راه یکی از برادران با من تماس گرفت و گفت که بمبگذاران حادثه اخیر را دستگیر کردیم. این تروریست‌ها که در یکی از استان‌های دیگر در حال عملیات برای انجام بمبگذاری بودند دستگیر شدند و به بمبگذاری در حسینیه شیراز اعتراف کردند. ساعتی بعد از انتشار خبر، متنی از سوی وزارت اطلاعات در اختیار خبرگزاری‌ها قرار داده شد که در آن آمده بود: وزارت اطلاعات و نیروی انتظامی از لحظه اول کار تحقیقات در این خصوص را به جد شروع کردند، اما در صحنه حادثه تیم فنی آنچه را به دست آوردند بیانگر آن بود که این مسائل حاکی از اقدامی عمدی نبود، ولی تحقیقات ادامه پیدا کرد. پس از مدتی عوامل بمبگذاری توسط نیروهای وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی ایران شناسایی و تحت تعقیب قرار گرفتند و عامل اصلی که قصد بمبگذاری در دیگر نقاط کشور را داشت و تلاش می‌کرد از کشور خارج شود دستگیر شد. به گفته وزیر اطلاعات، عوامل این رویداد در تدارک بمبگذاری در استانی دیگر بودند. وزیر اطلاعات ارتباط داشتن بمبگذاری با گروه‌های اسلامی، خصوصاً با توجه به تهدیدات القاعده را رد کرد و آن را به گروه‌های سلطنت طلب و با حمایت کشورهای داعیه‌دار حقوق بشر و دفاع از حقوق ملت‌ها و ضد تروریسم نسبت داد. مقامات دولتی گفتند که به دلایل امنیتی دروغ گفته بودند. به گفته رسانه‌ها، بمب 8 پوندی منفجر شده ساخت انگلیس و کنترل از راه دور بود که برای کشتن 1000 نفر کافی بود، اما کار گذاشتن بمب در کنار ستون و نحوه ریزش ساختمان تلفات را محدود کرد. مقامات دولتی پس از انکار اولیه، پس از چندی بمبگذاری را تایید و اعلام کردند که 12 مظنون را پیش از منفجر کردن کنسولگری روسیه در رشت و چند مکان مذهبی دیگر در قم دستگیر کردند. عبدالله شهبازی با بیگناه خواندن افراد بازداشت شده و با یادآوری اطلاعات پیرامون عملکرد سعید امامی، معاون امنیتی وزارت اطلاعات در دولت اول هاشمی رفسنجانی، مدعی شد که در این مورد نیز همچون بمبگذاری در آرامگاه علی ابن موسی، وزارت اطلاعات در حال پرونده‌سازی برای افراد بیگناه و منحرف کردن پرونده از مسیر واقعی خود بودند. وی همچنین تصاویری از 2 تن از دستگیر شدگان، فرامرز شیخ الاسلامی و محمد شاه قطبی که از سوی وزارت اطلاعات سلطنت طلب نامیده شده بودند را در وبگاه خود منتشر کرد.
در متن بیانیه عبدالله شهبازی آمده است: انفجار حسینیه شیراز و پیامدهای آن بازی خطرناکی بود که با ابهامات بسیاری آغاز شد. به همین دلیل سخنی دلسوزانه با آیت الله دری نجف‌آبادی داستان کل کشور دارم. حادثه حسینیه سیدالشهدای شیراز محل برگزاری جلسات هفتگی کانون رهبویان وصال را از نخستین لحظات با شنیدن صدای انفجار دنبال کردم. یکی از اولین گزارش‌های خبری و تصویری را در این زمینه در وبلاگم منتشر نمودم. از همان ساعات اولیه شیوه برخورد با این حادثه مهم که به شهادت و مجروح شدن حدود 200 نفر انجامید، ابهام‌های جدی را نه تنها برای من بلکه برای بسیاری از مردم شیراز پدید آورد. از همان آغاز کاملا روشن بود که این حادثه خرابکاری سازمان یافته است. علاوه بر گواهی افراد مطلع و معتمد و متخصص که محل نمایشگاه جنگ معروف به معراج شهدا را در مکان حسینیه فوق از نزدیک می شناختند، با قطعیت و یقین کامل بر فقدان مهمات مسلح در غرفه فوق گواهی می دادند، دلیلی نداشت که مهمات تخریب نشده و کهنه تصادفاً در همان شب و در همان ساعتی که مراسم هفتگی حسینیه برگزار می شد، آن هم درست در زمان معینی از این مراسم منفجر شود، همه شواهد بر سازمان یافته و عمدی بودن حادثه گواهی میداد. از همان آغاز فرماندار شیراز سرهنگ ابراهیم عزیزی و سپس دیگران به تأسی از او با اصرار تمام بر غیر عمدی بودن انفجار تاکید کردند. محل انفجار را در کنترل شدید خود گرفتند و به شدت کوشیدند تا اخبار مربوطه را کنترل و سانسور کنند. آقای غلامرضا سلطانی که گویا از مربیان تخریب سپاه است، شروع این اقدامات نامتعارف و عجیب را چنین توصیف می‌کند. سوال: آیا شما صحنه واقعه را از نزدیک دیدید؟ سلطانی: بله، وقتی به صحنه رسیدم هنوز مجروح در محل بود. من سرم را در چاله‌ای که توسط مواد منفجره ایجاد شده بود بردم. داشتم مزه می‌کردم و صحنه را بررسی می‌کردم که آقای فرماندار سرهنگ عزیزی با کارشناسش رسیدند. این کارشناس که از نظر سیاسی نانخور عزیزی است، همان ابتدا این طرف و آن طرف می‌پرید و مرتب می‌گفت اصلاً بمب نبود، از نمایشگاه بود. هرچه هم ما گفتیم فلانی اینطوری نکن، افاقه نکرد. در نهایت هم در میان اعتراض شدید جوانان و دانشجویان به ویژه شرکت کنندگان در مجالس هفتگی کانون رهبویان وصال و ناباوری افکار عمومی و مردم شهر، موج بزرگی از انکار عمدی بودن این حادثه آغاز شد. ادعا می شود که این انکار سازمان یافته و ترفند هوشمندانه اطلاعات برای کشف شبکه بمبگذاران و دستگیری آنان بود. قطعاً چنین نیست. اگر قرار بود برای فریب دادن و ردیابی و کشف و دستگیری بمبگذاران اعلام بمبگذاری مسکوت گذارده شود، نیازی نبود چنین چالش جدی و جنجالی میان جوانان و دانشجویان با مسئولین استان پدید آید. نهایتاً هم به ایجاد ستاد حقیقتیاب دانشجویی حادثه انفجار در کانون رهبویان وصال بیانجامد. نیاز نبود که این مسئله در اطلاعیه شورای امنیت کشور مورخ 27 فروردین 87 که به ریاست آقای مصطفی پورمحمدی وزیر وقت کشور تشکیل جلسه داد به شکل زیر اعلام شود. با ابراز تأسف و تأثر عمیق از بروز حادثه دلخراش مورخ 24/1/87 در محل حسینیه سیدالشهدای شیراز، بدین وسیله به مردم شریف کشورمان، خصوصاً مردم استان فارس و خانواده‌های جانباختگان حادثه تسلیت عرض می‌کنیم و از خداوند منان برای آن مرحومان رحمت واسعه و برای بازماندگان صبر جمیل و اجر جزیل و برای مجروحان حادثه شفای عاجل مسالمت داریم. با توجه به ارائه اخبار و گزارش‌های پراکنده و بعضاً ناهماهنگ از سوی جراید، روزنامه‌های مرکز و محلی، نشریات و سایت‌های خبری داخلی و خارجی درباره علت یا دلایل بروز این حادثه به استحضار مردم شریف کشور می‌رساند. بر اساس مطالعات و بررسی‌های میدانی دقیق صورت پذیرفته از سوی نمایندگان و کارشناسان ارشد اعزامی شورای امنیت کشور به شیراز مشخص گردید علت اصلی حادثه دلخراش مورخ 24/1/87 انفجار ناشی از وجود برخی از مهمات جنگی موجود در غرفه یادمان شهدا در حسینیه سیدالشهدا بوده است و انفجار هر گونه بمب یا انتقال مواد انفجاری از بیرون به دست عوامل و عناصر معاند اعم از داخلی و خارجی در این حادثه منتفی است. در این حال پیرامون جزئیات مربوط به نحوه و چگونگی انفجار اقلام جنگی، نمایشگاه یادمان شهدا بررسی‌های کارشناسی فنی همچنان ادامه دارد و نتایج نهایی در آینده نزدیک اعلام خواهد شد.
لذا با نگرش به مراتب فوق از تمامی ارباب جراید، صاحبان قلم، کارشناسان، خبرنگاران و تهیه کنندگان خبر و گزارش انتظار می رود از هر گونه گمان زنی و یا اظهار نظر غیر کارشناسی در این رابطه خودداری کنند. به عبارت دیگر، شورای امنیت کشور که با شورای عالی امنیت ملی تفاوت دارد و ریاست آن با وزیر کشور است، از اصحاب قلم و رسانه خواست که حادثه فوق را تعمدی و بمبگذاری و خرابکاری نخوانند. در پیامد این اطلاعیه که با حیرت و اعتراض شدید در شیراز مواجه شد، آیت الله جنتی، خطیب نماز جمعه 30 فروردین تهران، حادثه را به صراحت تصادفی و ناشی از انفجار مهمات در نمایشگاه فوق خواند. این اظهارات نیز با واکنش اعتراضی شدید دانشجویان و جوانان در شیراز مواجه گردید. از همان زمان کامنت‌های اینترنتی در وبگاه‌ها و وبلاگ‌های متعدد حاکی از آن بود که بخش قابل توجهی از جوانان و دانشجویان شیراز حادثه را خرابکاری می‌دانند و به عملکرد فرماندار شیراز و مسئولین استان فارس در این زمینه و نیز به اطلاعیه وزارت کشور به شدت معترض هستند. سرانجام شب چهارشنبه 18 اردیبهشت 1387 آقای محسنی اژه‌ای وزیر اطلاعات پس از اجلاس هیئت دولت در شیراز در حضور مقام معظم رهبری طی مصاحبه‌ای در فرودگاه شیراز اعلام کرد که حادثه حسینیه رهبویان بمبگذاری هدایت شده از سوی کشورهای خارجی بود که عوامل آن دستگیر شدند. ابتدا ماهیت بمبگذاران و نام این کشورهای خارجی گفته نشد، ولی اندکی بعد این حادثه بمبگذاری از سوی یک شبکه سلطنت طلب اعلام گردید. کمی بعد ماجرا پیچیده‌تر و سازمان یافته‌تر عنوان شد و ابعاد آن بالا گرفت. از ارتباطات شبکه‌ای بمبگذاری با دولت‌های آمریکا و انگلیس و اسرائیل سخن رفت. خبر انفجار هتلی در تهران، تلاش برای انفجار سرکنسولگری روسیه در رشت جایی انعکاس پیدا نکرد. در سخنان بعدی وزیر اطلاعات، نقش دولت بریتانیا در این حادثه به تدریج کمرنگ‌تر شد. وزیر اطلاعات با بیان اینکه کسانی که انفجار حسینیه شیراز را بر عهده داشتند از امریکا هدایت می‌شدند و همه آموزش بمبگذاری، اقدامات اطلاعاتی و زمینه فرار را برایشان تدارک می‌دیدند، افزود: حمایت مالی و تجهیزات خرابکاری را هم کسانی که ساکن امریکا هستند در اختیار آنها می‌گذاشتند. دستور حادثه شیراز هم از سوی آنها صادر شده بود و هدفشان مراکز علمی، حوزوی، حسینیه‌ها و مساجد بود. هدف آنها این بود که اختلافات مذهبی را با این ترورها و بمبگذاری‌ها هدایت کنند. رو بودن امام جمعه‌ها، حمله به مساجد اهل سنت و دیگر اقدامات از سوی شبکه‌های مختلفی که از امریکا هدایت می‌شد صورت می‌گرفت. آقای محسن اژه‌ای اعلام کرد هدف بعدی آنها در شهر رشت و سرکنسولگری روسیه بود تا با انفجار آن رابطه بین ایران و همسایگان را به هم بزنند. وزیر اطلاعات در گفتگوی اول خرداد 1387 خود گفت: به گزارش خبرنگار سیاسی خبرگزاری وزیر اطلاعات در حاشیه جلسه هیئت دولت به خبرنگاران گفت: در انفجار شیراز عمدتاً آمریکا دخالت داشت. ما مستندات خوبی از دخالت آمریکا در امور داخلی کشورهای منطقه و ایران در دست داریم. اژه‌ای در پاسخ به این پرسش که آیا هدف تروریست‌ها شخصیت‌ها و مراجع تقلید بود افزود: شبکه‌هایی از خرابکاران را دستگیر کرده ایم که هدفشان ناامن‌سازی مناطق علمی به ویژه حوزه‌های علمیه بود. وزیر اطلاعات در مورد اطلاعات بیشتر درباره دستگیر شدگان گفت: اکنون نمیتوان در این مورد صحبت کرد و اعلام بیشتر منوط به دستور قاضی پرونده است. اژه‌ای در پاسخ به این سوال که آیا هنوز شاخه‌هایی از خرابکاران دستگیر نشدند گفت: سعی ما بر این است که تمام شاخه‌های خرابکاری را دستگیر کنیم و از این بابت مردم دغدغه‌ای نداشته باشند. خبرنگاری از اژه‌ای پرسید: آیا صحیح است که روسیه به خاطر بمبگذاری در کنسولگری خود در شمال ایران از مقامات ایران ناخرسند است؟ اژه‌ای پاسخ داد: اطلاعات شما غلط است و حتی روسیه از ما تشکر هم کرده است. آیت الله دوری نجف آبادی دادستان کل کشور در بازگشت از سفر به شیراز در فرودگاه این شهر اعلام کرد که دادگستری استان فارس با حسن نیت و تعامل مطلوب این پرونده را در اختیار دادستانی کل کشور قرار داده است. دوری نجف آبادی اشاره کرد که 10 تن از متهمان دستگیر شده در این پرونده از اهالی استان فارس هستند. او دستگیر شدگان را افرادی مزدور، جنایتکار و خبیث خواند و گفت:
فعالیت این گروه از 1 سال قبل آغاز شده و قضایای سد سیوند و ماجراهای دیگر را این افراد انجام دادند. دادستان کل کشور گفت افرادی که در خارج از کشور وظیفه هدایت و حمایت از این مزدوران جنایتکار را عهده‌دار بودند، تحت پیگرد قضایی جمهوری اسلامی قرار دارند و این پیگردها تا دستگیری و محاکمه آنان در دادگاه صالحه ادامه خواهد داشت. دوری نجف آبادی با تاکید بر اینکه حمایت آمریکا و اسرائیل از این گروه تروریستی محرز شده است گفت بر اساس اسناد مالی و مدارک به دست آمده از این افراد و همچنین اعترافات متهمان این ارتباط مشخص و محرز است. دادستان کل کشور گفت این گروه تروریستی که مدعیان دروغین آزادی و حقوق بشر آنان را حمایت می‌کردند، قصد داشتند در نمایشگاه کتاب نیز بمبگذاری کنند و بر اساس اعترافات متهمان هدفشان خرابکاری و بمبگذاری در مکانهای عمومی که بیش از 300 نفر جمعیت در آن تردد دارند بود. دوری نجف آبادی در خصوص علت اعلام نظریه‌های اولیه که از سوی برخی مسئولان استان فارس و کشور با قاطعیت بیان شده و احتمال خرابکاری را منتفی دانستند گفت دستگاه قضایی در این خصوص هیچ اظهار نظری نداشت. اظهار نظر محققین و تحلیلگران سیاسی در جهان امروز در زمان حادثه مرسوم است و به کشف حقیقت یاری می‌رساند. به ویژه در حادثه‌ای که با ابهام‌های فراوان آغاز شد و افکار عمومی را نسبت به اظهارات متناقض مسئولین بدبین و شکاک نمود. همان گونه که رهبری فرمودند محافظه‌کاری قتلگاه انقلاب است، به ویژه زمانی که تمامی شواهد حاکی از آن است که جان عده‌ای جوان بیگناه و آبروی نظام مقدس جمهوری اسلامی، حیثیت شخصیت روحانی خدومی چون آیت الله دوری نجف آبادی در کنار اعتبار و حیثیت دولت عدالتخواه دکتر احمدی نژاد آماج برخی بازی‌های خطرناک قرار گرفته که پیش‌نمونه‌های آن را در تاریخ قریب به 3 دهه موجودیت نظام اسلامی در ایران مکرر دیده‌ایم. در رابطه با ابهام‌های موجود در زمینه انفجار کانون رهبویان وصال، توجه آیت الله دوری نجف آبادی به عنوان دادستان کل کشور که مسئولیت مستقیم پرونده را متقبل شد، به موارد زیر جلب می‌کنم. 1. آخرین گزارش منتشر شده ستاد حقیقتیاب دانشجویی حاصل کار 2 ماهه فنی دانشجویان عضو ستاد فوق میباشد. این گزارش نظریه اعلام شده از سوی وزیر اطلاعات را منتفی دانست. بررسی در این گزارش تخصصی نشان میداد که حادثه به دلیل منفجر شدن مین پلاستیکی TM46 ضد تانک از نوع ایرانی موجود در غرفه نمایشگاه جنگ معراج شهدا واقع در کانون رهبویان وصال رخ داد. مواد RDX ماده منفجره موجود در مینهای فوق در محل انفجار یافت شد. وجود آن توسط کارشناسان هیئت‌های مختلف اعزامی در آزمایشگاه به اثبات رسید. بنابراین با استناد به گزارش‌های کارشناسی آزمایشگاهی فوق که در اختیار نهادهای مسئول از جمله ستاد مشترک سپاه پاسداران انقلاب اسلامی است، هیچ شبهه‌ای در اینکه مین فوق عامل اصلی انفجار بوده وجود ندارد. 2. ماده RDX را نمیتوان به طور دستساز تولید کرد. این ماده محصولی کاملا آزمایشگاهی و تخصصی نظامی است که در مینهای فوق و مهمات مشابه به کار می‌رود. بنابراین موارد ادعا شده توسط وزیر محترم اطلاعات درباره شبکه فوق نمیتواند منطبق با انفجار در کانون رهبویان وصال باشد. ممکن است شبکه‌ای خرابکار با مختصات گفته شده از سوی وزارت اطلاعات وجود داشته باشد، ولی با توضیح قبلی و تطبیق آن با اظهارات وزیر اطلاعات این شبکه نمیتوانست عامل انفجار در کانون رهبویان وصال باشد. 3. این مین چنان که تصاویر نشان داد از مدت‌ها قبل از انفجار در غرفه وجود داشت. مین فوق چنانچه گفته شد غیر مسلح و فاقد چاشنی بود. به رغم وجود مواد منفجره RDX در درون آن قابلیت انفجار نداشت. لازم به توضیح است که در غرفه فوق چنان که تصاویر نشان می‌دهد مین دیگری از نوع VS22 ضد خودرو نیز وجود داشت که کاملا خالی و فاقد مواد منفجره بود. 4. تحقیقات نشان می‌دهد که خرابکاران با اطلاع از خنثی نبودن مین ضد تانک فوق نقشه انفجار را با دقت طراحی و با فراغ بال اجرا کردند. 5. طبق این تحقیق و تحقیقات مستند دیگر، برخی نهادهای مسئول خرابکاران در زیر غرفه نمایشگاه جنگ بمبی دستساز و کوچک با قدرت تخریب اندک کار گذاشتند که از طریق کنترل از راه دور منفجر شد.
این انفجار کوچک به عنوان چاشنی عمل کرد و به انفجار مین ضد تانک انجامید. 6. با توجه به توضیحات فوق، خرابکاران نمی‌توانستند با محیط کانون رهبویان وصال بیگانه باشند. به عبارت دیگر آنان در کانون فوق دارای افرادی نفوذی و کاملا مطلع از جزئیات بودند. 7. علاوه بر مغایرت این تحقیقات با اظهارات وزیر اطلاعات، آنچه ماجرای شبکه ادعایی فوق را حساس‌تر کرد و آن را به یکی از مسائل درجه اول ملی بدرساخت، اوجگیری گام به گام تبلیغات در این زمینه و گسترش روزافزون دعاوی درباره ابعاد حیرت انگیز عملکرد این شبکه که گویا به گفته مقامات اطلاعاتی از چند جوان کم سن و سال متأثر از شبکه‌های تلویزیونی فارسی زبان لس آنجلسی ایجاد شده بود. از زمان کودتای نوژه 1359 سلطنت طلبان به هیچ گونه عملیات تروریستی و بمبگذاری در ایران دست نزدند. اصولاً در چنین قد و قواره و واجد چنین جرأت و جسارتی نبودند. تمامی عملیات مشابه در دوران جنگ تحمیلی و پس از آن از سوی فرقه رجوی و استخبارات حکومت صدام با هدایت سالارجاف اجرا می‌شد. معلوم نیست گروه جوان هوادار رضا پهلوی که با تیپ اجتماعی آنان کاملاً آشناییم، به ناگاه چگونه دارای چنین اقتدار و جسارت و انگیزه‌های آرمانخواهانه و قدرت سازماندهی شدند که برای انفجار سرکنسولگری روسیه و لوله‌های نفت و حوزه‌های علمیه و مسلای تهران و غیره طراحی و حتی اقدام کنند. معلوم نیست چرا از میان این همه برنامه عریض و طویل فقط انفجار حسینیه رهبویان شیراز تحقق یافت که آن هم منطبق با داده‌های ارائه شده از سوی وزیر اطلاعات نیست. 8. همزمانی این تبلیغات از سوی برخی کانون‌ها در ایران با اوجگیری بحران در منطقه و پایان قریب الوقوع حکومت جنون‌آمیز نومحافظه‌کاران در آمریکا و اوجگیری بی‌سابقه تحرکات جنگ افروزانه ضد ایرانی از سوی آنان، این بیم را برمی‌انگیزد که تبلیغات فوق دستمایه‌ای برای ایجاد تعارض خونین میان ایران و آمریکا و تحقق آرزوی شوم جنگ افروزان نومحافظه‌کار و صهیونیست باشد. 9. اعترافات تلویزیونی دستگیر شدگان برای افکار عمومی قانع کننده نخواهد بود. ما در ماجرای جنجال پرونده قتل‌های زنجیره‌ای از طریق مطبوعات با ماجرای مهدی نحوی آشنا شدیم و صحت این ماجرا به تایید افراد مطلع و موثق رسیده است. در ماجرای انفجار خونین حرم مطهر رضوی بمبگذاران شناخته نشدند. سعید امامی معاون وقت امنیت وزارت اطلاعات سناریویی را طراحی کرد. او ابتدا شنود مکالمات یکی از فرماندهان طالبان مستقر در نزدیکی مرزهای ایران در افغانستان را به مقامات مربوطه ارائه داد که می‌گفت عملیات انجام شد. آن زمان در افغانستان روزانه هزاران عملیات انجام می‌شد، ولی سعید امامی مدعی شد که این شنود مربوط به انفجار حرم رضوی علیه السلام است و چون اعلام این خبر به تشدید اختلاف میان شیعه و سنی و جنگ احتمالی با طالبان خواهد انجامید، برای اجتناب از این تعارض باید بمبگذاری را به منافقین منتسب کرد. در نتیجه جوانی 18-19 ساله از توابین زندانی عضو مجاهدین به نام مهدی نحوی را یافتند و با وعده آزادی او را به همکاری ترغیب کردند. مهدی نحوی را به صورت فردی مجروح در اثر اصابت گلوله گریم کردند. سپس در بیمارستان مصاحبه تصویری با وی انجام دادند. وی که گویا در آستانه مرگ بود، بمبگذاری در حرم را متقبل شد. سپس نحوی را با اتومبیل به تهران پارس بردند و او را آزاد کردند. کمی پس از آزاد شدنش او را به محاصره گرفتند و به گلوله بستند. نحوی کشته شد. همان شب خبر درگیری مسلحانه در تهران پارس و مجروح شدن و اندکی بعد مرگ عامل بمبگذاری در حرم رضوی به همراه مصاحبه نحوی از تلویزیون پخش شد. با توجه به انتشار چنین وقایعی در مطبوعات، مردم چگونه می‌توانند به اظهارات گروهی جوان رفاه طلب و غیر متخصص که گاهی حتی بدون یک تلنگر حاضر به تمکین در برابر هر فشاری هستند باور کنند؟ تصادفاً 2 تن از این دستگیر شدگان را می‌شناسم. این دو را بسیاری از کسانی که در شیراز با امور رایانه و اینترنت به طور فعال سر و کار داشتند می‌شناسند. هر دو به گمان من از جوانان برجسته و بسیار با استعداد در امور رایانه به ویژه نرم افزار بودند که مشابهشان را در تهران ندیدم. دستگیر کردن این دو به اتهام بمبگذاری برایم بسیار عجیب و باور نکردنی بود. سایر دستگیر شدگان را نمی‌شناسم، ولی اگر از جنس این 2 تن باشند، طنز خرس سیاه و خرگوش سفید در عالم واقع در شرف وقوع است. 10. شیرازی‌ها رسیدگی به این پرونده جنجالی و پر از ابهام و تناقض را به آیت الله دری نجف آبادی
دادستان کل کشور پاس دادند. شاید در پس این زرنگی مشیت الهی نهفته باشد. آیت الله دوری که یک بار تجربه تلخ توطئه قتل‌های زنجیره‌ای را که شخص ایشان به عنوان وزیر وقت اطلاعات از هدفهای اصلی آن دسیسه پیچیده بود، شایسته است در این پرونده به تمامی جوانب قضیه توجه نمایند. با توجه به علاقه به آیت الله دوری و اعتقاد به سلامت نفس و حسن نیت ایشان، سخت نگران آنم که انداختن این پرونده به گردن دادستان کل کشور دامی مشابه برای وی باشد. امیدوارم آیت الله دوری نجف‌آبادی با درایت و هوشیاری کامل و مطالعه دقیق گزارش‌های کارشناسی نهادهای مختلف امنیتی و نظامی به ویژه سپاه پاسداران انقلاب اسلامی این پرونده را از آغاز مورد رسیدگی قرار دهند، البته بدون تأثیرپذیری و پروا از هر گونه مصلحت اندیشی کاذب که ممکن است به ایشان القا شود. آنچه را که حق است با قاطعیت پیگیری کند. ابهامات پرونده انفجار در شیراز. وزرای اطلاعات و مقامات کشور علت انکار شدید بمبگذاری رهبویان وصال در روزهای اول را تلاش برای دستگیری عوامل ذکر کردند و گفتند که در ابتدا خود نیز اعتقاد به بمبگذاری نداشتند. این اظهار نظر با اخباری که در رسانه‌های داخلی منتشر شد در تناقض بود. برخی از رسانه‌های خبری داخلی 2 روز پس از انفجار اعلام کردند که عوامل حادثه دستگیر شدند، اما خبر آن اعلام نشد. سید علی محمد دستغیب خواستار عذرخواهی مقامات استان شد و گزارش‌هایی از تحت فشار قرار گرفتن آتش نشانی برای انکار بمبگذاری در روزهای اول و احضار انجوی نژاد به استانداری توسط مقامات دولتی منتشر گردید. هاشمی رفسنجانی نیز گفت اگرچه مسئولان امنیتی در روزهای اول منکر بودند که این تخریب است، شاید به خاطر مصالحی که خود تشخیص داده بودند، آنها به مردمی که آنجا مجروح شدند ظلم کردند. 200 نفر آسیب دیدند و کسانی که واقعا شهید شده بودند آنها را شهید نشناختند. ولی نهایتاً وزیر اطلاعات مسئله را حل کرد و گفت تخریب است. یک عقده از دل مردم شیراز که می‌دیدند نظریه اول درست نیست باز کرد. روزنامه ایران ارگان خبرگزاری رسمی جمهوری اسلامی نوشت به گفته یک مقام امنیتی عوامل بمبگذار اتفاقی و در پی وقوع انفجاری در یکی از هتل‌های تهران دستگیر شد. بنابر ادعای عوامل بمبگذار 8 کیلوگرم مواد منفجره را از شیراز به تهران منتقل کرده بودند و قصد بمبگذاری در مصلی تهران همزمان با برگزاری نمایشگاه کتاب را داشتند که در حین فراوری و آماده سازی مواد منفجره مشتعل و یکی از آنان کشته شد. اما گفته های این مقام امنیتی با روایت وزیر اطلاعات در تناقض بود. طبق اظهارات حکومت ایران متهمان اعدام شده عضو انجمن پادشاهی ایران بودند، اما این انجمن مدعی شد دخالتی در این انفجار نداشت. در 24 اردیبهشت 1387 سخنگوی قوه قضاییه ایران از بازداشت 12 عامل انفجار خبر داد و گفت که این افراد اسلحه، مهمات، تجهیزات ساخت بمب و سیانور داشتند. 2 آذر 1387 جلسه‌ای علنی به ریاست قاضی صلواتی برای 3 متهم اصلی پرونده برگزار شد. در کیفرخواست آنان به انجمن پادشاهی ایران نیز اشاره شده بود. در 21 فروردین 1388 این 3 تن به نام‌های محسن اسلامیان، علی اصغر پیشتر و روزبه یحیی‌زاده در زندان عادل‌آباد شیراز اعدام شدند. خانواده روزبه یحیی‌زاده درخواست کرده بود عبدالفتاح سلطانی وکالت او را در دادگاه تجدید نظر به عهده بگیرد. ولی شعبه اول دیوان عالی کشور اجازه تنظیم وکالتنامه و ملاقات با متهم را به سلطانی نداد. در سال 1389 شبکه پرستیوی در مصاحبه‌ای با یک زندانی به نام علی موسوی مطلق مدعی شد که وی یکی از عوامل بمبگذاری بود و خبر اعدام وی را اعلام کرد. اما بعدها مشخص شد که این اعترافات ساختگی بود و این زندانی آزاد شده است.
زندانی نامبرده یکی از نویسندگان ضد صهیونیست بود و بعد از آن اطلاعی از سرنوشت وی در دسترس نیست. اعدام 3 جوان در ارتباط با انفجار در حسینیه سیدالشهدا در شیراز. روز جمعه 21 فروردین سال 1388 به نقل از مقامات قضایی شهرستان شیراز گزارش شد که 3 نفر که به اتهام بمبگذاری در حسینیه سیدالشهدا در این شهرستان محاکمه و به اعدام محکوم شدند. پس از تایید توسط دادگاه تجدید نظر بامداد جمعه در محل زندان عادل‌آباد شیراز به دار آویخته شدند. خبرگزاری فارس به نقل از دادستان شهرستان شیراز نوشت که احکام اعدام بدون حضور خبرنگاران و مردم و تنها در برابر خانواده‌های کشته شدگان و زخمی‌های این انفجار اجرا شد. خبرگزاری فرانسه به نقل از منابع خبری ایران اسامی اعدام شدگان را محسن اسلامیان 21 ساله، علی اصغر پیشتر 20 ساله، دانشجویان دانشگاه و روزبه یحیی‌زاده 32 ساله گزارش کردند. این 3 نفر در دادگاه بدوی محارب شناخته شده و به اعدام محکوم شدند. به نقل از رئیس کل دادگستری استان فارس گزارش شد که این احکام به تایید مراجع قضایی رسید. محاکمه متهمان این پرونده در دادگاه بدوی با حضور خبرنگاران برگزار شد و رسانه‌های خبری ایران گزارش کردند که دادگاه رأی داد که احکام اعدام باید در نزدیکی محل انفجار و در ملأ عام به اجرا درآید. علاوه بر آن، این 3 نفر به اقدامات دیگری از جمله انفجار در لوله‌های نفتی، مشارکت در توطئه بمبگذاری در تعدادی مدارس مذهبی، تلاش برای براندازی، ایجاد اختلاف فرقه‌ای، شرب خمر، ارتباط با سازمان‌های اطلاعاتی خارجی و عضویت در گروه‌های مخالف جمهوری اسلامی متهم شدند. به گفته رسانه‌های خبری ایران، متهمین به تمامی این اتهام‌ها اعتراف کرده و خود را لایق مجازات دانسته بودند. نهایتاً دادگاه این 3 نفر را محارب تشخیص داد و پرونده را برای رسیدگی به دیوان عالی کشور ارسال کرد. خبرگزاری فرانسه ضمن گزارش اعدام این 3 نفر اعلام کرد شمار کسانی که همزمان با این 3 نفر در ایران اعدام شدند به 68 نفر می‌رسید. جمهوری اسلامی ایران، آمریکا و بریتانیا را به دخالت در انفجار شیراز متهم کرد. علیرضا جمشیدی سخنگوی قوه قضاییه گفت عاملان انفجار شیراز به اشد مجازات محکوم شدند. سخنگوی قوه قضاییه ایران از بازداشت 12 عامل انفجار شیراز خبر داد و گفت که این افراد اسلحه مهمات، تجهیزات ساخت بمب و سیانور داشتند. علیرضا جمشیدی مدعی شد آمریکا و بریتانیا در این حادثه دخالت داشتند و به تروریست‌ها آموزش ساخت بمب داده و تأمین مالی آنها را به عهده داشتند. این افراد به این موارد اعتراف کردند. سخنگوی قوه قضاییه ایران در نشستی با خبرنگاران گفت که دادستان کل کشور مأمور پیگیری این پرونده شده است. وزیر کشور گفت عاملان این حادثه افرادی هستند که به اسم سلطنت طلبی و با حمایت کشورهایی دست به این اقدام زدند که داعیه حقوق بشر و دفاع از حقوق ملت‌ها و ضد تروریسم دارند. خانواده‌های کشته شدگان این حادثه می‌توانند ادعای خسارت کنند و ایران نیز از ظرفیت‌های قانونی خود برای طرح دعوی علیه کشورهای مداخله‌گر استفاده خواهد کرد. این در حالی بود که پس از وقوع این انفجار شورای امنیت ایران اعلام کرد که انفجار ناشی از بمبگذاری و خرابکاری نبود، بلکه بر اثر منفجر شدن برخی اقلام جنگی صورت گرفت که در این حسینیه به نمایش گذاشته شده بودند. انجمن پادشاهی ایران با آنکه عنوان پادشاهی را یدک می‌کشید، اما با هیچ یک از جریان‌های جدی طرفدار نظام پادشاهی در ارتباط نبود. مهرداد خانساری، تحلیلگر سیاسی مقیم لندن، با اشاره به فعالیت‌های شبکه تلویزیونی انجمن پادشاهی ایران، یادآور شد که بیشتر محتوای برنامه‌های این شبکه جنجال‌آفرین و با توهین به مقدسات مذهبی مردم همراه بود. او گفت نام این انجمن در کنار برنامه‌هایی که شبکه تلویزیونی آن را پخش می‌کرد، برای مخالفان نظام جمهوری اسلامی مشکل آفرین بود، چون بیشتر جریان‌های سیاسی به دنبال اسلام ستیزی و توهین به مقدسات مردم نبودند، بلکه مذهب را اعتقاد شخصی می‌دانستند که باید در حیطه فردی باقی می‌ماند.
در نتیجه انجمن پادشاهی ایران با هیچ یک از جریان‌های جدی طرفدار نظام پادشاهی در ارتباط نبود. مهرداد خانساری معتقد بود که انجمن پادشاهی ایران با در نظر گرفتن فعالیت‌هایی که تا قبل از ناپدید شدن رئیس این انجمن انجام شده بود، امکانات و توانایی اقدام‌های تروریستی در داخل ایران را نداشت. با این حال او اضافه کرد: محتوای توهین‌آمیز برنامه‌های شبکه تلویزیونی این انجمن باعث شده بود افراد مذهبی فعالیت‌های آن را محکوم کنند. نظر انجمن پادشاهی ایران درباره دست داشتن اعضای این انجمن در بمبگذاری شیراز. روزیتا منطقی، سخنگوی انجمن پادشاهی، در گفتگو با صدای آمریکا ضمن رد دخالت این انجمن در انفجار گفت: این انجمن هرگز مشی مسلحانه نداشت. او گفت: هیچ یک از اعضای محاکمه شده را نمی‌شناسد و آنان عضو انجمن پادشاهی ایران نبودند. در جلسات دادگاه‌هایی که برای محاکمه متهمان وقایع بعد از انتخابات ریاست جمهوری ایران برگزار شد، بارها نام انجمن پادشاهی ایران تکرار شد. داریوش همایون گفت: ظاهراً فرود فولادوند به تصور اینکه طرفدارانی در داخل کشور دارد به ترکیه رفت تا احتمالاً از مسیر ترکیه وارد ایران شود، ولی گفته شد که ماموران جمهوری اسلامی او را در ترکیه رو بودند و شنیده شده است که او الان زنده و در داخل ایران زندانی است. از زمانی که رئیس انجمن پادشاهی ایران در ترکیه ناپدید شد، خبرهای مختلفی درباره سرنوشت او منتشر شد. بعد از این اتفاق افراد زیادی پیدا شدند که خود را از اعضا و نمایندگی این انجمن معرفی کردند. روزیتا منطقی گفت او به طور مستقیم با فتح‌الله منوچهری کار می‌کرد و هنوز هم سخنگوی انجمن پادشاهی ایران است. بعد از ربوده شدن رئیس انجمن در ترکیه، افراد جدیدی مدعی عضویت و اداره این انجمن شدند که هیچ ارتباطی با انجمن پادشاهی ایران ندارند. داریوش همایون هم به فعالیت‌هایی اشاره کرد که بعد از ناپدید شدن رئیس انجمن پادشاهی ایران به نام این انجمن انجام شد. او گفت: بعد از این اتفاق عده‌ای به نام انجمن پادشاهی پیام‌های الکترونیک می‌فرستادند و هر اقدام تروریستی را به خودشان منتسب می‌کردند. از جمله بعد از انفجار حسینیه شیراز اعلام کردند که در این حادثه دست داشتند و مقامات جمهوری اسلامی هم این موضوع را تایید کردند. بعد از هر اقدام تروریستی در ایران، افرادی به نام انجمن پادشاهی ایران این اقدام را به خودشان نسبت دادند. ولی ثابت کردن این موضوع کار ساده این نیست و نمیتوان فقط به گفته‌های مقامات ایران اعتماد کرد. به طور دقیق ما نمیدانیم که اعضای این انجمن چه کسانی هستند و واقعاً چه کارهایی کردند. این انجمن عضو نمیپذیرد و هوادارانش را هم برای انجام کاری تحریک نمی‌کند. در واقع این انجمن فقط هوادار دارد. تنها افرادی که قبلا مخاطب برنامه‌های تلویزیون ما بودند با ما در تماس هستند و از آنها هم درخواستی نداریم و نخواسته ایم اقدامی بکنند. انجمن پادشاهی ایران به دنبال فعالیت فرهنگی و روشنگری از طریق آموزش‌های فرهنگی است. تمایلی به اقدام و عملیات تروریستی ندارد. کیانوش منوچهری، پسر فتح‌الله منوچهری، هم این موضوع را تایید کرد. با این حال گروه دیگری که بعد از ناپدید شدن فتح‌الله منوچهری یعنی فرود فولادوند خود را از انجمن پادشاهی ایران معرفی کردند، نظر دیگری داشتند. جمشید شارمهد، مدیر رادیو تندر، یکی از آنها بود که اعلام کرد این گروه مسئولیت انفجار حسینیه شیراز را به عهده گرفت. او گفت کسانی که آنجا بودند بسیجی و سپاهی بودند و آنجا مرکز آموزش مبارزه مسلحانه به کسانی بود که در تظاهرات‌ها به مردم معترض حمله می‌کردند و دست به شکنجه و تجاوز می‌زدند. از طرف دیگر روزیتا منطقی وابستگی سایت و رادیوی تندر و تکاوران تندر را به انجمن پادشاهی ایران رد کرد و گفت تمام عملیات تروریستی که از زمان ربوده شدن رئیس این انجمن در ترکیه انجام شده است ربطی به این انجمن ندارد. او با اشاره به اعدام محمد رضا علی زمانی و آرش رحمانی پور که عضویت در انجمن پادشاهی ایران از جمله اتهام‌های آنها اعلام شده بود، گفت این افراد هیچ وابستگی به انجمن پادشاهی ایران نداشتند و تحت فشار به داشتن رابطه با این انجمن اعتراف کردند. با این حال گروه تندر مسئولیت برخی رویدادها از جمله ترور مسعود علی محمدی دانشمند هسته‌ای ایران و کشته شدن مجتبی احمدی عضو سپاه کرج که از او به عنوان فرمانده ارتش سایبری ایران نام برده شده را بر عهده گرفت. ولی مقامات امنیتی و قضایی ایران نقش این گروه را تکذیب کردند.
سخنگوی سپاه پاسداران ایران 12 مهر 1392 گزارش رسانه‌ها درباره ترور مجتبی احمدی را تکذیب کرد و علت مرگ این نیروی سپاه را رخدادی متفاوت از ترور دانست. با این حال قتل این سپاهی تایید شد. از مجتبی احمدی به عنوان فرمانده ارتش سایبری ایران یاد می‌شد، اما سخنگوی سپاه پاسداران بدون هیچ اشاره‌ای به نام یا منصب خاصی تایید کرد که یکی از اعضای سپاه کرج فوت کرد. پلیس در حال بررسی علت فوت این فرد است. سردار رمضان شریف به خبرگزاری دانشجویان ایران ایسنا گفت: در ابتدا مرگ این فرد مشکوک بود و تصور می‌شد که تروری صورت گرفته، اما با بررسی‌هایی که انجام گرفت مشخص شد ترور نبوده است. ماجرایی که از آن به عنوان ترور فرمانده ارتش سایبری ایران یاد می‌شود، نخستین بار در نشریه بریتانیایی تلگراف بازتاب پیدا کرد. این نشریه بر پایه برخی اطلاعاتی که وبسایت خبری البرز پیش از آن منتشر کرده بود، نوشت که جسد مجتبی احمدی در میان درختان در جایی اطراف شهر کرج در حالی پیدا شده که 2 گلوله به قلب او شلیک شده بود. اما وبسایت البرز در گزارش خود از مجتبی احمدی با حروف اختصاری میم الف و به عنوان یک مأمور زبده سپاه یاد کرد که در یکی از حوزه‌های حساس استان البرز فعالیت داشت. خبرگزاری تصنیم هم از میم الف به عنوان مسئول اطلاعات یکی از نواحی سپاه شهرستان کرج نام برده که با تعریف نشریه تلگراف از موقعیت نظامی مجتبی احمدی متفاوت بود. همه این گزارش‌ها در یک نکته اتفاق نظر داشتند: اینکه میم الف یا مجتبی احمدی ترور شده است. اگرچه وبسایت البرز بعدها خبر خود را حذف کرد و اطلاعیه سپاه استان کرج را بازتاب داد که می‌گفت حادثه این ناگوار برای یکی از کارکنان سپاه امام حسن مجتبی پیش آمده و علت اصلی حادثه و انگیزه ضارب یا ضاربین مشخص نشد. سخنگوی سپاه پاسداران ماجرا را تکذیب و دست کم بحث ترور را منتفی دانست. رمضان شریف هم نقش گروهی موسوم به انجمن پادشاهی ایران در این رخداد را تکذیب کرد. تکذیبیه این مقام سپاه متوجه اطلاعیه‌ای بود که در وبسایتی به نام تندر مرگ جمهوری اسلامی منعکس شد. وبسایت تندر منتسب به انجمن پادشاهی ایران اطلاعیه‌ای منتشر کرد که در آن بر نقش این انجمن در ماجرای ترور مجتبی احمدی به عنوان یکی از فرماندهان ارتش سایبری سپاه پاسداران تاکید داشت. اما سخنگوی سپاه ایران گفت که مسئله اصلاً ترور نبود. انجمن پادشاهی ایران به دنبال سوء استفاده در این قضیه است. وبسایت تندر قبل از آن هم مسئولیت ترور مسعود علی محمدی دانشمند هسته‌ای ایران را بر عهده گرفته بود، اما مقامات ایران در نهایت این رخداد را متوجه عوامل سازمان اطلاعات و امنیت اسرائیل دانستند. دادگاه جمشید شارمهد، زندانی سیاسی 2 تابعیتی. رسانه‌های ایران روز یکشنبه 17 بهمن سال 1400 خبر از برگزاری نخستین جلسه دادگاه جمشید شارمهد در دادگاه انقلاب تهران دادند. این در حالی بود که خانواده این شهروند 2 تابعیتی ایرانی آلمانی محاکمه او را ساختگی خواندند. خبرگزاری میزان وابسته به قوه قضاییه جمهوری اسلامی با استناد به کیفرخواست ادعایی دادستان گزارش داد که جمشید شارمهد با اتهام‌هایی چون بمبگذاری در حسینیه سیدالشهدای شیراز، قصد انفجار سد سیوند شیراز و تهیه بمب برای انفجار حوزه علمیه آیت الله گلپایگانی روبرو بود. خبرگزاری تصنیم نزدیک به سپاه پاسداران انقلاب اسلامی نیز به نقل از نماینده دادستانی اتهام او را افساد فی الارض از طریق طراحی و هدایت اقدامات تروریستی و بمبگذاری اعلام کرد. بر اساس قوانین جمهوری اسلامی چنین اتهام‌هایی اغلب مجازات اعدام را در پی دارد. آقای شارمهد مرداد سال 1399 در جریان سفری به امارات متحده عربی در دبی توسط ماموران امنیتی جمهوری اسلامی ربوده و به ایران منتقل شد. رسانه‌های رسمی و نهادهای امنیتی با انتشار این خبر در روز 11 مرداد 99 آقای شارمهد را به عنوان رئیس گروه تندر معرفی کردند. غزال شارمهد دختر جمشید شارمهد با انتشار یک رشته توییت محاکمه پدرش را ساختگی و ناعادلانه خواند.
او افزود که علاوه بر خانوادگی آقای شارمت، حتی کنسولگری آلمان نیز از تاریخ برگزاری دادگاه بی اطلاع بود. خانم شارمت به رادیو فردا گفت که پدرش از حق تماس تلفنی با خانواده خود محروم بوده و 555 روز را در سلول‌های انفرادی در بازداشت و بدون حق دسترسی به وکیل سپری کرد. خانم شارمت در توییتی نوشته بود که وکیل تسخیری برای کمک به پرونده پدرش درخواست $250,000 پول کرده است. او این خواسته را باجگیری دانست. این زندانی سیاسی 66 ساله از بیماری‌های زمینه‌ای چون دیابت و ناراحتی قلبی و همچنین بیماری پارکینسون رنج می‌برد و به مصرف روزانه دارو نیاز داشت. با این حال هیچ اطلاعی درباره دسترسی او به دارو و رسیدگی‌های پزشکی وجود نداشت. خانواده‌اش به شدت نگران وضعیت جسمانی او به ویژه در شرایط بحران همه‌گیری ویروس کرونا بودند. دومین جلسه دادگاه رسیدگی به پرونده جمشید شارمت. به گزارش برنا در ابتدای جلسه اعتماد نماینده دادستان در جایگاه حاضر شد و کیفرخواست را قرائت کرد. نماینده دادستان با اشاره به اقدامات تروریستی صورت گرفته توسط این گروه گفت: انفجار در کفشداری حرم امام راحل در تاریخ 30 آبان سال 88 از جمله اقدامات تروریستی گروهک تندر بود. این گروهک پس از عملیات‌های متعدد در هنگام برگزاری مراسم عمومی توسط فردی به نام بیژن عباسی با نام مستعار پیروز اقدام به بمبگذاری در حرم امام راحل کردند. در جریان این بمبگذاری از آنجایی که فرد خاطی مورد شناسایی قرار گرفته بود، ضامن بمب را کشید و خود را منفجر کرد و خوشبختانه در جریان این عملیات شهروندان آسیب ندیدند. اعتماد گفت بلافاصله پس از این بمبگذاری انجمن به اصطلاح پادشاهی ایران افرادی را به عنوان مسئول بمبگذاری معرفی کرد. در ادامه دادگاه کلیپی از بمبگذاری گروهک تندر در حرم امام خمینی به نمایش درآمد. وی با اشاره به عملیات بمبگذاری در دهانه سد سیبند گفت: بنابر اقاریر اعضای دستگیر شده گروهک، مجید راستگو با دستور شارمت قصد انجام بمبگذاری در سد سیبند شیراز را داشت. او چندین مرتبه با دوربین‌های نقشه‌برداری به محل سد رفت و به گفته خودشان حدود 8 کیلومتر در راستای شناسایی محل پیاده روی کردند. پس از تهیه فیلم‌ها و اطلاعات لازم، جمشید شارمت از آمریکا دستور بمبگذاری در مرداد ماه 85 را صادر کرد، اما به علت آبگیری بمبگذاری در سد سیبند خسارت جانی نداشت. پس از انجام عملیات، این گروهک با صدور بیانیه‌ای مسئولیت این عملیات را بر عهده گرفتند. در ادامه جلسه دادگاه، تصاویری از اظهارات عاملان بمبگذاری و جمشید شارمت در شبکه‌های ماهواره‌ای به نمایش درآمد. اعتماد با اشاره به دیگر اقدامات این گروهک تروریستی گفت: پیش از انفجار سد، مجید راستگو نسبت به ترور مهندس پروژه سد اقداماتی را انجام داده بود و بنا داشت با قرار دادن بمب زیر خودروی مهندس سد او را ترور کند. وی با اشاره به برنامه‌ریزی‌های گروهک تندر برای انفجار مدرسه فیضیه و کتابخانه آیت الله گلپایگانی گفت: گروهک تروریستی تندر پس از خروج از شیراز با هدایت جمشید شارمت اقدام به انجام فعالیت‌های تروریستی در سایر شهرهای کشور کردند. بر اساس اقاریر اعضای دستگیر شده، مجید راستگو و محسن اسلامیان برای انجام بمبگذاری‌های متعدد به قم سفر کردند. مطابق با دستور شارمت، عناصر گروه ابتدا به حوزه علمیه افغانستانی‌ها رفتند و برای بمبگذاری آنجا را مورد بررسی قرار دادند. اما به دلیل آنکه در آن زمان افراد کمی در آن حوزه علمیه حضور داشتند، عناصر گروهک از بمبگذاری در آنجا صرف نظر کردند. سپس اعضای گروه تحقیقات خود را درباره مدرسه فیضیه قم آغاز کردند. راستگو با تغییر چهره وارد مدرسه فیضیه شد و اطلاعات لازم درباره این مدرسه را به دست آورد. وی درباره تصمیمات گروه برای چگونگی بمبگذاری در مدرسه فیضیه قم اظهار کرد: اعضای گروه تصمیم داشتند مواد منفجره را در لوله‌های نازک تعبیه کنند و پس از تهیه لباس روحانیت مواد منفجره را در جلیقه و زیر لباس خود قرار دهند و با تغییر چهره وارد مدرسه فیضیه شوند. اما به دلیل ترس عناصر گروه از شناسایی خود، عملیات را لغو کردند.
بالاخره با تایید جمشید شارمحد تصمیم بر این شد تا افراد با تغییر چهره وارد حوزه علمیه قم شوند و کیف حاوی مواد منفجره را در یکی از کلاس‌ها و کیفی دیگر را در کتابخانه آیت الله گلپایگانی قرار دهند. در تاریخ 15 اردیبهشت ماه سال 1387 رأس ساعت 19:30 قرار بود راستگو و اسلامیان مواد منفجره باقی مانده از بمبگذاری شیراز را طی عملیاتی در حوزه علمیه قم منفجر کنند. اما به دلیل احتراق مواد منفجره در هتل جهان تهران، عملیات آنها با شکست مواجه شد. آتش‌سوزی در هتل جهان تهران نیز یکی دیگر از اقدامات گروهک تروریستی تندر بود که در جریان آماده‌سازی بمب برای انفجار در حوزه علمیه قم رخ داد. پس از این واقعه جمشید شارمحد دستور داد تا تمهیدات لازم جهت خروج اسلامیان از کشور فراهم شود. وی درباره کشفیات به عمل آمده از گروهک تروریستی تندر گفت: چندین شیشه مواد شیمیایی، 6 بسته پودر سیانور، چندین بسته نیترات آمونیوم، اکلیل سرب و روغن گلیسیرین، مدار الکترونیکی، تعدادی لوله فلزی برای ساخت چاشنی بمب و چندین اسلحه از گروهک کشف شد. سپس قاضی صلواتی ضمن اعلام ختم جلسه ادامه رسیدگی به پرونده را به زمانی دیگر موکول کرد. سومین جلسه محاکمات جمشید شارمحد. در جلسه سوم دادگاه نماینده دادستان آقای شارمحد و گروه تندر را متهم کرد که قصد داشتند در یکی از نماز جمعه‌های رشت بمبگذاری کنند. علاوه بر آن آقای شارمحد متهم شد که برای ترور استاندار وقت گیلان برنامه‌ریزی کرده بود. در مجموع او متهم به برنامه‌ریزی 23 اقدام تروریستی شد که به گفته دادستان 5 مورد آنها به اجرا درآمد. میزان پایگاه خبری قوه قضاییه گزارش داد که در این جلسه صدای جمشید شارمحد پخش شد که در آن متهم دستور اقدام با خشونت و بمبگذاری‌ها را می‌داد. ریاست دادگاه جمشید شارمحد را قاضی صلواتی بر عهده داشت که قبل از آن هم احکام سنگینی برای زندانیان سیاسی صادر کرده بود. آرش رحمانی‌پور نمونه‌ای از این قربانیان بود که صلواتی به اتهام همکاری با گروه تندر در زمستان سال 1388 حکم اعدام داد. آرش به همراه محمد با علی زمانی اعدام شد. در مرداد 1399 پس از عملیات ربایش شارمحد، روزنامه جوان وابسته به سپاه پاسداران ادعا کرد که جمشید شارمحد در تاجیکستان بازداشت و به ایران تحویل داده شد. اما تاجیکستان این ادعا را رد کرد. اما بعداً خانواده جمشید شارمحد اعلام کردند او در جریان سفری به امارات متحده عربی در دبی توسط ماموران حکومت ایران رو بوده و به ایران منتقل شد. خبرگزاری آسوشییتد پرس نیز در گزارشی نوشت داده‌های موقعیت یا به تلفن همراهی که خانواده شارمحد در اختیار این خبرگزاری گذاشته انتقال او به عمان پیش از انتقال به ایران را تایید کرد. شایان شارمحد به خبرگزاری آسوشییتد پرس گفت که پدرش در دبی به سر میبرد و قصد سفر به هند برای معامله‌ای تجاری در چارچوب شرکت نرم افزاری خود را داشت. در واقع جمشید شارمحد مهندس نرم افزار بود و در زمان آغاز به کار انجمن پادشاهی به وبسایت این گروه خدمات میداد. خانواده شارمحد گفتند او فقط سخنگوی تندر بود و فعالیت‌های او هیچ ربطی به حملات در داخل ایران نداشت. بنابر گفته خانواده آقای شارمحد او در زمان فعالیت بارها تهدید شده بود. در مرداد 1388 حکومت ایران به جان آقای شارمحد سوء قصد کردند. پلیس امریکا یک ایرانی را به اتهام تدارک حمله فیزیکی به آقای شارمحد در لس آنجلس بازداشت کرد. زیرا در پی روبوده شدن فرود فولادوند جمشید شارمحد مدیر تندر گفته بود که آنها در یک جنگ تمام عیار با حکومت ایران هستند و از عملیات مسلحانه داخل ایران علیه نیروهای بسیجی و نظامی حمایت می‌کنند. 4مین جلسه دادگاه جمشید شارمحد. 4مین جلسه محاکمه جمشید شارمحد در شعبه 15 دادگاه انقلاب و به ریاست قاضی ابوالقاسم صلواتی برگزار شد.
در ابتدای جلسه قاضی صلواتی ضمن گرامی داشت یاد و خاطره شهدای انقلاب شهید سلیمانی و شهدای حسینیه شیراز اظهار داشت. مورخ 31 خرداد 1401 آغاز چهارمین جلسه از محاکمه متهم جمشید شارمهد سرکرده گروهک تروریستی تندر در شعبه 15 دادگاه انقلاب و با حضور مستشار دادگاه، وکیل متهم و نماینده دادستان را به صورت علنی اعلام می‌کنم. در 3 جلسه گذشته دادگاه، نماینده دادستان کیفرخواست متهم را قرائت کرد، لذا در این جلسه نیز از آقای اعتمادی درخواست دارم تا با حضور در جایگاه به قرائت ادامه کیفرخواست متهم جمشید شارمهد سرکرده گروهک تروریستی تندر بپردازد. اعتمادی نماینده دادستان با حضور در جایگاه گفت: یکی دیگر از اقدامات متهم جمشید شارمهد افشای اطلاعات طبقه بندی شده در خصوص اطلاعات موشکی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی از طریق انجمن پادشاهی ایرانیان بود که در این رابطه قصد داشتند آدرس و مختصات 10 سایت موشکی سپاه پاسداران را افشا کنند. متهم در اقاریر خود اعلام کرد که اطلاعات 10 آشیانه سپاه قرار بود توسط ما به فروش برسد. شارمهد اعتراف کرده بود که اطلاعات مختصات موشکی سپاه را برای سازمان FBI بردم، اما آنها رغبتی به صحبت‌های من نشان ندادند. لذا پس از این واقعه 2 مورد از اطلاعات را در تلویزیون تندر منتشر کردم، اما با این حال کسی حاضر نشد تا این اطلاعات را از ما بخرد. اعتمادی ادامه داد: متهم در ادامه در بیانیه‌ای که در سایت گروهک تروریستی خود بارگذاری کرده بود اعلام کرد که به اطلاعات مهمی از سپاه پاسداران انقلاب اسلامی دست یافتیم. متهم اعتراف کرد که در فروردین ماه سال 1395 یک بمب صوتی در شهرستان آبدانان منفجر کردند. وی افزود: پس از وقوع این حادثه انجمن پادشاهی ایرانیان ضمن بر عهده گرفتن مسئولیت این حرکت در شهرستان آبدانان آن را سرآغازی برای براندازی نظام جمهوری اسلامی ایران اعلام کرد. گروهک تروریستی تندر در بیانیه خود برای مقامات کشور 120 روز وقت تعیین و اعلام کردند که در صورت عدم برکناری از سمت‌های خود ایران را برای انجام اقدامات خود به جهنم تبدیل خواهند کرد. نماینده دادستان گفت: متهم در اقاریر خود به انجام انفجار پالایشگاه شاهرود در مورخه 16 مهر 95 اعتراف کرد. در پی انفجار پالایشگاه شاهرود 2 مخزن نفتی دیگر این پالایشگاه نیز به دلیل گسترش آتش‌سوزی منفجر شدند. پس از انفجار پالایشگاه شاهرود اعضای گروهک تروریستی تندر با اعلام بیانیه‌ای ضمن بر عهده گرفتن مسئولیت وقوع این انفجار عنوان کردند که یکی از مخازن شاهرود منفجر شد و شخصی به نام بردیا مجری اجرای این عملیات سلامت به مقر خود بازگشت. نماینده دادستان افزود: متهم در اقاریر خود اعلام کرد که در سال 95 بمب دستسازی را در پشت ساختمان سازمان صدا و سیمای استان فارس با موفقیت منفجر کردند. متهم جمشید شارمهد با حضور در یک برنامه تلویزیونی اقدام به تشریح جزئیات عملیات تروریستی خود در پشت ساختمان سازمان صدا و سیمای استان فارس پرداخت. جمشید شارمهد در این برنامه تلویزیونی عنوان کرد که 3-4 جوان این بمب را در پشت ساختمان سازمان صدا و سیمای استان فارس منفجر کردند. او در ادامه نیز مقامات جمهوری اسلامی ایران را تهدید به انجام اقدامات دیگر تروریستی کرد. در ادامه جلسه دادگاه فیلمی در خصوص انفجار بمب دستساز در حوالی ساختمان سازمان صدا و سیمای استان فارس منتشر شد. نماینده دادستان گفت: متهم جمشید شارمهد در اقاریر خود به اجرای طرحی به نام طرح پیام سلمان با همکاری دیگر اعضای این گروه در شهر شیراز اعتراف کرد. وی گفت متهم اعتراف کرد که پس از انفجار بمب دستساز در حوالی ساختمان سازمان صدا و سیمای استان فارس، طرح سلمان توسط روزبه یحیی‌زاده یکی از اعضای گروهک تندر اجرا شد. اعتمادی گفت گروهک تندر در خصوص طرح پیام سلمان در بیانیه خطاب به اعضای خود اعلام کرد تا برای اجرای این طرح افرادی را برای فعالیت در این انجمن اختیار کنند. علاوه بر انجام فعالیت برای سازمان به آنها نیز کمک کنند. در غیر این صورت با آنها برخورد خواهد شد. یکی از اعضای گروهک تروریستی تندر به نام اصغر پیشتر
در این رابطه گفت که مجید راستگو به ما اعلام کرد تا اعلامیه‌هایی را در قالب طرح پیام سلمان بین جوانان بسیجی شهر شیراز پخش کنیم تا آنها از این سازمان و نهاد خارج شوند. پس از انتشار اعلامیه‌ها بین جوانان بسیجی در شهر شیراز، اعضای گروهک تروریستی تندر با شناسایی آنها و دستیابی به شماره تلفن همراهشان اطلاعات آنها را به متهم جمشید شارمهد منتقل می‌کردند. وی نیز از خارج کشور به این افراد زنگ زده و آنها را تهدید می‌کرد. نماینده دادستان با بیان اینکه یکی دیگر از برنامه‌های متهم جمشید شارمهد ترور یکی از مقامات و مسئولان محلی شهرستان مریوان بود گفت: انجام این اقدام در دستور کار متهم قرار گرفت و مصطفی علی زمانی مسئول مستقیم انجام این ترور بود که وی از نفرات ساکن در اقلیم کردستان عراق بود و با جمشید شارمهد ارتباط مستقیم داشت. متهم برای انجام ترور با یکی از کردهای عراقی به نام برهان در این رابطه مذاکره و روز و نحوه انجام ترور را با وی هماهنگ کرد. اما به دلیل مخالفت حزب این فرد اجرای این عملیات متوقف شد. اعتمادی گفت: متهم در اقاریر خود اعلام کرد که بمب شیمیایی را در موتورسیکلتی جاسازی کرده و قصد داشت این بمب را در حوالی حرم حضرت معصومه منفجر کند که به دلیل شناسایی و لو رفتن این اقدام تروریستی انجام آن صورت نگرفت. وی افزود: یکی دیگر از اقدامات تروریستی که توسط گروهک تندر قرار بود انجام شود و به دلایلی اجرایی نشد، بمبگذاری در حوزه علمیه امامزاده شاه فیض شیراز بود که علیاصغر پیشتر و مجید راستگو مسئولیت اجرای این اقدام تروریستی را بر عهده گرفته بودند. اما بنا به دلایلی اجرای این اقدام تروریستی صورت نگرفت. نماینده دادستان گفت: جمشید شارمهد در اقاریر خود اعلام کرد که یکی از برنامه‌های تروریستی آنها بمبگذاری در سرویس حمل و نقل مسئولان و پرسنل اداری بسیج و سپاه در شهر شیراز بود که علیاصغر پیشتر اجرای این عملیات را بر عهده داشت. علیاصغر پیشتر در خصوص این برنامه اعلام کرد که پس از شناسایی خودروی مینیبوس حامل پرسنل بسیج و سپاه توسط یک تاکسی این خودرو را با این عنوان که از راننده طلب دارم و قصد شناسایی خانه‌اش را دارم تعقیب کرده و آدرس و نشانی منزل مسکونی راننده را پیدا کردم و قصد داشتم بمبی را در وقت و ساعتی معین از نیمه شب در این مینیبوس کارگزاری کنم تا در زمان سوار شدن تمام نفرات آن را در مکانی مناسب منفجر کنم. بهروز حسنی اعتماد با بیان اینکه ترور آیت الله حائری امام جمعه وقت شیراز آن هم در زمان برگزاری مراسم نماز عید فطر یکی دیگر از برنامه‌های گروه تندر بود اظهار کرد: متهم در اقاریر خود اعتراف کرد که قصد داشت در زمان حضور امام جمعه وقت شیراز در میان مردم زمان برپایی مراسم نماز عید فطر به وسیله یک هواپیمای کنترلی ترور وی را اجرایی کند. اما با شناسایی و دستگیری عوامل اجرای ترور انجام این اقدام تروریستی ناتمام ماند. AlgoGebuch.com درخواست اعدام در ملأ عام از سوی شاکیان و شاهدان در پنجمین جلسه دادگاه جمشید شارمهد. پنجمین جلسه دادگاه رسیدگی به اتهامات جمشید شارمهد فعال سیاسی و از اعضای انجمن پادشاهی ایران سه‌شنبه 21 تیر 1401 برابر با 12 ژوئیه 2022 برگزار شد. این شهروند ایرانی آلمانی متهم به افساد فی‌الارض در دادگاه با درخواست اشد مجازات از سوی شاکیان روبرو شد. تفهیم اتهام در شعبه 15 دادگاه انقلاب اسلامی با ریاست قاضی صلواتی برگزار شد. با وجود اینکه دادرسی این پرونده هنوز پایان نیافته و جلسات دیگر دادگاه قرار بود برگزار شود، شاکیان حاضر در این جلسه از قاضی صلواتی خواستار اشد مجازات برای جمشید شارمهد شدند. احد پاریابی نماینده حسینیه شیراز نیز طی سخنانی گفت: درخواست اشد مجازات حداقل کار است. این فرد طراح و راهبر بود. ما اینجا شاکی دولت امریکا هستیم. این دولت مادر همه تروریست هاست. ما اینجا شاکی رژیم صهیونیستی هستیم.
با امثال این افراد نباید به عنوان یک مجرم عادی برخورد کرد، لذا از دادگاه تقاضا داریم حکم این فرد در شیراز و در ملأ عام و روبروی حسینیه شیراز انجام شود. غزاله شارمهد گفت پدرش زیر فشار و شکنجه ناچار به اعترافات اجباری شده بود. وی تاکید کرد که با توجه به اتهام افساد فی‌الارض علیه این زندانی 66 ساله خطر اعدام برای او وجود داشت. در رشته توییتی درباره اتهامات پدرش در رابطه با انفجار حسینیه شهدای شیراز نوشت که قرار است ویدیوهایی در این دادگاه به نمایش در بیاید که تبلیغاتی دروغی هستند و مردم از این نمایش‌های دروغی زیاد دیدند و می‌دانند که این نمایش تنها برای به بالای دار کشیدن انسانی است که صدای خود و مردم بود. غزاله شارمهد در رشته توییتی با یادآوری ربوده شدن پدرش توسط جمهوری اسلامی و 720 روز حبس او در انفرادی نوشت که پدرش را از هر گونه ارتباط با جهان، روابط انسانی و اخبار و اطلاعات محروم کردند. او تنها 2 بار در سال اجازه صحبت کنترل شده کوتاه تلفنی با مادرم را داشت. پدرم به دلیل اینکه صدای مردم شد و تابعیت آلمانی داشت، قربانی این رفتار ضد انسانی شد. خانواده جمشید شارمهد بارها از نهادهای حقوق بشری بین المللی و دولت‌ها خواستند که برای نجات جان این زندانی سیاسی 2 تابعیتی اقدام کنند. بازداشت شهروندان 2 تابعیتی در ایران و ربودن فعالان سیاسی در خارج از کشور یکی از شگردهای جمهوری اسلامی طی سالهای گذشته برای اخاذی و گرفتن امتیاز از دولت‌های غربی و اجرای نمایش توخالی اقتدار و اشراف اطلاعاتی برای افکار عمومی و طرفداران نظام در ایران است. 6مین جلسه محاکمه جمشید شارمهد. قاضی ابوالقاسم صلواتی در ابتدای جلسه 6 از دادگاه با فراخوان متهم جمشید شارمهد به جایگاه از وی خواست تا برابر اتهامات از خود دفاع کند. شارمهد با حضور در جایگاه گفت جمشید شارمهد فرزند حمید هستم، متولد سال 1334 هجری شمسی، متأهل، ساکن امریکا، کالیفرنیا و دارای تابعیت ایرانی آلمانی هستم. قاضی صلواتی در خصوص اتهامات شارمهد گفت اتهامات آقای جمشید شارمهد فرزند حمید که بر اساس کیفرخواست صادره در جلسات دادگاه‌های گذشته قرائت شد، دائر بر افساد فی‌الارض از طریق هدایت و رهبری گروه تروریستی تندر، طراحی و هدایت اقدامات تروریستی، بمبگذاری در حسینیه شیراز مورخی 24 فروردین سال 87 که موجب به شهادت رسیدن 14 نفر و مجروح شدن بیش از 300 نفر شد، بمبگذاری در دهانه تونل سد سیون در شیراز و برنامه‌ریزی و طراحی جهت ترور مسئولین، برنامه‌ریزی و ساخت بمب جهت انفجار در کتابخانه و حوزه علمیه آیت الله گلپایگانی در قم که منجر به آتش‌سوزی در هتل جهان تهران شد، انفجار در کفشداری حرم مطهر حضرت امام خمینی و به هلاکت رسیدن تروریست بیژن عباسی در 30 خرداد 88، انفجار دکل صدا و سیمای شیراز، انفجار بمب صوتی در پالایشگاه آبادانان ایلام، تحریق پالایشگاه شاهرود، افشای اطلاعات طبقه بندی شده مختصات موشکی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، ارتباط و همکاری با افسران اطلاعاتی دولت متخاصم آمریکا و رژیم صهیونیستی، تأمین مالی اقدامات تروریستی در ایران به مبلغ بیش از $30,000، برنامه‌ریزی و طراحی انفجار لوله‌های انتقال نفت بندر گناوه، برنامه‌ریزی به قصد ترور یکی از مقامات محلی شهرستان مریوان، برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در سرکنسولگری روسیه در رشت، برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در مصلی رشت حین برگزاری نماز جمعه، طراحی و برنامه‌ریزی به قصد ترور استاندار وقت گیلان، طراحی و برنامه‌ریزی به قصد مسموم کردن آب شرب شهر مقدس قم، برنامه‌ریزی به قصد انفجار در حرم مطهر حضرت معصومه، برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در حوزه علمیه امامزاده شاه فیض شیراز، برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در مسجد دانشگاه شیراز، برنامه‌ریزی به قصد بمبگذاری در سرویس‌های حمل و نقل پرسنل سپاه و بسیج، برنامه‌ریزی به قصد ترور امام جمعه وقت شیراز، برنامه‌ریزی به قصد سرقت مسلحانه از بانک‌ها و صرافی‌ها، برنامه‌ریزی به قصد انفجار در نمایشگاه بین‌المللی کتاب تهران، برنامه‌ریزی به قصد انفجار در حوزه علمیه حضرت عبدالعظیم،
برنامه‌ریزی به قصد عملیات تروریستی در مجلس شورای اسلامی، برنامه‌ریزی جهت انفجار در وزارت امور خارجه و طراحی 30 اقدام دیگر که با اشراف اطلاعاتی سربازان گمنام امام زمان خنثی شد، تفهیم و قرائت دفاعیات خود را بیان کنید. شارمحد در ابتدای دفاعیات خود گفت: موارد مطرح شده را قبول ندارم. در ادامه دادگاه، قاضی صلواتی از متهم خواست در خصوص نحوی جذب گروهک تروریستی تندر، سرکردگی و هدایت آن و انفجار حسینیه شیراز توضیح دهد. شارمحد گفت: فعالیت من زمانی شروع شد که در حال مهاجرت از آلمان به امریکا بودم. در سال 2002 در امریکا شرکت نرم افزاری تشکیل دادم و در ادامه به برخی از موضوعات مربوط به تاریخ ایران و اسلام علاقه‌مند و آنها را تبلیغ کردم. قاضی صلواتی در ادامه از متهم خواست تا در خصوص انفجار حسینیه شیراز توضیح دهد. شارمحد گفت: این انفجار توسط یکی از انجمنی‌ها به نام مجید راستگو در داخل شیراز انجام شد. راستگو با من تماس گرفت و ارتباط برقرار کرد و گفت طرحی دارد و می‌خواهد آن را انجام دهد که من به وی گفتم که هر زمان طرح نهایی شد به من اعلام کن. قاضی صلواتی خطاب به متهم شارمحد گفت: چه پاسخی در خصوص اظهارات و صحبت‌های خانواده معظم شهدای حسینیه شیراز دارید؟ شارمحد گفت: جز تأسف خوردن صحبتی ندارم. قاضی صلواتی: آیا می‌دانستی در داخل حسینیه شیراز هم کودک هم زن وجود داشت؟ متهم گفت: نه، نمی‌دانستم. قاضی صلواتی: جزئیات محل را به شما اعلام کرده بودند؟ متهم شارمحد: کی اعلام کرده بود؟ قاضی صلواتی: متهمان، اسلامیان و راستگو. به دستور قاضی صلواتی فیلم مربوط به جلسه دادگاه متهم محسن اسلامیان و اقاریر وی در سال 87 منتشر شد. پس از پخش فیلم مذکور قاضی صلواتی خطاب به شارمحد گفت: در این رابطه چه توضیحی دارید؟ شارمحد در پاسخ به سؤال ریاست دادگاه پاسخی نداد. قاضی صلواتی: مسئولیت انفجار حسینیه شیراز را در بیانیه خود بر عهده گرفتی؟ شارمحد: بله، اما من کاری انجام ندادم. به دستور قاضی صلواتی فیلم بیانیه شارمحد پس از انفجار حسینیه شیراز در جلسه دادگاه پخش شد. قاضی صلواتی در ادامه گفت: تمام ایمیل های شما موجود است که دستور انفجار در حسینیه شیراز صادر کردید. سپس فیلم مربوط به اظهارات اسلامیان در جلسه دادگاه سال 87 در خصوص ارتباطشان با جمشید شارمحد پخش شد. قاضی صلواتی از شارمحد خواست تا نحوه برنامه‌ریزی، تصمیم نهایی و دستور به عوامل دخیل در انفجار را توضیح دهد. شارمحد گفت: پس از حذف فولادبند از صحنه سیاسی، یکی از انجمن‌های تشکیل شده انجمن شیراز بود که مجید راستگو سرگروه این انجمن بود و درخواست اجرای برنامه طرح انفجار حسینیه شیراز را در سر داشت. در واقع مجید راستگو طراح و اجرا کننده این عملیات بود. قاضی صلواتی گفت: شما علیه نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران اعلام براندازی کردید. طراح و دستوردهنده اجرای عملیات‌های انفجاری در نقاط مختلف کشور بودید. در رابطه با این موارد توضیح دهید. جمشید شارمحد گفت: من اعلام براندازی علیه جمهوری اسلامی ایران کردم، اما طراح و دستوردهنده عملیات‌های انفجاری نبودم. چون در حسینیه شیراز بسیجیان و سپاهیان در تردد بودند، این انفجارها انجام شد. قاضی صلواتی گفت: کودک 10 ساله سپاهی یا بسیجی است؟ جمشید شارمحد گفت: مجید راستگو انفجار حسینیه شیراز را برنامه‌ریزی کرد. قاضی صلواتی گفت: فردی به نام تقوی در شمال تهران مبلغ $1,000,000 برای تهیه بمب به نفرات شما داد و مبلغ $1,000,000 هم توسط خانمی به نام اعظم برای تهیه بمب و سلاح به نفرات شما داد. دستور پرداخت این پولها را شما دادی؟ از شهادت کودکان و انفجار حسینیه شیراز چه لذتی بردی؟ شارمحد گفتم که آن مکان محل تردد سپاهیان و بسیجیان بود. قاضی صلواتی گفت: انجام اظهارات و مصاحبه هایی که در خصوص مسائل مختلف تروریستی دادی را قبول داری؟ شارمحد گفت: بله. قاضی صلواتی از شارمحد سوال کرد که گناه مردم رشت که قصد حضور در مصلی و شرکت در نماز جمعه را داشتند چه بود که به یحیی‌زاده دستور انتقال بمب و انجام انفجار در آن محل را صادر کردید؟ جمشید شارمحد گفت: من هیچ دستوری در این رابطه ندادم. قاضی صلواتی گفت:
درباره انفجار کفشداری حرم مطهر امام خمینی رحمت الله توضیح بده. شارمهد گفت: بیژن عباسی که این عملیات را بر عهده داشت از فعالهای گروه جنوب ایران بود که با انجمن هماهنگ بود. قاضی صلواتی گفت: دستور اجرای عملیات انفجار دکل صدا و سیمای استان فارس را چه کسی صادر کرد؟ شارمهد گفت: به من پیشنهاد دادن و من هم قبول کردم. در ادامه جلسه فیلم مربوط به انفجار دکل صدا و سیمای استان فارس به دستور قاضی صلواتی پخش شد. قاضی صلواتی گفت: روز قبل درخواست انجام گفتگوی تلفنی با اعضای خانواده و همسرت در خارج از کشور را داشتی که مورد تایید قرار گرفت. آیا با خانواده‌ات تماس گرفتی؟ شارمهد گفت: بله، تماس گرفتم و با همسرم صحبت درخواست اشد مجازات برای جمشید شارمهد. علیرضا بنیانی، جانباز حادثه تروریستی حسینیه شیراز، در جلسه دادگاه گفت: من در جریان این اقدام تروریستی از دست و پا مجروح شدم و پای سمت چپم فلج شد. از دادگاه انتظار دارم بر اساس شرع مقدس و قانون درباره این فرد اقدام شود. در ادامه قاضی صلواتی از این جانباز خواست که توضیحاتی درباره صحنه حادثه بدهد. بنیانی در ادامه گفت: ساعت 8 صبح بود که به حسینیه شیراز وارد شدم. من نزدیک محل بمبگذاری بودم. در ادامه مناجات و سینه‌زنی در حسینیه شروع شد و مشغول به عزاداری بودم که انفجار شدیدی رخ داد. همان روز به بیمارستان منتقل شدم. البته شرایط به نحوی بود که 14 اتاق عمل بیمارستان پر از مجروحان بود. 3 روز در کما بودم و بعد از سپری کردن کما 28 روز در بیمارستان بستری شدم. در طی 4 ماه 3 بار به اتاق عمل رفتم و 3 بار در بیمارستان بستری شدم. به دلیل این انفجار من و بسیاری از خانواده‌ها مجروح شدند و 14 نفر نیز شهید شدند. قاضی صلواتی از جانباز شیروانی خواست که در جایگاه حاضر شود. جانباز شیروانی در ادامه گفت: سرم ترکش خورده و زانوهایم آسیب دیده است. از دادگاه اشد مجازات را برای این فرد خواستارم. در ادامه این جلسه مادر شهید کشاورز در جایگاه قرار گرفت و در رابطه با شهادت فرزند دختر خود گفت: دختر من یک نخبه بود. از اهداف زندگی دختر من این بود که به مردم جامعه کمک کند. از همینجا خدا را شکر می کنم که دختری همچون راضیه که پاک دامن بود به من عطا کرد. خدا را شکر می کنم دخترم در بهترین و نابترین لحظات معنوی و در حسینیه شیراز به دست بدترین افراد زمان شهید شد. نمی توانیم اسم این فرد را انسان بگذاریم. این فرد ابلیس است. این فرد یک وطن فروش و خائن است. علیرضا، عرفان، راضیه، علی نوروزی 18 ساله و شهید مهدوی 20 ساله از جمله دانش آموزان و دانشجویانی بودند که می توانستند پاک زندگی کنند. قاضی صلواتی از احد پاریابی، نماینده حسینیه شیراز خواست به عنوان شاهد عینی در این جلسه به بیان اظهارات خود بپردازد. احد پاریابی گفت: جرم ما مشخص است. جرم ما مسلمان بودن است. بزرگترین جرم آقای انتظامی این است که فرزند خود را از کودکی به حسینیه می آورد. لذا تمام این افراد عاشقان حسین علیه السلام بودند. مادر و پدر شهید یاقوتی امروز در دنیا نیستند و هر دو دقمرگ شدند. ما عشق علی و اولاد علی را در سینه داریم. این موارد در آرمان این افراد جرم است. این فرد نمیتواند این موارد را منکر شود. نماینده حسینیه شیراز تاکید کرد: در حال حاضر جانباز بنیانی بعد از 15 سال هر 3 ماه یک بار عمل جراحی انجام می‌دهد. بنابراین جرم این افراد مسلمان بودن است. ما کشته شدیم و باز هم کشته می‌شویم و خون این عزیزان همیشه جوشش خواهد داشت. من درخواست اشد مجازات برای سرکرده گروهک تروریستی تندر را دارم و این حداقل کار است. این فرد لیدر طراح و راهبر بود. ما اینجا شاکی دولت امریکا هستیم. این دولت مادر همه تروریست هاست. ما اینجا شاکی رژیم صهیونیستی هستیم. با امثال این افراد نباید به عنوان یک مجرم عادی برخورد کرد. لذا از دادگاه تقاضا داریم حکم این فرد در شیراز و در ملأ عام و روبروی حسینیه شیراز انجام شود. قاضی صلواتی از مادر محمد مهدوی خواست در جایگاه حاضر شود. مادر محمد گفت: پسر من یک فرد عادی بود. در کنار درس خواندن به اعتقاداتش هم اهمیت میداد. پسر من در حسینیه شیراز در بغل پدرش جان داد. از دادگاه میخواهم اشد مجازات را برای این فرد در نظر بگیرد که همه خوشی ما را گرفته است.
مگر گناه بچه ما چه بود؟ الحمدلله بعد از محمد هزاران محمد پشت سرش بلند شدند. دختر نصیری هم گفت ما 14 سال است که پدرمان را ندیده ایم. پدرم کارمند شهرداری بود و یکی از کارمندان مخلص به حساب می آمد و برای رضای خدا کار می کرد. شارمهد در مصاحبه خود گفته بود که بسیجیان مزدور. باید بگویم که شما مزدور هستید و وطن فروشی کردید و خائن هستید. شما این همه تلاش کردید و پول گرفتید، اما به کجا رسیدید؟ برادر من پیغامی برای شما داشت و گفت شما بگویم ما هیچ وقت شما را نمی بخشیم. قاضی صلواتی از برادر موسوی خواست در جایگاه شکات حاضر شود. برادر موسوی در این جلسه گفت مگر برادر من چه گناهی کرده بود؟ از شما می خواهم که اشد مجازات را برای این فرد در نظر بگیرید. در ادامه این جلسه پدر جوکار گفت بنده 15 سال است که زجر می کشم. این افراد بمبگذاری کردند و کودکان ما را به شهادت رساندند. ما پیرو خط شهدا هستیم و آنهایی که بمبگذاری می کنند باید بدانند که هیچ وقت عقب نشینی نمی کنیم. افرادی که وطن فروشی و بمبگذاری می کنند نتیجه اعمال خود را خواهند دید. ما این افراد را به خدا واگذار می کنیم. این افراد بعد از بمبگذاری شادی می کردند. امیدوارم در دنیا و آخرت ذلیل شوند. امین زاره یکی از شاهدان عینی حادثه تروریستی حسینیه شیراز در دادگاه خطاب به شارمهد فریاد زد مرگ بر تروریسم، مرگ بر خائن، مرگ بر وطن فروش. رسانه‌های داخلی ایران صبح روز دوشنبه 21 شهریور 1402 از محکومیت جمشید شارمهد، گروه تندر و همچنین دولت امریکا به دلیل حمایت از این گروه به پرداخت بیش از 2 میلیارد و 478 میلیون دلار خبر دادند. بنا به اعلام مرکز رسانه‌ای قوه قضاییه، این حکم از سوی قاضی حسین زاده در شعبه 55 دادگاه حقوقی دعاوی بین‌الملل تهران در پی دادخواهی 116 نفر از خانواده‌های کشته شدگان و بازماندگان حادثه بمبگذاری در حسینیه سیدالشهدای شیراز صادر شد. این حادثه 14 کشته و 215 مجروح بر جای گذاشت. به گزارش رسانه‌های داخلی ایران، این حکم ظرف مدت 2 ماه قابل اعتراض در دادگاه تجدید نظر استان تهران بود. در بین اپوزیسیون داخل کشور گاهی این استدلال بیان می‌شد که حکومت ایران می‌کوشد مخالفان و منتقدان اثرگذار خود را از داخل کشور به خارج براند. اما در دهه‌های گذشته این سیاست روی دیگری هم دارد. دستگاه‌های امنیتی ایران مخالفان اثرگذار خود را به داخل می‌کشانند یا در مواردی در همان خارج کشور دستگیر، شکنجه و تخلیه اطلاعاتی می‌کنند و یا به قتل می‌رسانند. علی اکبر قربانی از اعضای سازمان مجاهدین خلق در استانبول روبوده شد که در مورد قربانی در جلد اول کتاب واحد 400 به طور مفصل شرح داده شده است. علی توسلی عضو رهبری فداییان اکثریت توسط عواملین جمهوری اسلامی روبوده شد. ماموران امنیتی علی توسلی را که زمانی از رهبران فداییان خلق اکثریت بود فریب دادند و برای یک معامله تجاری در سال 74 به باکو کشاندند. اما ناگهان سر از ایران درآورد و به زندان افتاد. گزارش عفو بین الملل احتمال روبوده شدن او از سوی وزارت اطلاعات و انتقالش به ایران را تایید می‌کند. بهروز خلیق که چند دوره مسئول هیئت سیاسی اجرایی سازمان فداییان خلق ایران بود، گفت در آن زمان آذربایجان به خاطر فروپاشی شوروی وضعیت به هم ریخته داشت و جمهوری اسلامی در آنجا از نفوذ بالایی برخوردار بود و همین خاطر پیگیری پرونده علی توسلی مقدور نبود. علی توسلی در زمان بازداشت عضو سازمان نبود و مشغول تجارت چوب بود. آقای خلیق گفت گاهی هدف بازداشت‌ها و روبودن مخالفان سیاسی حذف و توقف فعالیت آنها در خارج از کشور است، اما گاهی هدف به دست آوردن اطلاعات است. علی توسلی با وجود آنکه در زمان بازداشت و روبوده شدن عضو سازمان نبود، اما اطلاعات گسترده‌ای درباره این سازمان داشت. با آغاز سرکوب حزب توده در اواخر سال 1361 بسیاری از رهبری سازمان فداییان اکثریت که متحد حزب توده بودند از بازداشت گریختند. هیئت سیاسی سازمان فداییان خلق از سال 1362 علی توسلی را به عنوان مسئول ارتباط با خارج از کشور منصوب کرد. بدین ترتیب علی توسلی عملاً مسئول تشکیلات و روابط اعضای کمیته مرکزی با داخل کشور شد.
شاید به همین خاطر بازداشت او برای جمهوری اسلامی اهمیت داشت. بهروز خلیق گفت اداره چپ نو وزارت اطلاعات او را رو بود، اما بعداً در دوران ریاست جمهوری محمد خاتمی به خاطر تحولاتی که در وزارت اطلاعات رخ داد، او پس از بازجویی‌های مفصل و 6 سال زندان آزاد شد. مرگ یا اعدام جمشید شارمهد. جمشید شارمهد، زندانی سیاسی، پس از تحمل بیش از 900 روز حبس در سلول انفرادی از سوی ابوالقاسم صلواتی در شعبه 15 دادگاه انقلاب تهران با اتهام افساد فی الارض به اعدام محکوم شد. خبرگزاری میزان 2 اسفند 1402 به نقل از دادگستری استان تهران گزارش داد حکم اعدام شارمهد بر اساس اتهام طراحی عملیات انفجار در حسینیه سیدالشهدای شیراز علیه این زندانی سیاسی صادر شد. اتهامی که بارها از سوی خانواده این زندانی سیاسی، نهادهای حقوق بشری و سازمان ملل رد شد و جمهوری اسلامی مدارک مستندی در این زمینه ارائه نکرد. نماینده دادستان در جلسات دادگاه مستنداتی در توضیح اینکه اتهام ادعایی بر چه اساسی علیه شارمهد مطرح شده ارائه نکرد و به غیر از آن چیزی که اعترافات این زندانی سیاسی خوانده شد، سند و مدرک دیگری منتشر نشد. غزال شارمهد همان زمان در گفتگو با رادیو ایران اینترنشنال با اشاره به عادلانه نبودن روند دادرسی پرونده پدرش گفت: مقامات جمهوری اسلامی خودشان در ابتدا اعلام کردند ماجرای حسینیه شیراز در پی انفجار در برخی وسایل در زمان برگزاری نمایشگاه جنگ ایران و عراق در این مکان رخ داد و حتی بابت این موضوع از مردم عذرخواهی کردند. حکم اعدام جمشید شارمهد در حالی که از رعایت حقوق اولیه شهروندی و داشتن وکیل انتخابی در فرایند دادرسی محروم بود و مدتها در سلول انفرادی و تحت شکنجه و بیخبری از خانواده به سر می برد، طی 3 ماه در دیوان عالی کشور تایید شد. شارمهد از زمان بازداشت تا تاریخ 7 آبان 1403 به مدت 4 سال در سلول‌های انفرادی، یکی از خانه‌های امن نهاد امنیتی در تهران و بازداشتگاه اطلاعات سپاه موسوم به بند 2 الف سپاه پاسداران در زندان اوین به سر می‌برد. خبرگزاری میزان 7 آبان در گزارشی درباره شارمهد نوشت: شارمهد با حکم دادگاه صالح محکوم در تاریخ 7 آبان 1403 به سزای اعمالش رسید. انتشار اخبار مبهم با تیترهایی همچون پایان جمشید شارمهد که ظن اجرای حکم او را همراه داشت با واکنش‌های گسترده داخلی و بین المللی و محکومیت‌های شدید روبرو شد. مسعود پزشکیان رئیس جمهور ضمن دفاع از اجرای حکم اعدام جمشید شارمهد از کشورهای غربی به دلیل موضع‌گیری در این خصوص انتقاد کرد. هفته‌نامه اشپیگل روز جمعه 8 نوامبر 2024 مصاحبه‌ای طولانی با عباس عراقچی وزیر امور خارجه ایران انجام داد. از او درباره مرگ جمشید شارمهد پرسید. عباس عراقچی در ابتدای این مصاحبه گفت: شارمهد به عنوان یک ایرانی دستگیر شده بود، زیرا جمهوری اسلامی تابعیت دوگانه را به رسمیت نمی‌شناسد. عراقچی ادعا کرد که جمشید شارمهد به ایران منتقل شده و در دادگاه کاملا عادلانه محاکمه و تحت قوانین ایران به عنوان یک تروریست به اعدام محکوم شد. خبرنگار اشپیگل به این نکته اشاره کرد که گفته شده شارمهد هنگام سفر به دبی روبوده و شکنجه شده است. طبق استانداردهای بین المللی محاکمه عادلانه و شفاف دریافت نکرده، اجازه انتخاب وکیل نیز نداشت و از مراقبت پزشکی مناسب در بازداشت برخوردار نبود. درست است؟ عراقچی در پاسخ ادعا کرد شکنجه در جمهوری اسلامی ممنوع است و شارمهد علنا به اعمال خود اعتراف کرده بود و نیازی به وکیل نداشت و شواهد موجود هم ذکر شده است. وزیر خارجه ایران در پاسخ به خبرنگار اشپیگل که پرسید آیا جمشید شارمهد اعدام شد، توضیح داد: آقای شارمهد دیگر در این دنیا نیست و اینکه آیا او اعدام شده یا به مرگ طبیعی فوت کرده فرقی نمی کند. وقتی مرگ فرا برسد، فرا می رسد. عراقچی در ادامه اظهار تأسف کرد که این موضوع روابط آلمان و ایران را تحت فشار قرار داده است. وزارت خارجه آلمان در واکنش به اعدام جمشید شارمهد کنسولگری‌های جمهوری اسلامی در فرانکفورت، هامبورگ و مونیخ را تعطیل کرد. با تمام این اوصاف، مقامات جمهوری اسلامی درباره مرگ شارمهد شفاف‌سازی نکردند.
اصغر جهانگیر سخنگوی قوه قضاییه جمهوری اسلامی روز سه‌شنبه 15 آبان 1403 در یک نشست خبری گفت که جمشید شارمخت فعال سیاسی آلمانی ایرانی قبل از اجرای حکم درگذشته بود. او گفت حکم او آماده اجرا بود اما اجل به وی مهلت نداد و قبل از اینکه حکم جمشید شارمخت اجرا شود فوت کرد. خبرگزاری میزان 7 آبان اعلام کرد که شارمخت در تاریخ 7 آبان 1403 به سزای اعمالش رسید. این خبر به مثابه اجرای حکم اعدام او تلقی شد. اما غزال شارمخت دختر او میگوید ممکن است پدرش مسموم یا در اثر حبس انفرادی و بدرفتاری جان باخته یا به دار آویخته شده باشد. از نظر او سرنوشت پدرش معلوم نیست. غزال شارمخت حتی احتمال زنده بودن او را رد نکرد. دولت آلمان در واکنش به این اقدام جمهوری اسلامی علاوه بر بستن 3 کنسولگری ایران را در این کشور از اتباع خود خواست ایران را ترک کنند و سفیر آلمان را از تهران فراخواند. سخنگوی قوه قضاییه درباره اقدامات دولت آلمان مدعی شد دستگاه قضایی جمهوری اسلامی یک نهاد مستقل است و اجازه دخالت هیچ کشور خارجی را در امور قضایی حکومت اسلامی نمی‌دهد. محمد امیری مقدم مدیر سازمان حقوق بشر ایران در شبکه ایکس نوشت هرچند به نظر می‌رسد سناریوی سکته مغزی از سوی حکومت برای پیشگیری از اقدامات بیشتر اتحادیه اروپا در واکنش به اعدام جمشید شارمخت مطرح شد، اما با توجه به عدم شفافیت و انتشار اخبار ضد و نقیض از سوی قوه قضاییه، ما خواهان اعزام یک هیئت مستقل بین‌المللی شامل پزشکی قانونی به ایران برای تحقیق در مورد سرنوشت جمشید شارمخت هستیم. غزال شارمخت دختر جمشید شارمخت روز دوشنبه 4 نوامبر در مصاحبه‌ای با خبرگزاری فرانسه گفت در مورد اینکه چه اتفاقی ممکن است افتاده باشد احتمالات زیادی وجود دارد. او ممکن است مسموم شده باشد. ممکن است در اثر بیش از 1500 روز حبس انفرادی و بدرفتاری جان باخته باشد. ممکن است به دار آویخته شده باشد. غزال شارمخت گفت اکنون بر عهده آلمان و آمریکاست که خواستار تحویل جسد به خانواده شوند. اگر پیکر بیجان او وجود دارد باید در اسرع وقت بازگردانده شود. عراقچی درباره تحویل جسد شارمخت گفت اگر خانواده او به طور رسمی درخواستی ارائه دهند ما هیچ مانعی برای این کار نمی‌بینیم. اگر خانواده‌اش بخواهند ما آمادگی داریم کالبد شکافی هم انجام دهیم. بخش‌هایی از مصاحبه عباس عراقچی با رسانه آلمانی اشپیگل. سید عباس عراقچی در مصاحبه با اشپیگل آلمان به ارائه جزئیاتی از اقدامات تروریستی جمشید شارمخت رئیس گروه تندر در ایران پرداخت که بخش‌هایی از مصاحبه دیپلمات عالی رتبه ایرانی با این رسانه آلمانی به نقل از کانال تلگرامی سید عباس عراقچی وزیر امور خارجه به شرح زیر است. جمشید شارمخت رهبر یک گروه تروریستی بود. این واقعیتی است که دوستان ما در آلمان نادیده می‌گیرند و علاقه ندارند به آن اشاره کنند. شارمخت به اعتراف خودش مسئول انفجار یک مسجد در شیراز بود که در آن 14 تن از جمله 5 زن و بچه کشته شدند و بیش از 200 تن نیز مجروح شدند. اعترافات شارمخت مربوط به قبل از دستگیری است، نه بعد از دستگیری. زمانی که ایشان در امریکا بود، در مصاحبه با شبکه‌های تلویزیونی با افتخار از این عمل خود یاد می‌کند و می‌گوید ما با جمهوری اسلامی ایران وارد جنگ شدیم و آنها را می‌کشیم. بنابراین جرم شارمخت به عنوان یک تروریست و قاتل 14 نفر کاملا روشن است. من علاقه‌مند هستم مقامات و جامعه آلمان این حقیقت را بپذیرند. اگر آنها فکر می‌کنند آقای شارمخت یک آلمانی است، باید بپذیرند که او یک آلمانی تروریست است. البته از نظر ما ایشان یک فرد ایرانی بود، چرا که ما تابعیت مضاعف را قبول نداریم. ایشان به عنوان یک ایرانی دستگیر و به ایران منتقل شد و در یک محاکمه عادلانه بر اساس قوانین ایران به اعدام محکوم شد. من این حجم از سر و صدای پروپاگاندای سیاسی علیه ایران را درک نمی‌کنم و فکر می‌کنم جامعه آلمان نفهمیده که با چه پدیده‌ای مواجه است. یک تروریست به اعدام محکوم شد. من علت این واکنش‌های شدید را درک نمی‌کنم. قبول دارم که اطلاعیه‌ای که دادستانی تهران در این خصوص منتشر کرد ابهام دارد. در این اطلاعیه از اعدام صحبتی نشده است. به هر حال قوه قضاییه ایران در این خصوص اگر لازم باشد اطلاعات بیشتر را منتشر خواهد کرد.
ما اطلاعاتی که داشتیم به مقامات آلمانی ارائه دادیم. در واقع الان شارمه در قید حیات نیست. اینکه ایشان مجازات شده یا به مرگ طبیعی از دنیا رفته یک موضوع فرعی است. موضوع اصلی این است که این فرد رهبر یک گروه تروریستی بود و به جنایات خود اعتراف کرد. ما با مقامات آلمان در این خصوص در تماس هستیم. خانواده ایشان می توانند درخواست انتقال جسد را بدهند. از نظر قوانین ایران، خانواده متوفی در مورد محل دفن تصمیم می گیرند. اگر خانواده ایشان رسما درخواست دهند، جنازه برای دفن به هر جایی منتقل شود، از نظر ما بلا مانع است. آنچه که در زمان دستگیری رخ می دهد و ممکن است همراه با خشونت توسط پلیس باشد، اسمش شکنجه نیست. من صحنه ای را در آلمان دیدم که پلیس آلمان به یک فرد که فقط روی ماشین پلیس خط انداخته بود شلیک کرد و او را کشت. در زمان دستگیری ممکن است اتفاقی بیفتد، ولی در طول بازداشت هیچ شکنجه‌ای رخ نداده است. جسد ایشان نیز در دسترس است و اگر خانواده ایشان مایل باشند، ما مشکلی نداریم که حتی کالبوچکافی صورت گیرد. اینکه ادعا شود ایشان در زندان شکنجه شده فقط یک ادعاست. کاظم دارابی 15 سال در زندان‌های آلمان بود و در همان 2 ماه اول دستگیری 17 کیلوگرم کاهش وزن داشت. من هم ادعا می‌کنم ایشان شکنجه می‌شد با ادعا که چیزی ثابت نمی‌شود. شارمه طبق قوانین ایران یک محاکمه عادلانه داشت. البته قوانین ایران و آلمان متفاوت است، اما این تفاوت نباید باعث شود ما به قوانین یکدیگر احترام نگذاریم. ایشان در دادگاه وکیل داشت، مدارک هم موجود است. وقتی فردی خودش وکیل انتخاب نکند، دادگاه برایش وکیل تسخیری تعیین می‌کند. ایشان هم مجاز بوده که وکیل انتخاب کند، خودش نخواست، ولی دادگاه برایش وکیل تسخیری قرار داد. من هم می‌توانم شواهد زیادی در مورد عادلانه نبودن دادگاه‌های آلمان بیان کنم. ولی ما اینجا نیستیم که با یکدیگر جر و بحث کنیم. به هر حال از وقوع این اتفاقات در روابط ایران و آلمان متاسفیم. ای کاش میشد از این رویدادها جلوگیری کرد، اما این نیازمند آن بود که دولت آلمان هم از یک تروریست حمایت نکند. دولت فعلی آلمان تمام استانداردهای حقوق بشر را زیر پا گذاشته است. ارسال تسلیحات آلمان به رژیم صهیونیستی و شراکت در قتل مردم غزه و لبنان به کنار، شما در این سو هم دارید از تروریستی که مسئول قتل 14 تن است حمایت می‌کنید. من شیوه برخورد کشورهای اروپایی و آمریکایی را می‌خواهم زیر سوال ببرم که کاملاً متکبرانه است. اگر یک آلمانی دستگیر شود، شما میگویید او حتماً گروگان گرفته شده و اصلاً به جرمش توجه نمی‌کنید. ولی اگر خود شما کسی را دستگیر کنید، معتقدید عدالت اجرا شده است. اینکه اروپا خود را مظهر عدالت می‌داند و دادگاه‌های بقیه را ناعادلانه می‌داند، این اهانت به شعور انسان هاست. این رفتار متکبرانه اروپا الان وضعیت را به اینجا رسانده است. خود شما در مورد مرگ یک تروریست حدود 20 دقیقه است که من را مورد سوال قرار داده اید، در حالی که مورد مرگ 50,000 نفر در غزه به اندازه مرگ همین یک نفر شاهد هیچ اقدامی در آلمان نبودیم. شما اینقدر که برای شارمه سر و صدا کردید، برای آن 50,000 نفری که در غزه قربانی شدند شلوغ نکردید. 50,000 نفر در غزه توسط رژیم اسرائیل کشته شدند و ما حتی ندیدیم دولت آلمان یک اطلاعیه محکومیت صادر کند، در شورای حقوق بشر قطعنامه‌ای معرفی کند، تحریمی علیه رژیم اسرائیل اعمال کند یا نمایندگی‌های رژیم اشغالگر قدس را تعطیل کند. اینها همه‌اش استاندارد دوگانه است. چرا شما درک نمی‌کنید که با این شیوه اعتبار اروپا و آلمان را در کشورهای دیگر از بین می‌برید؟ اگر این برخوردهای دوگانه کنار گذارده شود، ما در موقعیت بهتری برای گفتگو قرار می‌گیریم. موضوع دقیقاً اینجاست که آلمان با اسرائیل روابط ویژه دارد و کشتار مردم برای شما اهمیتی ندارد. 7 اکتبر تصمیم حماس بود و با ما هم مشورت نکرد، اما اینکه این تصمیم درست بود یا غلط، تاریخ قضاوت خواهد کرد. ولی یک چیزی مسلم است. هر چیزی که اتفاق افتاد، نتیجه 80 سال اشغال سرزمین یک ملت و آواره کردن مردم، قتل و کشتار مردم فلسطین بود. نتیجه نگه داشتن 2 میلیون انسان در یک زندان بزرگ به نام غزه است. نتیجه محروم کردن آنها از حق تعیین سرنوشت خودشان است. باید همه این عوامل را در نظر گرفت. 7 اکتبر در خلا اتفاق نیفتاده است. مردم فلسطین نباید به خاطر آنچه آلمانی‌ها در قبال یهودی‌ها انجام دادند مجازات شوند. فلسطینی‌ها برای احقاق حق خودشان هر راهی را امتحان کردند و حتی وارد مذاکره هم شدند.
ولی چه چیزی در مذاکره به دست آوردند؟ وقتی شما یک ملت را تحت فشار قرار می دهید، هر کاری می توانند بکنند. اگر دنبال یک راه حل واقعی هستید، راه حل این نیست که یک ملت تحت فشار را بکشید، از حق زندگی محروم کنید، بعد بگویید آنها چرا دست به عملیات خشونت‌آمیز زدند. جهان غرب و کشورهای اروپایی انقلاب اسلامی در ایران و آرمانهای انقلاب را به درستی درک نکردند و این یک واقعیت است. آوایبور.com روبوده شدن عبدالمالک ریگی توسط ماموران جمهوری اسلامی. بررسی شماری از پرونده‌های مخالفان سیاسی جمهوری اسلامی که ناپدید شدند یا سر از زندان‌های ایران درآورده‌اند نشان می‌دهد این حوادث عموماً در کشورهای همسایه ایران رخ می‌دهد. 23 فوریه سال 2010 رادیو دولتی ایران به نقل از روابط عمومی وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی گزارش داد ماموران این وزارتخانه در یک عملیات مهم عبدالمالک ریگی رهبر گروهک تروریستی شرق ایران را بازداشت کردند. آنها در مورد نحوه و محل بازداشت رهبر گروه جندالله اطلاعات بیشتری منتشر نکردند. خبرگزاری فارس در گزارش کوتاهی در این زمینه از بازداشت عبدالمالک ریگی به همراه نفر دوم جندالله خبر داد. قبل از روبوده شدن ریگی، مصطفی محمد نجار وزیر کشور جمهوری اسلامی گفته بود که عبدالمالک ریگی تحت تعقیب دائمی ماموران قرار دارد و لحظه ای آرامش ندارد و در حال فرار است. برادر عبدالمالک ریگی نیز بازداشت و به اعدام محکوم شد. اما ظاهراً این حکم به اجرا در نیامد. جنبش مقاومت ملی ایران جندالله که رهبری آن را عبدالمالک ریگی بر عهده داشت، ظاهراً در سال 1382 در مخالفت با سیاست جمهوری اسلامی در قبال آنچه که تبعیض علیه پیروان تسنن در سیستان و بلوچستان می‌خواند تشکیل شد. دولت ایران گروه جندالله را به دست داشتن در یک رشته عملیات خشونت‌آمیز در شرق ایران شامل بمبگذاری، ترور ماموران و مقامات محلی، گروگانگیری، قتل گروگانها و ارتباط با سرویس‌های امنیتی کشورهای مختلف از جمله ایالات متحده، بریتانیا و اسرائیل متهم کرد. علاوه بر این، گروه مسئولیت یک رشته اقدامات خشونت‌آمیز از جمله حمله به ماموران دولتی و چند مورد بمبگذاری را بر عهده گرفتند. از جمله اقدامات این گروه، عملیات تاسوکی در اسفند ماه سال 1384 بود که در جریان آن افراد مسلح با بستن جاده زابل به زاهدان در نزدیکی پاسگاه تاسوکی اتومبیل‌های عبوری را متوقف و 22 تن از سرنشینان آنها را کشتند. گروه جندالله کشته شدگان را عوامل دولتی و امنیتی توصیف کردند، اما منابع دولت ایران گفتند که اکثر قربانیان این حمله از افراد عادی بودند. یک انفجار هم در مسجد امیرالمؤمنین زاهدان روی داد که در جریان آن 25 نفر کشته و شماری زخمی شدند که جندالله مسئول آن اعلام شد. در حادثه ای دیگر حدود 30 نفر از جمله تعدادی از فرماندهان و نفرات سپاه پاسداران در یک انفجار انتحاری در گرد همایی ریش سفیدان محلی و فرماندهان سپاه پاسداران در پیشین واقع در استان سیستان و بلوچستان کشته شدند که گروه جندالله مسئولیت این عملیات را بر عهده گرفت. مقامات امنیتی جمهوری اسلامی گفته بودند که رهبران و اعضای گروه جندالله در داخل خاک پاکستان پناه گرفتند. در چند مورد هم برخی از نهادهای امنیتی پاکستانی را به ارتباط با این گروه متهم کردند. اما دولت پاکستان این اتهام‌ها را رد کرد. همکاری پاکستان با نیروهای ایران در دستگیری عبدالمالک ریگی. محمد عباسی روز چهارشنبه 5 اسفند در سفارت پاکستان در تهران با خبرنگاران گفتگو کرد و اظهار داشت کشورش در دستگیری عبدالمالک ریگی رهبر گروه جندالله به ایران کمک کرد، هرچند او خارج از پاکستان بازداشت شد. او گفت باید به شما بگویم که چنین اقدامی نمیتوانست بدون همکاری پاکستان انجام شود.
خوشحالم که او دستگیر شده است. اما هیچ گونه جزئیاتی از کمک پاکستان در این زمینه ارائه نکرد. او گفت که این اطلاعات ظرف 2 یا 3 روز آینده اعلام خواهد شد. عبدالمالک ریگی بعد از دستگیری ادعا کرد برای حقوق سنی‌ها در جنوب شرقی ایران مبارزه می‌کرد. مقام‌های ایرانی از جمله حیدر مصلحی وزیر اطلاعات وقت ایران تاکید کردند که عملیات دستگیری آقای ریگی به طور کامل توسط ماموران ایرانی و بدون کمک کشورهای منطقه انجام شد. در حالی که مصطفی محمد نجار وزیر کشور ایران در بیرجند گفته بود که ریگی توسط نیروهای امنیتی و اطلاعاتی ایران در یک فرصت مناسب در خارج از کشور دستگیر و به داخل منتقل شد. تلویزیون دولتی این کشور گفت که رهبر جندالله مسافر هواپیمایی از مبدأ دبی به بیشکک پایتخت قرقیزستان بود که هواپیما پس از ورود به آسمان ایران به دستور مقام‌های ایرانی در بندرعباس فرود آمد، او دستگیر شد. خبرنگار شبکه ماهواره‌ای عرب زبان الجزیره در پاکستان گزارش داد که آقای ریگی در پاکستان دستگیر و تحویل ایران داده شد. اما سفیر پاکستان با اشاره به اینکه ریگی در خارج از پاکستان دستگیر شد گفت بر اساس آنچه نشان داده شد و گزارش شد او جایی بین دبی، افغانستان و آسیای میانه دستگیر شد. آقای مصلحی وزیر اطلاعات ایران گفته بود که رهبر جندالله 24 ساعت پیش از بازداشت در یک پایگاه نظامی آمریکا در افغانستان بود. آمریکایی‌ها برای ریگی گذرنامه افغانی صادر کرده بودند که با آن به اروپا رفته و با فرمانده نظامی ناتو در افغانستان دیدار کرده بود، اما واشنگتن این ادعاها را کاملاً ساختگی خواند. جندالله با بمبگذاری انتحاری در یک گردهمایی فرماندهان سپاه و رهبران محلی در منطقه پیشین در سیستان و بلوچستان باعث مرگ حداقل 40 نفر از جمله 5 فرمانده سپاه پاسداران شدند. چند روز پس از آن حمله خونین، محمد علی جعفری فرمانده کل سپاه پاسداران گفت مدارکی هست که نشان می‌دهد جندالله از جمله با سازمان‌های اطلاعاتی پاکستان ارتباط مستقیم دارد. آقای عباسی در مصاحبه با خبرنگاران گفت که پاکستان برای دستگیری عبدالمالک ریگی تلاش بسیار داشت. اسلام آباد در این همکاری اعضای جندالله از جمله عبدالحمید ریگی برادر عبدالمالک را تحویل ایران داد. عبدالمالک ریگی که بود؟ عبدالمالک ریگی در سال 1358 در طایفه ریگی در زاهدان متولد شد. نام اصلی او عبدالمجید ریگی مشهور به عبدالمالک ریگی بود. وی رهبر پیشین گروه جندالله بود که علیه نظام جمهوری اسلامی ایران فعالیت مسلحانه می‌کرد. گروه وی از سوی جمهوری اسلامی ایران، دولت پاکستان و ایالات متحده آمریکا به عنوان یک گروه تروریستی شناخته و متهم به قاچاق مواد مخدر، آدمربایی و ترور شمار زیادی از مردم عادی و نظامیان ایرانی به ویژه اعضای سپاه پاسداران بود. ریگی در اسفند 1388 توسط وزارت اطلاعات ایران دستگیر شد و پس از آن گروه جندالله محمد ظاهر بلوچ را به عنوان جانشین وی معرفی کرد. چنین گزارش شده که ریگی هیچگاه تحصیلات ابتدایی را به پایان نرساند. او تنها چند سال در یکی از حوزه‌های علمیه سنی مذهب به تحصیل مشغول بود که از آنجا نیز اخراج شد. ریگی از 19 سالگی اسلحه به دست گرفت و هدف اصلی خود را دفاع از حقوق قوم بلوچ و اهل سنت در سیستان و بلوچستان اعلام کرد. ریگی پیش از آغاز فعالیت‌هایش برای جلب حمایت علمای اهل سنت منطقه نزد آنها رفت، اما علما برای حرفهای او اهمیتی قائل نشدند. ریگی بیان کرده بود که مدتی بعد از شروع فعالیت گروهش در نزدیکی تهران اشتباهاً بازداشت شد، اما چون شناسایی نشد رهایش کردند. یکی از گروگان‌هایی که اسیر جندالله بود گفت ریگی هرگز یک شب بیشتر در مکانی اقامت نمی‌کرد. او موقع دست دادن با دیگران دستکش می‌پوشید. پدر و مادر ریگی اغلب همراه گروه جندالله در کوهستان‌های بلوچستان تردد می‌کردند. پدر ریگی‌ها 2 روز بعد از اعلام خبر نادرست اعدام عبدالحمید ریگی در خرداد 1388 به دلیل سکته قلبی از دنیا رفت. عبدالمالک یکی از برادران خود را در یک برخورد مسلحانه در منطقه سراوان از دست داد. کوچکترین برادر وی به نام عبدالغفور نیز در یک عملیات انتحاری در قرارگاه نیروهای انتظامی در سراوان کشته شد. برادر بزرگترش عبدالحمید ریگی نیز در 3 خرداد 1389 در زاهدان اعدام شد. 3 برادر دیگر وی عبدالرؤوف، عبدالستار و عبدالغنی نام دارند.
گروه جندالله در سال 1382 مستقر در استان سیستان و بلوچستان با هدف تلاش برای تأمین حقوق قوم بلوچ و اهل سنت بلوچستان بنیانگذاری شد، تاکید داشت که یک گروه جدایی طلب نیست. اما دولت ایران و ایالات متحده آمریکا آن را سازمان تروریستی شناختند که دست به قاچاق سوخت و مواد مخدر می‌زند. ایران جندالله را گروهی تروریستی و در ارتباط با القاعده می‌دانست که ده‌ها نظامی و شهروند عادی ایران را به قتل رسانده بود. بعد از اعدام عبدالمالک ریگی، معروف‌ترین رهبر این گروه، محمد ظاهر بلوچ به عنوان رهبر جدید جندالله معرفی شد. مدتی بعد این گروه توسط اعضای آن منحل و گروه‌های جدید با نام‌های جیش العدل به رهبری محمد ظاهر بلوچ و با نام مستعار صلاح الدین فاروقی و جیش النصر با رهبری عبدالرؤوف ریگی تشکیل شدند. اعدام عبدالمالک ریگی. خبرگزاری رسمی جمهوری اسلامی ایران اعلام کرد عبدالمالک ریگی، رهبر گروه جندالله که به محاربه و افساد فی‌الارض متهم شده بود، بامداد یکشنبه 30 خرداد سال 1389 به دار آویخته شد. به گزارش ایرنا، آقای ریگی مرتکب 79 مورد قتل، جرح، اخاذی، ایجاد رعب و وحشت، آدمربایی و گروگانگیری، همکاری با بیگانگان و اخذ کمک‌های مالی و اطلاعاتی شده بود. ریگی در یکی از شعبه‌های دادگاه انقلاب اسلامی تهران به ریاست قاضی توحیدی به اعدام از طریق آویختن از چوبه دار محکوم شد. خانواده برخی از مجروحین و قربانیان فعالیت‌های گروه جندالله نیز در مراسم اعدام حضور داشتند. دادگاه انقلاب عبدالمالک ریگی را عامل تشکیل گروه جندالله، 15 فقر آدمربایی مسلحانه، قتل عمدی 10 نظامی و غیر نظامی، سرقت مسلحانه و موارد متعدد دیگری دانست. او همچنین به ارتباط با سرویس‌های غربی متهم شد، اما دولت‌های غربی حمایت از او را رد کردند. دادسرای عمومی و دادگاه انقلاب تهران قبلا اعلام کرده بود آقای ریگی در جریان محاکمه مسئولیت کلیه اقدامات جندالله را به عهده گرفت و تمامی موارد اتهامی مطروحه در کیفرخواست صادره از سوی دادستانی را پذیرفت. در نهایت دادستان خواستار اشد مجازات برای آقای ریگی شد. گفته شده که آقای ریگی تقاضای عفو کرده بود که توسط رئیس قوه قضاییه رد شد و دوشنبه 3 خرداد برابر با 24 مهر در زاهدان اعدام شد. شایعه کشته شدن عبدالمالک ریگی به دست فرزندان نورعلی شوشتری، فرمانده سپاه جنوب شرق. هنگامی که دولت اعدام عبدالحمید ریگی را اعلام کرد، عکسی از لحظه که به دار آویخته شدن او منتشر کرد. اما چنین عکسی هیچگاه از لحظه اعدام عبدالمالک ریگی پخش نشد و صرفاً توسط رسانه‌های دولتی اعلام شد که وی اعدام شده است. به همین دلیل عده‌ای در گمان زنی‌های خود می‌گفتند شاید زنده و صرفاً در زندان باشد. یک منبع موثق که وی از یک منبع نیمه موثق که با اطلاعات همکاری می‌کرد خبری بیرون داد و گفت که عبدالمالک ریگی در جریان یکی از جلساتی که ماموران امنیتی وی را برای ابراز ندامت برده بودند، پس از خروج از محل مورد هجوم و حمله فرزندان شوشتری، فرمانده معروف سپاه پاسداران قرار گرفت. مهاجمین که خود از نیروهای امنیتی بودند، با سلاح سرد به وی حمله کردند و به طرز فجیعی عبدالمالک را به قتل رساندند. شوشتری، فرمانده ارشد سپاه پاسداران در منطقه مرزی پیشین بلوچستان، توسط جندالله طی یک انفجار انتحاری کشته شد. برخی معتقدند تصویر ذیل که بعداً منتشر شد متعلق به عبدالمالک ریگی است. روح الله زم متولد 5 مرداد 1357، روزنامه‌نگار، فعال سیاسی و یکی از مخالفان نظام جمهوری اسلامی ایران بود که وبگاه و کانال تلگرامی خبری تحلیلی آمد نیوز را تأسیس کرد و سپس با انتشار اسناد فساد حکومتی شناخته شد. روح الله فرزند محمد علی زم از روحانیون نزدیک به حکومت بود. نوجوانی و جوانی روح الله در دوره‌ای سپری شد که پدرش ریاست حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامی را بر عهده داشت. روح الله نیز دوره‌های تئاتر و سینما را همانجا گذراند. پدرش نام او را در شناسنامه روح الله گذاشته بود، اما خودش از مذهب، از حاکمیت ایران و از سابقه خانوادگی پدر روحانیش
و از ارزش‌های منسوب به مشهورترین شخصیت همنامش روح الله خمینی فاصله گرفت. روح الله زم درست در موقعیتی به دنیا آمد که روح الله نامیدن فرزندان یک مد انقلابی بود. پدرش محمد علی زم در زمان پیروزی انقلاب ایران 23 ساله بود. یکی از هزاران جوان 20 و چند ساله‌ای که خیلی زود به مدیریت مناصب کلیدی کشور رسیدند. سهم محمد علی زم از انقلاب نه سیاست و نه اقتصاد بلکه فرهنگ بود. حوزه هنری سازمان تبلیغات اسلامی نهاد موازی وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی زیر نظر رهبر ایران است که آن زمان ریاستش به محمد علی زم جوان رسید. اگر سیاست ایران را یک دستگاه مختصات در نظر بگیریم و رهبر ایران نقطه مبدأ این دستگاه باشد، مدیران نظام در فاصلهشان از این نقطه معنا می‌شوند. پدر روح الله زم یکی از مدیران جمهوری اسلامی بود که در این دستگاه مختصات زمانی به آقای خامنه‌ای بسیار نزدیک و در دوره‌ای به مرور از نقطه مبدأ دور شد و قدرت و مقامش را از دست داد. روح الله که زمانی همراه با پدرش در نمازهای مغرب بیت رهبری پشت سر آیت الله خامنه‌ای می ایستاد، شاید امیدوار بود روزی از پله‌های قدرت بالا برود، اما اندک اندک همراه با پدرش از نقطه مبدأ، از بیت و از نمازهای مغرب دفتر او دور شد و از آن دوران فقط دایره‌ای از دوست و آشناهای درون حکومت برایش باقی ماند. سال 1380 وقتی محمد علی زم به قول فرزندش بدون دریافت یک پیام خسته نباشید خشک و خالی از سوی آقای خامنه‌ای از حوزه هنری کنار گذاشته شد، سالها بود آن حوزه ساده زیر پل حافظ با تلاش‌های محمد علی زم و اجازه آیت الله علی خامنه‌ای به یک بنگاه اقتصادی با پشتوانه نفت و دخانیات تبدیل شده بود. برکناری او فرو ریختن کاخ آرزوهای روح الله 23 ساله بود. او درست در همان سنی بود که پدرش شروع به بالا رفتن از پله‌های قدرت کرده بود و حالا زیر پایش خالی شده بود. نوجوانی و جوانی روح الله زم در فضای فرهنگی حوزه هنری گذشت. خودش جایی گفته بود که 1 سال در دبستان فرهنگ متعلق به غلام علی حداد عادل درس خواند و از این مدرسه اخراج شد. از روح الله زم تصویری در فضای مجازی وجود دارد که او را در یک لوکیشن سینمایی نشان می‌دهد. نام او در تیم کارگردانی فیلم سینمایی دموکراسی تو روز روشن به تهیه کنندگی پدرش دیده می‌شود. او در سازمان بهینه‌سازی مصرف سوخت با مهدی هاشمی همکاری کرد و آنطور که خودش گفت در دوره‌ای صاحب یک نمایندگی بستنی آیسپک در شهر ری بود. مثل بسیاری از متولدین دهه 50 زندگی روح الله زم هم با ممنوعیت‌ها گره خورده بود. او همانطور که در یک مصاحبه گفت شوهای تنین را تماشا می‌کرد، نوارهای VHS از آب گذشته را دست به دست کرد و درست همان سالهایی که پدرش رئیس یکی از مهمترین نهادهای فرهنگی داخل ایران بود، مشتری صدای خوانندگان لس آنجلسی بود. حاصل ازدواج اول او یک دختر، امروز داخل پرانتز 2024 حدود 20 ساله دارد، ازدواجی که در ایران به جدایی انجامید و از ازدواج دومش یک دختر 9 ساله دارد. حالا هر دو دخترش همراه با مهسا رازانی همسر دوم در فرانسه زندگی می‌کنند. روح الله زم در انتخابات سال 1388 به ستاد انتخاباتی مهدی کروبی نزدیک بود و با تحریریه سایت سهام نیوز همکاری می‌کرد. او پس از جنجال‌های انتخابات ریاست جمهوری بازداشت و شکنجه شد. در یکی از نامه‌هایش که سال 1390 دوره ریاست جمهوری محمود احمدی نژاد منتشر کرد، درباره تجربه بازداشتش نوشته بود: در حالی که 2 دستم با دستبند به میله‌های فلزی بسته شده بود، ساعتها در حالت خمیده در آن مکان نگهداری می‌شدم تا اعترافات مورد نظر بازجویان علیه پدر، مهدی هاشمی رفسنجانی، غلام حسین کرباسچی، محمد خاتمی و مهدی کروبی از من اخذ کنند. تجربه بازداشت در سال 1388 برای روح الله زم همان نقطه‌ای بود که راه خروج این محصول جمهوری اسلامی را به سوی خارج از ایران هموار کرد. روح الله زم در مصاحبه با تلویزیون ایران اینترنشنال گفت که من محصول جمهوری اسلامی هستم. در ماه‌های پس از انتخابات ریاست جمهوری 1388 بسیاری از منتقدان جمهوری اسلامی زندانی شدند. بسیاری از آنها از کوههای کردستان گذشتند و در خاک ترکیه پناهجو شدند. روح الله زم با پاسپورت خودش از مرز به طور قانونی گذشت و به مالزی رفت. محمد علی زم
در نامه‌ای که تابستان 1396 خطاب به روح الله به صورت سرگشاده منتشر کرد نوشت: اگر دوستان آن نهاد نظامی سیاسی گذرنامه‌ات را به آن زودی تحویل نداده و تو را تشویق به خروج از کشور نکرده بودند و پس از خروج قانونیت از کشور متهم به فرار نکرده بودند و شرایط لج و لجبازی و تعقیب و گریزها و امنیت زدایی‌های بچگانه در دیار غربت مالزی و ترکیه را پیش رویت قرار نداده بودند، این وخامت پیش نیامده بود. او در ادامه از پسرش خواست که توبه کند و خط مشی خود را تغییر دهد. تاریخ این نامه مربوط به زمانی بود که روح الله زم از مالزی به ترکیه و از آنجا به فرانسه پناهنده شد. همکاری خود را با سهام نیوز قطع و آمد نیوز را تأسیس کرده بود. محتوای آمد نیوز ترکیبی از اخبار و اطلاعات راست و دروغ بود که روح الله زم ادعا می‌کرد مدارک و مستندات آنها را از طریق ارتباطاتش در ایران به دست می‌آورد. او بود که برای اولین بار از ماجرای 63 حساب قوه قضاییه پرده برداشت. او بود که درباره وجود بدل آیت الله خامنه‌ای داستان سرایی کرد و با جدیت پیگیر اتهام سعید طوسی بود. او به یکی از دوستانش گفته بود: من روزنامه‌نگار نیستم، کارم فعالیت سیاسی است و در این راه هم کارهایی مجاز است که در روزنامه‌نگاری ممکن نیست. او در گفتگویش با شبکه اینترنشنال درباره جسارتش در پخش و انتشار اخبار پشت پرده ایران گفته بود که من یک آدم رد داده‌ام. اعتراضهای دی‌ماه 1396 نقطه عطف زندگی روح الله زم و کانال آمد نیوز بود. یک کانال تلگرامی به اتاق جنگی علیه جمهوری اسلامی تبدیل شده بود. بر اساس برخی شواهد، آمار بازدیدهای این کانال در برخی از روزهای دی‌ماه 96 بیش از 2 میلیون نفر بود. همان دی‌ماه تلگرام به درخواست وزیر ارتباطات ایران و به خاطر انتشار محتوایی که دعوت به درگیری مسلحانه عنوان شد، کانال آمد نیوز را مسدود کرد. خیلی زود کانال دیگری به نام صدای مردم جای آن را گرفت. چند ماه بعد در اردیبهشت 1397 دولت ایران تلگرام را به طور کلی فیلتر کرد. با این حال روزی که سپاه پاسداران اعلام کرد روح الله زم را در اختیار دارد، تعداد دنبال کنندگان کانال جانشین آمد نیوز بیش از 1 میلیون نفر بود. آماری که رویای برخی از رسانه‌های داخل ایران است. در 8 سالی که از خروج روح الله زم می‌گذشت، از او مصاحبه‌های صوتی و تصویری بسیار و مطالب متعددی منتشر شد. شاید به نظر برسد با وجود این همه اطلاعات نوشتن درباره او آسان است، اما همه این صداها، همه این تصویرها و همه این نوشته‌ها بر چهره واقعی او سایه انداختند. سوال‌های زیادی درباره روح الله زم وجود دارد که شاید حتی گذشت زمان هم نتواند به آنها پاسخ بدهد. مرد 40 ساله‌ای که روز دوشنبه 22 مهر روبروی دوربین سپاه نشست یا نشانده شد و به مخاطبانش گفت که اعتماد به کشورهای دیگر اشتباه است. اولین نفری نبود که در جمهوری اسلامی علیه خودش اعتراف کرد. او به ارتباط با دستگاه‌های امنیتی ایران، اسرائیل، عربستان و ترکیه متهم شد. اما بسیاری از دوستان و آشنایانش گفتند که او در فرانسه زندگی متوسطی داشت. در تولوز، شهری در جنوب فرانسه زندگی می‌کرد که از پاریس ارزان‌تر و البته امن‌تر است. ادعا داشت زندگیش از طریق کمک‌های دولت فرانسه و قراردادش با تلویزیون بیان تأمین می‌شود. او درباره رعایت مسائل امنیتی و نگرانی از به خطر افتادن جانش در یکی از مصاحبه‌هایش گفت: من روی قرارهایم خیلی حساسم. سر همین قرارها ممکن است اتفاقی بیفتد. اتفاقی که روح الله زم احتمالش را میداد بالاخره سر یکی از قرارهایش افتاد. و حالا خیلی ها میپرسند آیا او واقعاً به تله‌ای که نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی برایش گذاشتند افتاد یا خودش یک تله بود؟ پاسخی برای این سوالها وجود ندارد. اما الگوی رایج سیاست در جمهوری اسلامی این است که نقطه‌های پراکنده در دستگاه مختصات وقتی از مبدأ مختصات دور می‌شوند، دیگر هرگز به نقطه سابق بر نمی‌گردند. محمد علی زم در نامه‌ای که تابستان سال 96 به روح الله نوشت به او گفت که از حرفایی که او در آمد نیوز درباره آقای خامنه‌ای زده است، نفرت و براءت می‌جوید و اگر این سخنان ادامه پیدا کنند، او و مادرش آغش خواهند کرد و شامل آق والدین خواهد شد. محمد علی زم در آن نامه به صراحت گفت که بین پسرش و آیت الله خامنه‌ای دومی را انتخاب می‌کند، اما همه اینها باعث نشد که او یا روح الله زم به نقطه سابق و قرار نمازهای جماعت بیت آقای خامنه‌ای برگردد. آمد نیوز یکی از وبگاه‌های فعال سیاسی در ایران بود. آمد نیوز
مخفف 3 کلمه آگاهی، مبارزه و دموکراسی است و مسئولان آن خود را از جنبش اعتراضی سبز و مردمی می‌دانند و با هدف مبارزه و افشای مفاسد و فعالیت‌های مخفیانه نظام حاکم بر کشور ایران شکل گرفت. این رسانه مدعی بود که می‌تواند اخبار مخفی را از سری‌ترین نقاط نظام به دست مردم برساند. روح الله زم، بابک اجلالی، سام محمودی و مجید نیکنام از بنیانگذاران این وبگاه بودند. سام محمودی دانش آموخته فلسفه دانشگاه تهران، عضو هیئت تحریریه روزنامه‌ها و مجلاتی نظیر کیهان، اطلاعات، همشهری، حیات نو، راه مردم، آزاد، همبستگی، بهار، اعتماد، شرق، کتاب هفته، نگاه هفتم، کتاب ماه فلسفه و ماهنامه انصاف با سمت‌های مختلف نظیر خبرنگار، دبیر گروه، دبیر تحریریه، معاون سردبیر و سردبیر بود. او پس از خروج از کشور مدتی در امور خاورمیانه و شمال آفریقا مشاور سازمان دیدبان حقوق بشر بود و چند سالی را نیز به صورت حق و تحریری با رسانه‌های نظیر رادیو زمانه، روز آنلاین، شرق پارسی، خودنویس و غیره همکاری کرد. بابک اجلالی فعال حقوق بشر، وبلاگ نویس از مؤسسان آمد نیوز بود. حکم جلب او در سال 1390 از طرف وزارت اطلاعات ایران به اجرا درآمد ولی موفق شد پیش از آن از ایران خارج شود. مجید نیکنام از جمله مؤسسان سایت آمد نیوز و از دوستان و همراهان اولیه روح الله زم بود. علاوه بر این او مدیر بنیاد ستاره بهشتی است. کانال تلگرامی آمد نیوز از کانال‌های فعال سیاسی و خبرساز بود. این خبرگزاری در مرداد ماه 96 به بیش از 500,000 عضو رسید. این رقم در مهر ماه به 600,000 افزایش یافت. در آذر ماه رقم 750,000 عضو را نیز رد کرد و این رقم در اواخر آذر به 850,000 نفر رسید. در اوایل دی ماه 1396 از مرز 1,400,000 کار برداشت. این کانال در نهم دی ماه و در زمان اعتراضات 96 ایران به علت تشویق به خشونت توسط تلگرام مسدود شد. کانال چهارم این رسانه با نام صدای مردم آغاز به کار کرد. از جمله اخباری که نخستین بار از سوی آمد نیوز منتشر شد و مورد توجه عموم قرار گرفت، ادعای وجود حساب‌های شخصی رئیس قوه قضاییه و سند محرمانه از جاسوسی دختر وی، خروج قائم مقام پیشین آستان قدس از کشور، افشاگری درباره سابقه افراد سیاسی و مسائل مربوط به سعید طوسی و وضعیت وخیم حال علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی بود. به نقل از خبرگزاری میزان، رسانه قوه قضاییه ایران، پیمان عارف کارشناس BBC فارسی معتقد بود که کانال آمد نیوز و روح الله زم و بابک اجلالی برای سازمان اطلاعات و امنیت ملی ترکیه کار می‌کرد. وی معتقد بود سایت آمد نیوز توسط روح الله زم فرزند محمد علی زم، معاون اکبر ترکان در شورای عالی مناطق آزاد و ویژه اقتصادی ایران در خارج از کشور راه اندازی شد و محور فعالیت خود را انتشار اخبار جعلی و مخدوش علیه برخی مسئولان و شخصیت‌های داخلی قرار داد. اما نحوه انتشار مطالب و سوژه‌های ترور شخصیتی در این سایت و کانال تلگرامی آن نشان از این داشت که در پشت صحنه آن سرویس‌های جاسوسی ضد ایرانی قرار دارند. در واقع فرزند محمد علی زم یک عامل دست چندم بود. سازمان جاسوسی ترکیه به عنوان دولت در سایه این کشور در سالهای بحران سوریه با سازمان جاسوسی اسرائیل یعنی موساد پروژه‌های مشترکی اعم از حمایت و تجهیز گروه‌های تروریستی را انجام داد. با توجه به شکست‌های تروریست‌های مورد حمایت ترکیه و اسرائیل در سوریه، پروژه تخریب ایران از طریق مزدورانی چون گردانندگان آمد نیوز و غیره به عنوان پروژه مشترک این دو سرویس جاسوسی عملیاتی شد. عارف گفت آمد نیوز پروژه مفصلی بود که میت ترکیه نه علیه جمهوری اسلامی بلکه علیه ایران تدارک دیده بود. سایت آمد نیوز و سایت نگام توسط سازمان میت ترکیه اداره میشد. روح الله زم کارگزار ایرانی آمد نیوز در پاریس و احمد شمس کارگزار ایرانی نگام در آنکارا بودند. اینها از میت ترکیه حقوق می گرفتند. آمد نیوز یک شبه سبز نشد. روح الله زم به جنبش سبز ربطی نداشت. او یک فرصت طلب بزرگ بود. برای آمد نیوز آخر هر ماه از پاریس به ترکیه پرواز می کرد تا 8,000 یورو حقوق بگیرد و به فرانسه برگردد. بلیط رفت و برگشت او از پاریس به استانبول توسط میت ترکیه خریداری می شد. در سفر به ترکیه
سیاستگذاری‌های جدید را دریافت می‌کرد و به فرانسه برمیگشت. عارف گفت که در مورد نسبت آمد نیوز با سرویس جاسوسی میت ترکیه، حقوق روح الله زم، پروژه‌ای که برای ایران تدارک دیده بودند و چرایی راه‌اندازی سرویس فارسی خبرگزاری آناتولی صحبت می‌کند. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران طی چند گزارش مدعی شد که شواهدی مبنی بر ارتباط این دو با سرویس‌های اطلاعاتی ترکیه، موساد و عربستان سعودی وجود پیدا کرده است. این سایت نوشت که سایت آمد نیوز به وسیله یک شهروند سعودی ثبت شده و به وسیله یک شرکت سعودی میزبانی می شود. به نقل از باشگاه خبرنگاران جوان و خبرگزاری فارس، امید حبیبی نیا، خبرنگار سابق BBC، به نحوه ادعاهای روح الله زم در مورد تحولات ایران از جمله ماجرای فوت هاشمی رفسنجانی واکنش نشان داد و این نحوه اطلاع رسانی را تخیلی و فاقد معیارهای روزنامه‌نگاری حرفه‌ای دانست. در دی‌ماه سال 1396 حسن عباسی، تحلیلگر سیاسی و چهره اصولگرا، سازمان‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی را متهم به ارتباط داشتن با آمد نیوز کرد. این مسئله باعث شد تا وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی علیه وی اقامه شکایت کند. در جریان اعتراضات 1396 در ایران، تلگرام کانال آمد نیوز را به علت ترویج خشونت، تشویق به استفاده از کوکتل مولوتوف مسدود کرد. کانال‌های دوم و سوم این رسانه هم به علت فعالیت همزمان با کانال نخست بسته شدند. پس از مسدود شدن کانال‌های تلگرامی قبلی، کانال چهارم این رسانه با نام صدای مردم توسط گردانندگان آمد نیوز ایجاد شد که نهایتاً با مخالفت تلگرام در برابر درخواست مقامات جمهوری اسلامی برای مسدودسازی آن منجر به فیلتر کلی تلگرام در ایران شد. در اواخر سال 1397 برنامه‌ای تحت نام ایستگاه پایانی دروغ از تلویزیون جمهوری اسلامی ایران پخش شد که ادعای نفوذ یکی از کارمندان وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی ایران به روح الله زم و دست‌انداختن وی را داشت. در بخش ابتدایی این مستند نشان داده شد که افسر اطلاعاتی اخبار ساختگی را برای روح الله زم می‌خواند و زم هم آنها را در کانال تلگرامی و وبسایت آمد نیوز قرار می‌داد. این مستند با واکنش روح الله زم مواجه شد. زم اعلام کرد که از قبل می‌دانست که این تور اطلاعاتی است و در رابطه با این ادعا فیلم‌هایی نیز منتشر کرد. با دستگیری روح الله زم در 22 مهر 1398 و بازگرداندن وی به ایران توسط سازمان اطلاعات سپاه پاسداران، در کانال تلگرام آمد نیوز پیامی مبنی بر دستگیری زم با لوگوی سپاه پاسداران منتشر شد که نشان می‌داد آن سازمان کنترل کانال آمد نیوز را در اختیار گرفته است. دستگیری روح الله زم. مقامات ایران هیچ اطلاعاتی درباره نحوه دستگیری زم اعلام نکردند. با این حال، روزنامه لوفیگارو چاپ پاریس از قول منابعی جزئیاتی از نحوه دستگیری وی را منتشر کرد. سپاه پاسداران ایران اعلام کرد که در یک عملیات اطلاعاتی پیچیده توانستند روح الله زم را بازداشت کنند. در همان زمان تلویزیون دولتی ایران تصاویری از وی پخش کرد که در آن آقای زم از اقدامات خود ابراز ندامت می‌کرد. به ادعای این نشریه، تشکیلات امنیتی ایران یک زن جوان را برای دیدار با روح الله زم به پاریس محل اقامت او اعزام کردند. این زن آقای زم را متقاعد کرد تا برای دیدار با آیت الله سیستانی به نجف عراق سفر کند. پس از ورود وی به نجف، نیروهای امنیتی او را دستگیر و به داخل کشور منتقل کردند. این گزارش افزود که نیروهای امنیتی ایران تلفن همراه و رایانه وی را ضبط کردند و از این طریق توانستند اطلاعات مهمی درباره منابع خبری آقای زم به دست بیاورند. آقای زم تحت حفاظت پلیس فرانسه بود و با اینکه مقامات فرانسوی از سفر وی به عراق اطلاع داشتند، اما مانع این سفر نشدند. این نشریه ادعا کرد که احتمالاً مقامات فرانسوی چشم خود را بر روی دستگیری روح الله زم بستند. احتمالاً دلیل این اقدام نیز آزادی دو شهروند فرانسوی از ایران بود که از ماه ژوئن در زندان به سر می برد.
لوفیگارو نوشت کاخ الیزه برای آزادی فریبا عادلخواه و یکی از دوستانش رولان مارشال از زندانهای ایران به شدت تحت فشار بود و گمان می‌رفت دستگیری آقای زم روند آزادی آنها را تسهیل کند. لوفیگارو به نقل از یکی از منابع خود نوشت که دستگیری آقای زم به کمک سرویس‌های اطلاعاتی فرانسوی می‌تواند مذاکرات آزادی فریبا عادلخواه و دوستش را دوباره به جریان بیاندازد. تهران نیز می‌تواند با استفاده از 2 شهروند فرانسوی بازداشت شده از نخست وزیر فرانسه بخواهد تا از استرداد یک شهروند ایرانی به امریکا جلوگیری کند. این فرد یک مهندس ایرانی بود که به درخواست آمریکا به اتهام دور زدن تحریم‌ها و کمک به برنامه هسته‌ای ایران بازداشت شده بود. روایت BBC از چگونگی دستگیری روح الله زم. منبعی آگاه در دولت عراق به BBC فارسی گفت دستگاه اطلاعاتی عراق همزمان با ورود هواپیمای حامل روح الله زم به بغداد او را بازداشت پس از مدتی تحویل ایران داد. در واقع آقای زم یک روز در بازداشت دستگاه اطلاعاتی عراق بود و سپس مطابق موافقتنامه استرداد مجرمین به ایران تحویل داده شد. آقای زم در فرانسه پناهنده سیاسی بود. با پروازی که در عمان پایتخت اردن توقف داشت، راهی فرودگاه بین المللی بغداد شد. اطلاعات بلیت او حاکی از آن بود که او روز شنبه به عراق رسید. مهسا رازانی همسر روح الله زم به BBC فارسی گفت که پس از ورود همسرش به عراق به مدت 1 روز از او بیخبر بود و پس از آن تماس تلفنی با آقای زم داشت که در آن تماس زم عادی صحبت نمی کرد. کمی پس از اعلام بازداشت آقای زم، تلویزیون ایران تصاویری از او نشان داد که زم از فعالیت‌های خود اظهار پشیمانی می کرد. در بخشی از این تصاویر به آقای زم چشم‌بند زده شده بود. در حالی که مطابق قوانین ایران چشم‌بند زدن به زندانی ممنوع است. منبعی در دولت عراق به BBC فارسی گفت که روح الله زم از سفارت عراق در پاریس ویزا گرفته بود. با رسیدن هواپیمای حامل آقای زم به بغداد، همه مسافران از هواپیما پیاده شدند، اما به او اجازه خروج داده نشد. سازمان اطلاعات عراق روز پنجشنبه 11 اکتبر درخواستی از ایران برای بازداشت آقای زم دریافت کرد. زم بامداد روز شنبه 12 اکتبر حدود ساعت 3:30 بازداشت شد و روز بعد به مقام‌های ایرانی تحویل و به طور زمینی به ایران منتقل شد. ایران خبر دستگیری آقای زم را روز دوشنبه 14 اکتبر اعلام کرد. بازداشت روح الله زم اولین موردی نیست که افراد تحت تعقیب با وجود سکونت در خارج از ایران گرفتار دستگاه‌های قضایی و امنیتی ایران می‌شوند. عبدالمالک ریگی، شهرام جزایری، فرود فولادوند، شهرام امیری، محمد رضا مدحی و علی اکبر قربانی از جمله افرادی هستند که در پرونده‌های متفاوت درگیر بوده و تصور می‌شود که هر یک به ترتیبی به ایران منتقل شدند. مهسا رازانی همسر روح الله زم میگوید همزمان با سفر روح الله به عراق، شیرین نجفی از همکاران سایت آمد نیوز نیز در عراق بود. شیرین نجفی بازداشت نشد و با او در تماس بود. در واقع روح الله زم در پرواز خود به عراق تنها بود. من به شیرین اعتماد کامل داشتم و آقای زم نیز به او اعتماد کامل داشت. روزنامه فرانسوی فیگارو گزارش داد که آقای زم در سفر به عراق فریب مأموری را خورد که او را قانع کرد میتواند با آیت الله سیستانی روحانی برجسته شیعه دیدار کند. برای همین به نجف سفر کرد. اما خبرگزاری‌های ایران از قول یک مقام دفتر آیت الله سیستانی برنامه چنین دیداری را تکذیب کردند. مهسا رازانی در گفتگو با BBC فارسی گفت همسرش روبوده شد. او از دولت فرانسه و فعالان سیاسی ایران خواست از همسرش حمایت کنند و از دولت فرانسه بخواهند که از او حمایت کنند. خانم رازانی گفت همسرش شهروند فرانسه نبود، اما اقامت فرانسه را داشت. وزارت خارجه فرانسه نیز بازداشت روح الله زم را محکوم کرد. نام خانم نجفی بعد از دستگیری روح الله زم در عراق و انتقالش به ایران مطرح شد. او در آغاز به عنوان همکار و فرد مورد اعتماد روح الله زم معرفی شد، اما بعد نقش او در این پرونده پررنگ‌تر شد.
شیرین نجفی که از سال 1392 در ترکیه پناهنده شده بود، از سال 1396 یکی از ادمین‌های آمد نیوز شد. او در آن زمان و در سالهای بعد یکی از افراد مورد اعتماد روح الله بود. درباره زندگی شخصی او و سوابقش قبل از پیوستن به آمد نیوز اطلاعات دقیقی در دست نیست. بر اساس گزارش‌ها و تصاویر منتشر شده، شیرین نجفی پس از حضور در ترکیه با تعدادی از فعالان سیاسی ارتباط گرفت و این ارتباط زمینه آشنایی او با روح الله زم شد. فالگیری شیرین نجفی در میان دوستانش مشهور بود. روح الله زم نیز به فالگیری او باور داشت. بابک اجلالی از مؤسسان آمد نیوز درباره دوران همکاری او با آمد نیوز گفت که به او مشکوک بود. همان زمان خواستار تحقیق درباره او شد، اما روح الله زم تحقیق درباره خانم نجفی را فضولی خواند و از او خواست پرسش در این باره را متوقف کند. افراد دیگری که با آمد نیوز همکاری داشتند یا با خانم نجفی در ترکیه ملاقات داشتند نیز از اعتماد زیاد روح الله زم به او سخن می‌گفتند. بر اساس گفته‌های افراد مرتبط با روح الله زم، خانم نجفی در تشویق او به سفر از فرانسه به عراق نقش کلیدی داشت. روح الله زم به حسن فرشتیان، پژوهشگر دینی مقیم فرانسه، گفته بود یکی از افرادش 2 هفته پیش به عراق رفت و همه چیز را چک و بررسی کرد. سفرش مشکلی نخواهد داشت. افراد نزدیک به روح الله زم گفتند که شیرین نجفی عکسایی از اسکناس‌های 500 یورویی که به گفته خودش از دفتر آیت الله سیستانی دریافت کرده بود را برای روح الله زم فرستاد و گفت که خود او باید برای مذاکره درباره راه‌اندازی یک شبکه تلویزیونی با حمایت آیت الله سیستانی به عراق برود. حسن فرشتیان به BBC گفت که روح الله زم تنها با تماس و خواست شیرین نجفی به عراق نرفت، بلکه نیروهای امنیتی قرائنی را برای او فرستاده بودند. او هم به این اطمینان رسید که از طرف آیت الله سیستانی دعوت شده و قرار است با این مرجع تقلید شیعه نیز دیدار کند. مازیار مدیر فنی آمد نیوز گفت که یک دیپلمات در سفارت عراق به استقبال او رفت و هزینه ویزا را نیز پرداخت کرد. ویزایی که صدور آن 2 ماه طول می‌کشد در مدت نیم ساعت صادر شد. با این حال سفارت عراق در پاریس اعلام کرد که برای زم ویزا صادر نکرده بود. شیرین نجفی پس از دستگیری روح الله زم با رسانه‌ها مصاحبه کرد و گفت از عراق به ترکیه بازگشته، اما ناگهان ناپدید شد. یکی از نزدیکان شیرین نجفی ادعا کرد که او در تمام مدت روبوده شدن آقای زم و بعد از آن در ایران بود. همه صحبت‌ها و مصاحبه‌ها در یکی از اتاق‌های سازمان اطلاعات سپاه انجام می‌شد. مازیار مدیر فنی آمد نیوز گفت که شیرین نجفی در 29 شهریور 1398 به مدت 3 روز در استانبول ترکیه مفقود شد و پس از اینکه دسترسی به آمد نیوز از او گرفته شد، سر و کله‌اش پیدا شد. یکی از افرادی که با روح الله زم مرتبط بود بلافاصله پس از دستگیری او از ایران خارج شد. او در مصاحبه با BBC فارسی گفت که مدتی پس از ناپدید شدن شیرین نجفی با او چت می‌کرد. نجفی می‌گفت در اقلیم کردستان عراق است. این فرد که نخواست نامش فاش شود، گفت خانم نجفی از او می‌خواست برایش فایل صوتی بفرستد. او گفت که خانم نجفی از هویت واقعیش اطلاع نداشت و روح الله زم او را با اسم دیگری به شیرین نجفی معرفی کرده بود. 1 سال پس از روبوده شدن روح الله زم و 3 هفته پس از اعدام او، غلام حسین اسماعیلی سخنگوی قوه قضاییه ایران گفت که شیرین نجفی به اتهام همکاری با روح الله زم مدیر کانال تلگرامی آمد نیوز تحت تعقیب قرار گرفت و در دادگاه محکوم شد. شیرین نجفی یکی از رازهای اصلی ماجرای دستیابی سپاه پاسداران به روح الله زم بود.